کتاب اشعیا نبی باب یکم. از خدا جدا شدن اسرائیل. رؤیای اشعیا ابن آموس که آن را درباره یهودا و یروشلیم در ایام اوزیا، یوتام، آحاز و حزقیا پادشاهان یهودا دیده است. ای آسمان بشنو و ای زمین گوش انداز، چون که خداوند سخن میراند. پسران را پرورش دادم و به وایه رسانیدم، ولی آنها بر ضد من عصیان کردند. برزگاو مالک خود را و خر آخوری صاحب خود را میشناسد، اما اسرائیل نمیشناسد. قوم من فهم نمی کنند. ای وای بر خلق خطاکار، بر قومی که زیر بار گناه ماندند، بر نسل بدکشان، بر پسران کجرفتار، خداوند را ترک کردند. قدوس اسرائیل را خار داشتند، عقیب گشتند. چرا باز ضربولت خورید چون معصیت را دوام دهید؟ تمام سر دردناک است و تمام دل صد چاک. از کف پا تا فرق سر در او جای صحت نیست. جراحت و ریش و زخم خونشار که نه پاک کرده شده است، نه بسته شده است و نه با روغن نرم گردانیده شده است. زمین شما خرابزار گردیده است، شهرهای شما با آتش سوخته است. صحراهای شما را در پیش نظر شما بیگانه ها میخورند و خرابی اثر تار و مار بیگانه هاست. و دختری سیان مثل چیله در تاگزار، مثل چتر در پالیز، مثل شهری محاصره شده می باشد. اگر خداوند لشکرها بقیه اندکی برای ما نمی گذاشت، ما مثل سدوم می شدیم و به امورا مانندی می داشتیم. ای میران سدوم، سخن خداوند را بشنوید. ای قوم امورا، به شریعت خدای ما گوش اندازید. قربانی های بسیاری شما به من چه لازم است، میگوید خداوند. از قربانی های سوختنی قوشقارها و چربوی پرواریان سیر شدم و به خون نرگاوها، گوسفندها و تکه ها رغبت ندارم. وقتی که می آید تا به حضور من حاضر شوید، کیست که از شما طلبیده باشد که صحنهای مرا پایمال کنید؟ هدیه بیکاره دیگر نبیارید. بخور برای من زشت است، نو ماه و شنبه و انجمن نیز. و خباثت و مجلس عیدانه نمی توانم طاقت آورم. از نو ماه‌ها و عیدهای شما جان من نفرت دارد. آنها برای من باری گران است که از برداشتنش طاقتم تاق شده است. و هنگامی که دستهای خود را دراز می کنید، چشمان خود را از شما می پوشم. دعا را افزون کنید هم نمی شنوم، چون که دستهای شما پر از خون است. جست و شوی کنید، پاک شوید. اعمال بدی خود را از چشمان من دور سازید. از بدکرداری دست کشید. نیکوکاری را تعلیم گیرید. طالب عدل و انصاف باشید. و مظلوم خلاصی دهید. به یتیم دادگری نمایید. بیوزن را حمایت کنید. بیایید اثبات نماییم، میگوید خداوند. اگر گناه های شما مثل قرمز باشد، مثل برف سفید خواهد شد. اگر مثل ارغوان سرخ باشد، مثل پشم خواهد شد. اگر آرزومند باشید و بشنوید، نعمتهای زمین را خواهید خورد. ولی اگر سر پیچیده مقابلت کنید، شمشیر شما را خواهد خورد. زیرا که دهان خداوند چنین میگوید: پایتخت امین چگونه زیناکار شده است. وی از انصاف پر بود، در وی عدالت ساکن بود، ولی الحال قاتلان. نقره تو به غش تبدیل یافته است، شراب تو با آب آمیخته شده است. میران تو خودسر شده شریک دزدان گردیدند. هر یکی از آنها رشوه را دوست می دارند و از پی بخشش ها می دوند. و یتیم دادگری نمی کنند و دعوای بیوزن نزد آنها نمی آید. بنابراین خداوند لشکرها، نیرومند اسرائیل می گوید: های، من از شکست عدویان خود قناعت حاصل خواهم کرد و از دشمنان خود انتقام خواهم گرفت. آگاهی دادن و دعوت کردن به توبه.
و دست خود را بر تو خواهم برگردانید و غشی تو را چون در اشقار تازه خواهم کرد و تمام ناپاکی تو را دور خواهم ساخت و داوران تو را مثل پیشتره و مشاوران تو را مثل اوله خواهم برگردانید. پس از آن تو شهر عدالت، پایتخت امین خوانده خواهی شد. سیان به وسیله انصاف نجات خواهد یافت و توبه کنندگانش به وسیله عدالت. و عاصیان و خطاکاران سراسر شکست خواهند خورد و آنهایی که خداوند را ترک کردند محو خواهند شد. زیرا آنها از درختان پیسته که شما آرزو کرده بودید خجل خواهند شد و از باغ‌هایی که شما برگزیده بودید ننگین خواهند گشت. زیرا شما مثل درخت پیسته که برگ‌هایش پژمرده شده باشد و مثل باغی که آب نداشته باشد خواهید شد. و زورآور به پوستلاخ کتان و عملش به شراره مبدل خواهد شد و هر دویشان یک جایه خواهند سوخت و آتشکش نخواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب دوم. وعده درباره ایام آخر. کلامی که اشعیا ابن آموس درباره یهودا و یروشلم در رؤیا دیده است. و در ایام آخر واقع خواهد شد که کوه خانه خداوند بر سری کوه‌ها برقرار خواهد گردید و از تپه‌ها بلند خواهد شد و همه خلق‌ها سوی آن روانه خواهند شد. و قوم‌های بسیار رهسپار شده خواهند گفت بیایید به کوه خداوند و خانه خدای یعقوب برایم، تا که او طریق‌های خود را به ما تعلیم دهد و ما به راه‌های او روانه شویم. زیرا شریعت از سیان و کلام خداوند از یروشلم خواهد برآمد و او در میان خلق‌ها داوری خواهد کرد و قوم‌های بسیار را تنبیه خواهد نمود و آنها شمشیرهای خود را به آماج‌ها و نیزه‌های خود را به داسکاله‌ها تبدیل خواهند داد و خلق بر خلق شمشیر نخواهند کشید و جنگ را دیگر تعلیم نخواهند گرفت. پیش از برکت جزا می آید. ای خاندان یعقوب، بیایید در نور خداوند راه رویم. زیرا تو قوم خود خاندان یعقوب را ترک کرده ای، چون که آنها از رسم و آیین شرقی پر شدند و مثل فلیشتیان فال می کشایند و با زادگان بیگانه ها قانع می شوند. و زمین وی از نقره و طلا پر شده است و خزائن وی انتها ندارد و زمین وی از اسپان پر شده است و عرابه های وی انتها ندارد و زمین وی از بتها پر شده است. آنها به عمل دستهای خود با آنچه انگشت‌هاشان ساخته است سجده می کنند و انسان سرپست و مرد ذلیل شده است و تو آنها را نخواهی آمرزید. از ترس خداوند و از شفقت کبریای او به کوهپاره داخل شو و خود را در خاک پنهان کن. چشمان هوابلند انسان ذلیل و غرور مردان پست خواهد شد و تنها خداوند در آن روز بلند خواهد بود. زیرا از جانب خداوند لشکرها روزی است که بر هر چیزی هوابلند و مغرور خواهد آمد و بر هر چیزی سربلند و آن پست خواهد شد و بر همه ارزهای سیهی و سربلند لبنان و بر همه بلودهای باشان و بر همه کوههای سرکش و بر همه تپه‌های سربلند و بر هر برج بلند و بر هر حصار مستحکم و بر همه کشتی‌های ترشیش و بر همه زیورهای نظرربا. و هوا بلندی انسان پست و غرور مردان ذلیل خواهد شد و تنها خداوند در آن روز بلند خواهد بود و بتها تماما محو خواهد شد و مردم به مغاره‌های کوهپاره‌ها و به سوراخ‌های خاک داخل خواهند شد از سبب ترس خداوند و از شفقت کبریای او، وقتی که او برخیزد تا زمین را واژگون سازد. در آن روز انسان بت‌های نقره و بت‌های طلای خود را که برای پرستش خود ساخته است و کورموش‌ها و کورشب‌پرک‌ها خواهد پرتافت، تا که مردم به غارهای کوهپاره‌ها و به دوتهی‌های بین صخره‌ها داخل شوند
از سبب ترس خداوند و از شفقت کبریای او وقتی که او برخیزد تا زمین را واژگون سازد. شما از انسان که نفس او در بینی اوست دست کشید، زیرا که او چی چیز حساب می‌یابد. کتاب اشعیای نبی باب 3. داوری بر غرور. زیرا اینک خداوند لشکرها مدد و تکیهگاه را از یروشلیم و یهودا دور خواهد کرد، هر مدد نان و هر مدد آب را. پهلوان و مرد جنگی، داور و نبی و ساحر و مرشد را، میر 50 و شریف و مشاور و هنرور و عزایم خان را و امردان را بر آنها به سروری خواهم داد و کودکان بر آنها حکمرانی خواهند کرد و قوم گرفتار ظلم خواهند شد، هر کس از دست کسی دیگر و هر کس از دست یاری خود. امرد به پیر و پس فطرت به عالی جناب گستاخی خواهد کرد. وقتی که کسی در خانه پدرش و برادر خود چسبیده بگوید تو لباس داری پس حاکم ما شو و این بی سر و سامانی زیر دست تو باشد. وی در آن روز آواز خود را بلند کرده خواهد گفت من نمی توانم چاره ساز شوم، زیرا که در خانه من نه نانی هست نه لباسی، مرا حاکم قوم تعیین نکنید. و این منوال یروشلیم بی سر و سامان شده است و یهودا فرو غلطیده است، زیرا که زبان آنها و اعمال آنها بر ضد خداوند است، تا که چشمان جلال او را به خشم آورند. افاده رویهای آنها بر ضد خودشان گواهی می دهد و آنها درباره گناه خود مثل مردم سدوم آشکارا سخن می رانند و آن را پنهان نمی دارند. وای بر جان آنها، زیرا که خودشان به سر خود بدی می آورند. با عادل بگوید که او نیکی خواهد دید، زیرا که از ثمره اعمال خود خواهد خورد. وای بر حال شریر که وی بدی خواهد دید، زیرا که مکافات عملی دستهای وی به وی داده خواهد شد. بر قوم من کودکان ظلم می کنند و زنان به وی سلطنت می رانند. ای قوم من، راهبرانت تو را در اشتباه می اندازند و سمت راههای تو را ویران کردند. خداوند برای دادگری برخاسته است و راست ایستاده است تا که قومها را داوری نماید. خداوند با پیران قوم خود و با میران آن به مرافعه خواهد آمد. شما تاکزار را آتش زدید و آنچه از بینوا غارت کرده شده است در خانه های شماست. شما چه حق دارید که قوم مرا مظلوم سازید و رویهای بینوایان را پایمال کنید؟ میگوید خداوند لشکرها. و خداوند گفت از بس که دختران سیان مغرور شدند و گردن برافراخته راه می روند و با غمزه های چشم و وسوسه می اندازند، با عشوه و ناز می خرامند و زنگولچه های خال ها را بر پایهاشان جرنگاس می زنانند. بنابراین خداوند فرق سری دختران سیان را کل خواهد کرد و خداوند عورت آنها را برهنه خواهد نمود. در آن روز خداوند زیب و زینت خلخالها و پیشانبندها و طبقها را نیست خواهد کرد و گوشواره ها و دستپانه ها و رویبندها را و افسرها و زنجیرها و کمربندها و عطردانها و تومارها را و انگشترین ها و حلقه های بینی را و کمزولها و جامه ها و رویمالها و همیانها را و آینه ها و پیراهن ها و دستارها و حجابها را و در عوض رایحه عطر تعفن ریم خواهد بود و در عوض کمربند ارغمچین و در عوض گیسوی پرپیچ و خم کلی و در عوض لباس فراخ توته از پلاس و در عوض زیبایی تمغه. مردان تو به شمشیر و بهادران تو در جنگ خواهند افتاد و دروازه های آن ناله خواهد کرد و ماتم خواهد گرفت و آن تهی گردیده بر زمین خواهد نشست. کتاب اشعیای نبی باب 4.
رؤیای ملکوت آینده. و در آن روز 7 زن به یک مرد چسبیده خواهند گفت: نان خود را خواهیم خورد و لباس خود را خواهیم پوشید، فقط نام تو بگذار بر ما خوانده شود، ننگ ما را دور کن. در آن روز نوده خداوند شکوه و جلال و میوه زمین برای بقیه اسرائیل کبریا و شفقت خواهد بود. و هر کی در سیان باقی و در یروشلیم سلامت ماند، یعنی هر کی در یروشلیم در دفتر حیات نوشته شود، مقدس نامیده خواهد شد. وقتی که خداوند نجاست دختران سیان را بشوید و خون یروشلیم را با روح داوری و با روح سوزان از درون آن دور کند، آنگاه خداوند بر تمام مکان کوه سیان و بر جمامت‌های آن ابر و دود را در روز و درخش آتش شعله‌ور را در شب خواهد آفرید و بر تمام جلال پرده خواهد بود. و سایبان در روز برای سایه از گرما و برای ملاذ و پناهگاه از باد و باران خواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب 5. سرود محبوب خود را درباره تاکزاری او برای محبوب خود بسرایم. محبوب من تاکزار بر تپه حاصل خیز داشت و او زمین آن را کنده از سنگها تازه کرد و رسهای انگور لعل در آن شینانید و برج در میان جای آن بنا کرد و چرخشت نیز در آن کند و او امید داشت که انگور خوب می آورد، ولیکن انگور بد آورد. و اکنون ای ساکنان یروشلیم و مردان یهودا، در میان من و تاکزار من داوری نمایید. برای تاکزار من باز چی کار کردن لازم بود که من در آن نکرده باشم؟ چون امید داشتم که انگور خوب می آورد، چرا انگور بد آورد؟ و اکنون من به شما اعلان می نمایم که به تاکزار خود چی کار خواهم کرد. خاربندش را دور می کنم و آن خراب خواهد شد. دیوارش را ویران می کنم و آن پایمال خواهد شد. و آن را خرابزار می گردانم، نه نوده هایش کلک زده خواهد شد و نه زمینش کنده نرم کرده خواهد شد. و یفشان و خار شتر در آن خواهد روید و به ابرها امر می فرمایم که بر آن باران نبارانند. زیرا که خاندان اسرائیل تاکزار خداوند لشکرها می باشند و مردان یهودا نهال تیلپذیر او. و او امید انصاف داشت و اینک ناانصافی، عدالت را چشم داشت و اینک داد و فریاد. پیشگویی درباره 6 مصیبت آینده. ای وای بر آنهایی که خانه را به خانه علاوه می نمایند، کشزار را به کشزار ضم می کنند، به طوری که جای باقی نمی ماند و شما به تنهایی بر زمین مسکن گرفته اید. خداوند لشکرها به گوش من گفت: به یقین خانه های بسیار خراب خواهد شد، خانه های بزرگ و زیبا غیر مسکون خواهد گردید. زیرا که 10 جفت تاکزار یک بط خواهد داد و یک هومر تخمی 1 ایفه خواهد آورد. ای وای بر آنهایی که بامدادان بر محل برخاسته از پی عرق می دوند و تا به وقتی شب نشسته خود را با شراب آتش می دهند. و بربط و عود و دف و نی و شراب در بزمهای آنهاست، ولی آنها به کارهای خداوند نظر نمی کنند و عملی دستهای او را نمی بینند. بنابراین قوم من بناگاه جلای وطن گردیدند و اشراف آنها گرفتار گرسنگی می باشند و عوام آنها از تشنگی خشک شدند. بنابراین دوزخ حرص خود را افزون کرده است و دهان خود را به نهایت گشاده است و شفقت آنها و خوشنودی آنها و غوغای آنها و هر کی در بینشان خوشحال است در آن فرو خواهد رفت. و انسان سرخم و مرد ذلیل و چشمان هوابلندان پس خواهد شد و خداوند لشکرها در داوری بلند خواهد شد و خدای قدوس در عدالت تقدیس خواهد یافت. و گوسفندان مثل آن که در چراگاه خود باشند خواهند چرید و آنچه را که در خرابه های ثروتداران باقی مانده باشد بیگانه ها خواهند خورد. ای وای بر آنهایی که گناه را با ارغمچین بطالت و خطا را مثل طناب عرابه از پی خود میکشند و میگویند:
بگذار او شتاب نموده عمل خود را تیزاند تا آن را ببینیم و بگذار مشورت قدوس اسرائیل نزدیک شود و بیاید تا آن را بدانیم. ای وای بر آنهایی که بدی را نیکی و نیکی را بدی می نامند، تاریکی را روشنایی و روشنایی را تاریکی می دانند، تلخ را شیرین و شیرین را تلخ حساب می کنند. ای وای بر آنهایی که در نظر خود خردمند و در پیش خود دانا می باشند. ای وای بر آنهایی که در نوشیدن شراب بهادور و در تیار کردن مشروبات داروواردار مردان پرزور می باشند که شریر را به خاطر رشوه عادل می دانند ولی عادلان را از عدالتشان محروم می کنند. بنابراین چنان که زبانه آتش خس را می خورد و خاشاک در علنگه نیست می شود، آنچنان ریشه آنها پوسیده خاک خواهد شد و شکوفه آنها مثل غبار برباد خواهد رفت، زیرا که آنها از شریعت خداوند لشکرها نفرت کردند و کلام قدوس اسرائیل را خار دیدند. بنابراین غضب خداوند بر قوم او آتش گرفته است و او دست خود را بر آنها دراز کرده آنها را ضربه زده است و کوهها به لرزه آمده است و جسدهای آنها در کوچه ها مثل اخلاط پرتافته شده است. با این همه غضب او فرو ننشسته است و دست او هنوز دراز است. ولی وای برای خلقهای دوردست خواهد برافراشت و یکی را از اقصای زمین خطاب خواهد کرد و اینک وی شتاب نموده به آسانی خواهد آمد. اندرون وی نه لکات خواهد بود نه ضعیف، وی نه پینک خواهد رفت نه خواب خواهد کرد و کمربند وی از کمرش باز نخواهد شد و دوال پایافزالش کنده نخواهد شد. تیرهای وی تیز و همه کمانهایش زه کرده شده است. سمهای اسپان وی مثل صخره است و چرخهای وی مثل تنباد. نعره وی مثل نعره ماده شیر است، مثل شیران جوان نعره می زند و غرش کنان صید می گیرد و آن را می برد و رها کننده نخواهد بود. و در آن روز بر او مثل خروش بحر غرش خواهد کرد و کس اگر به زمین نظر اندازد اینک تاریکی و تنگی است و نور در پس ابرهای سیاه تیره شده است. کتاب اشعیا نبی باب 6. خداوند به اشعیا در جلال خود ظاهر می شود. در سالی که پادشاه اوزیا وفات کرد، خداوند را دیدم که بر کرسی بلند و عالی نشسته بود و دامان او معبد را پر کرده بود. سرافیان در گرد او ایستاده بودند که هر یکی از آنها 6 بال داشت. با 2 تایش و روی خود را می پوشید و با 2 تایش پایهای خود را می پوشید و با 2 تایش پرواز می کرد و یکی به دیگری ندا کرده می گفت: قدوس است، قدوس است، قدوس است خداوند لشکرها، تمام زمین از جلال او پر است. و پهلودری ها از آواز ندا کنندگان به لرزه آمد و خانه از دود پر شد و من گفتم: وای بر من که تمام شدم، زیرا که من شخص حرام لب هستم و در میان قوم حرام لب سکونت دارم و چشمانم پادشاه را خداوند لشکرها را دیده است. نتیجه این رویا آتش پاک کننده. و یکی از صرافیان نزد من پریده آمد و در دستش اخگری بود که با آتشگیرک از قربانگاه گرفته بود و آن را به دهانم رسانده گفت: اینک این به لبهایت رسید و گناهت دور شد و خطایت کفارت یافت. و من آواز خداوند را شنیدم که می گفت: من کی را بفرستم و کیست که برای ما برود؟ و من گفتم: اینک من حاضرم، مرا بفرست. سپارش نو به ذمه اشعیا گذاشته شد. و او گفت: برو و به این قوم بگوی: و شنیدن خواهید شنید ولی نخواهید فهمید و به دیدن خواهید دید ولی نخواهید دانست. دل این قوم کندفهم و گوشهاشان وزنین و چشمهاشان بسته شده است، مبادا با چشمان خود ببینند و با گوشهای خود بشنوند و دل آنها بفهمد و رجوع کنند و شفا یابند. و من گفتم: تا به کی ای خداوند؟ و او گفت: تا دمی که شهرها ولنگار شده
غیر مسکون گردد و خانه ها بی آدم بماند و زمین به خرابزار تبدیل یابد. و خداوند آدمان را دور خواهد کرد و در زمین خرابی بسیار خواهد شد و اگر 10 در آن باز بماند باری دیگر آن نیز خانه ویران خواهد شد. چنان که از درخت پیسته و از درخت بلوط پس از بریدن ریشه آنها باقی میماند، آنچنان نسل مقدس ریشه آن خواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب 7. اتفاق هلاکت آوری رسین با فقح در ایام پادشاهی آحاز. و در ایام آحاز ابن یوتام ابن اوزیا پادشاه یهودا واقع شد که رسین پادشاه ارم و فقح ابن رملیاهو پادشاه اسرائیل بر ضد یروشلیم برآمدند تا که با آن جنگ کنند، ولی که نتوانستند آن را ضبط نمایند. و به خاندان داوود خبر داده گفته شد: ارمیان در خاک افرایم اردو زدند و دل وی و دل قومش لرزید، چنان که درختان جنگل از باد می لرزند. و خداوند به اشعیا گفت: تو با پسرت شعریاشوب با آخر جوی حفظ بالا برای صحرای گازوران به استقبال آحاز برو و به او بگوی خودداری نما و آرام باش، نترس و دل تو از این دو کنده نیمسوز پردود، یعنی از شدت غضب رسین و ارم و پسر رملیاهو خواطر نشود. از بس که ارم، افرایم و پسر رملیاهو در حق تو قصد بد کرده میگویند، بر ضد یهودا برایم و آن را محاصره کرده به هراس اندازیم و رخنه کشاده برای خود ضبط نماییم و پسر تابعال را در وی پادشاه تعیین کنیم. بنابراین خداوند خدا چنین میگوید: این به عمل نخواهد آمد و اجرا نخواهد شد، زیرا که سر ارم دمشق است و سر دمشق رسین و بعد از 65 سال افرایم شکست خورده دیگر قوم نخواهد شد. و سر افرایم سامریه است و سر سامریه پسر رملیاهو. اگر ایمانتان استوار نباشد شما استوار نخواهید ماند. علامت بزرگ: پسر باکیره ایمانوئیل. و خداوند سخنش را به آحاز دوام داده گفت: برای خود از خداوند خدای خود علامت طلب نما، آن را یا از عمق فرش طلب نما یا از افراز عرش. و آحاز گفت: طلب نخواهم کرد و خداوند را امتحان نخواهم نمود. و اشعیا گفت: بشنوید ای خاندان داوود، آیا آدمان را بیزار کردنتان برای شما کم است که باز خدای مرا بیزار میکنید؟ بنابراین خداوند خودش به شما علامت خواهد داد: اینک باکیره حامله خواهد شد و پسر خواهد زاید و او را ایمانوئیل خواهد نامید. او قیماق و عسل خواهد خورد تا دمی که رد کردن چیزی بد و اختیار کردن چیزی خوب را یاد گیرد. زیرا پیش از آن که آن کودک رد کردن چیزی بد و اختیار کردن چیزی خوب را یاد گیرد، زمینی که از دو پادشاه آن میترسی ترک کرده خواهد شد. پیشگویی درباره تخت و تازی که به یهودا تهدید میکند. خداوند بر تو و بر قوم تو و بر خاندان پدری تو روزهای خواهد آورد که از زمانی که افرایم از یهودا جدا شد نآمده بود، یعنی پادشاه اشور را خواهد فرستاد. و در آن روز واقع خواهد شد که خداوند به مگزی که در ریزشگاه نهرهای مصر است و به زنبوری که در زمین اشور است خطاب خواهد کرد. و همه اشان آمده در وادی‌های ویرانه و در شکاف‌های صخره‌ها و بر همه خاربوته‌ها و بر همه چراگاه‌ها جایگیر خواهند شد. در آن روز خداوند با اسطوره‌ای که از آن طرف نهر کرا کرده شده باشد، یعنی به واسطه پادشاه اشور، موی سر و موی پایها را خواهد تراشید و حتی ریش را آن اسطوره نیست خواهد کرد. و در آن روز واقع خواهد شد که هر کس یک غناجین و 2 میش نگاه خواهد داشت و از بسیاری شیری که می دوشد قیماق خواهد خورد، زیرا هر کی در این زمین باقی مانده باشد خوراکش قیماق و عسل خواهد بود. و در آن روز واقع خواهد شد که هر جایی که در آن 1000 تاک
و بهای 1000 سیقل نقره موجود بود، جای یفشان و خار شتر خواهد گردید. با تیرها و کمانها مردم به آنجا خواهند آمد، زیرا که تمام زمین از یفشان و خار شتر پر خواهد شد. و به هر کوهی که با کلان کار کرده می شد، تو از ترس یفشان و خار شتر نخواهی آمد. با آنجا برزگاوان را خواهند فرستاد و گوسفندان آن را پایمال خواهند کرد. کتاب اشعیا نبی باب 8. تسلی برای ایمانداران. دعوت کردن به ایمان آوری و خدای حی. و خداوند به من گفت: ورق کلانی برای خود بگیر و بر آن با خط معمول بنویس: مهر شالال آشپز. و من برای خود شاهدان امین، اوریای کاهن و زکریا ابن برکیا را گرفتم و به نبیه نزدیکی کردم و او حامله شده پسر زاید. و خداوند به من گفت: نام او را چنین بخوان: مهر شالال آشپز. زیرا پیش از آن که کودک تواند پدرم و مادرم بگوید، ثروت دمشق و غنیمت سامریه را پیش پادشاه اشور خواهند برد. و خداوند سخنش را به من دوام داده باز گفت: از بس که این قوم از آبهای شیلوه که آهسته آهسته جاری می شود نفرت کرده، از رسین و پسر رملیاهو به وجد می آیند، بنابراین اینک خداوند آبهای نهر پرتلاتم و بزرگ را، پادشاه اشور و تمام حشمت او را بر آنها خواهد آورد و آن از همه شاخابهایش بالا خواهد برآمد و از همه کنارهایش بیرون خواهد رفت. و طغیانش به یهودا گذشته آن را زیر خواهد کرد و سرشار گردیده تا به گردن خواهد رسید و بالهای آن تمام عرض و طول زمین تو را ای امانوئیل فرا خواهد گرفت. تلاطم خواهید کرد ای قومان، ولی شکست خواهید خورد و گوش اندازید ای همه کشورهای دوردست. کمر خود را خواهید بست ولی شکست خواهید خورد. کمر خود را خواهید بست ولی شکست خواهید خورد. قصد خواهید کرد ولی آن باطل خواهد شد. سخن خواهید راند ولی آن به عمل نخواهد آمد، زیرا که خدا با ماست. زیرا خداوند به من چنین گفت: در صورتی که دست قوم او بر من بود و به من تلقین نمود که با راه این قوم نروم، و گفت: هر آنچه را که این قوم سوی قصد حساب می کنند شما سوی قصد حساب نکنید و از آنچه آنها می ترسند نترسید و بیم نداشته باشید. خداوند لشکرها را تنها او را تقدیس نماید و او ترس شما باشد و او بیم شما باشد و او مکان مقدس برای شما خواهد بود و سنگ پیشپا و صخره مانعه برای هر دو خاندان اسرائیل و تزاق و قلاب برای ساکنان یروشلیم. و بسیاری از آنها پیشپا خواهند خورد و فرو خواهند غلطید و به شکست دچار خواهند گردید و در توزاق خواهند افتاد و گرفتار قلاب خواهند شد. شهادت را مثل لوله بپیچان و شریعت را در میان شاگردان من مهر نما. و من به خداوندی که روی خود را از خاندان یعقوب پنهان کرده است انتظاری کشیده امیدوار او خواهم شد. اینک من و فرزندانی که خداوند به من داده است از جانب خداوند لشکرها که در سیان ساکن است برای اسرائیل علامات و اشارات هستیم. و چون به شما گویند از جادوگران و عزایم خانانی که صوف و کوف و ایریم و جریم میکنند درخواست نماید، بگوید: هر قوم آخر از خدای خود درخواست می نمایند، نه اینکه به واسطه مرده ها درباره زنده ها. و شریعت و شهادت رو آورید و یقین سخنی مثل این خواهند گفت که آن هیچ معنای ندارد. و قوم با مشقت و گرسنگی بر زمین خواهند گشت و چون گرسنه مانند خشمگین شده پادشاه خود و خدای خود را لعنت خواهند کرد و به بالا روی خواهند آورد و بر زمین خواهند نگریست و اینک تنگی و تیرگی است، ظلمات ناکامی است و در تاریکی انداخته خواهند شد. کتاب اشعیا نبی باب 9. امید یگانه اسرائیل به کودک.
زیرا وی که به تنگ می آورد خستگی ندارد. در زمان اول تأثیرش سبک بود، فقط زمین زبولون و زمین نفتالی را ضبط نمود، ولی در زمان آخر تأثیرش بر راه دریا آن طرف اردن جلیل خلقها وزنین شده است. قومی که در تاریکی می گشتند نور عظیم دیدند، بر آنهایی که در کشور سایه مرگ می نشستند نور درخشید. تو خلق را افزون گرداندی، شادمانی آنها را زیاد کردی، به حضور تو شادی کردند، مثل شادمانی مفسیم درو، مثل کسانی که در وقت تقسیم کردن غنیمت به وجد می آیند. زیرا که تو یوغ وزنین آنها را و غولچوبی را که بر دوش آنها بود، یعنی کلتک ستمگری آنها را شکستی، چنان که در روز میدیان واقع شده بود. زیرا که تمام پایافزال پرصدای سربازان و تمام لباس آغوشته خون سوخته طعمه آتش خواهد شد. زیرا که کودک برای ما تولد یافت، پسری به ما داده شد و سلطنت بر دوش او خواهد بود و نام او عجیب، مشاور، خدای جبار، پدر جاوید، میر آسایشتگی خوانده خواهد شد. افزایش سلطنت و آسایشتگی او بر تخت داوود و بر مملکت وی انتها نخواهد داشت، تا که آن را با انصاف و عدالت من بعد و تا ابدالآباد برقرار و مستحکم نماید. رشک خداوند لشکرها این را به عمل خواهد آورد. دستی دراز خداوند، جزای ناگزیر خدا. خداوند کلام به یعقوب فرستاد و آن بر اسرائیل نزول کرد و تمام قوم خواهند دانست، یعنی افرایم و ساکنان سامریه، که با غرور و تکبر دل می گویند خیشتها افتاده است، ولی ما با سنگ‌های تراشیده بینا خواهیم کرد. درختان توتنجیر بریده شده است، ولی ما ارزها را به جای آنها به کار خواهیم برد. و خداوند خصم او رسین را بر ضد او مستحکم خواهد کرد و دشمنان او را خواهد برانگیخت. ارمیان را از شرق و فلیشتیان را از غرب، و آنها اسرائیل را با اشتهای تمام خواهند خورد. با این همه غضب او فرو ننشسته است و دست او هنوز دراز است. ولی این قوم سوی زننده خود برنگشتند و از خداوند لشکرها درخواست نکردند. بنابراین خداوند سر و دم را، نخل و نی را از اسرائیل در یک روز خواهد برید. مرشد و شریف تر است، ولی نبی که معلم دروغ هاست دم می باشد. و پیشوایان این قوم آنها را در اشتباه خواهند انداخت و مریدانشان در هم بر هم خواهند شد. بنابراین خداوند از جوانان آنها شاد نخواهد شد و بر یتیمان و بیوزنان آنها رحم نخواهد کرد، زیرا که همه‌شان ریاکار و بدکردار می باشند و هر دهانی با حقارت سخن می راند. با این همه غضب او فرو ننشسته است و دست او هنوز دراز است. زیرا که شرارت مثل آتش در گرفته است، یفشان و خار شتر را می خورد و در شاخه های پیش در پیش جنگل می سوزد و ستون های بلند دود پیچیده می براید. از غضب خداوند لشکرها زمین سوخته سیاه شده است و قوم گویا که طعمه آتش گردیدند. کسی به برادر خود رحم نمی کند. از طرف راست بریده می گیرند و گرسنه می مانند و از طرف چپ می خورند و سیر نمی شوند. هر کس گوشت بازوی خود را می خورد. منشه به افرایم و افرایم به منشه، و هر دو یک جایه به یهودا حمله می کنند. با این همه غضب او فرو ننشسته است و دست او هنوز دراز است. کتاب اشعیای نبی باب 10. وای بر داوران ناانصاف! ای وای بر قانونگذارانی که جفا را به حکم قانون می درارند، و ای وای بر کاتبانی که احکام ناانصافانه می نویسند، برای آنکه مسکینان را از داوری محروم سازند و حقوق مظلومان قوم مرا بیربایند، تا که بیوزنان را غنیمت خود گردانند و یتیمان را تالان و تاراج کنند. پس شما در روز داوری و در تهلوکه‌ای که از دوردست می آید چه خواهید کرد؟
از کی برای مدد پناه خواهید جست و ثروت خود را در کجا پنهان خواهید کرد؟ مگر این که در میان بندیان سری تسلیم فرود آورند و در میان مقتولان فرو غلطند. با این همه غضب او فرو ننشسته است و دست او هنوز دراز است. پیشگویی داوری بر اشور، چوب دست خدا بر سامریه. های اشور که چوب دست غضب من است و قهر من عصای است در دست وی. من ورا به مقابل خلق ریاکار خواهم فرستاد و بر ضد قوم خشماور من امر خواهم فرمود که غنیمت بگیرد و به یغما ببرد و آنها را مثل لای کوچه ها پایمال کند. ولیکن وی این گونه فکر نمی کند و اندیشه دل وی چنین نیست، بلکه در دل خود هوس دارد که خلقهای بسیار را تار و مار و محو سازد. زیرا که می گوید میران من آخر سراسر پادشاهانند. کلنو آخر مثل کرکمیش تسلیم شده است. آیا حماد مثل عرفات نیست؟ آیا سامریه مثل دمشق نیست؟ چنان که دست من بر مملکت‌های بتپرست ظفر یافته است و حالان که صنم‌هاشان از صنم‌های یروشلیم و سامریه زیادتر بود. چنان که آخر با سامریه و بت‌هایش عمل کردم، آنچنان با یروشلیم و هیکل‌هایش عمل خواهم کرد. و واقع خواهد شد بعد از آن که خداوند تمام عمل خود را بر کوه سیون و در یروشلیم انجام دهد، او خواهد گفت: من لاف و گزاف دل پرغرور پادشاه اشور و نگاه هوا بلندانه چشمان ورا به جزا گرفتار خواهم کرد. زیرا که وی میگوید با قوت دست خود و با حکمت خود این کار را کردم، چون که خردمند هستم و حدود قومان را از میان برداشتم و خزائن آنها را تالان و تاراج نمودم و مثل بهادر بر تخت نشستگان را واژگون ساختم و دست من ثروت قومان را مثل لانه گرفته است و مثل آن که تخمهای در لانه بوده را چیده میگیرند. من تمام زمین را چیده گرفتم و جانوری نبود که بال جنباند و دهان گشاید و چریق چریق کند. آیا تبر بر کسی که با آن میشکند غرور خواهد کرد؟ آیا اره بر کسی که آن را میکشد فخر خواهد نمود؟ گویا که چوب دست بلند کننده خود را به حرکت می آورده باشد. گویا که عصا آنچه را که چوب نیست بلند می کرده باشد. بنابراین خداوند لشکرها به فربهان وی لاغری خواهد فرستاد و در عوض جلال وی سوختار مثل سوختن آتش برافروخته خواهد شد و نور اسرائیل آتش و قدوس آن علنگه خواهد شد و یفشان و خار شتور ورا در یک روز سوزانیده خواهد خورد و جلال جنگل ورا و باغستان ورا از جان تا جسم محو خواهد کرد و آن مثل رنجور آب و ادا خواهد شد و بقیه درختان جنگل وی آنقدر کم شمار خواهد بود که کودک آنها را بروی خود تواند گرفت. رویای بقیه اسرائیل که از اندوه بزرگ نجات یافته است. و در آن روز واقع خواهد شد که بقیه اسرائیل و رستگاران خاندان یعقوب دیگر به زننده خود اعتماد نخواهند کرد، بلکه به خداوند که قدوس اسرائیل است از صدق دل توکل خواهند نمود. بقیه خواهد برگشت، بقیه یعقوب سوی خدای جبار. زیرا هرچند قوم تو ای اسرائیل مثل ریگ دریا باشند، هم فقط بقیه از آنها خواهد برگشت. هلاکتی که مقرر گردیده است از روی عدالت به عمل خواهد آمد. زیرا که خداوند لشکرها هلاکت مقرر گردیده را بر تمام زمین به عمل خواهد آورد. بنابراین خداوند لشکرها چنین میگوید: ای قوم من که در سیان ساکن هستید، از اشور نترسید. وی با چوب دست شما را خواهد زد و مثل مصر عصای خود را بر شما خواهد برداشت. ولی بعد از زمانی بغایت کمی غضب من فرو خواهد نشست و خشم من به محو کردن آنها نگرانیده خواهد شد و خداوند لشکرها بر وی تازیانه خواهد برداشت مثل ضربه مدیان بر کوهپاره اوریب و عصای او بر بحر خواهد بود و آن را بلند خواهد کرد چنان که بر مصر بلند کرده بود.
و در آن روز واقع خواهد شد که بار وی از دوش تو و یوغ وی از گردن تو نصف خواهد شد و یوغ به سبب چرب زیان خواهد دید. درباره هر بزرگ بزرگ وی به ایاد رسید، از مجرون گذشت، ذخایر خود را در مخماس ماند، از معبر گذشتند، در جب منزل کردند، اهل رامه به هراس افتادند، اهل جبعه شاول روی به گریز آوردند. با آواز خود فغان بردار ای دختر جلیم، گوش انداز ای لیشا، جواب گردان ای اناتوت. اهل مدمنا گریختند، ساکنان جیبین سوی پناهگاه شتافتند. خودی امروز وی در نوب موقع می گیرد و کوه دختر سیان به تپه یروشلیم دستی تعدید دراز می کند. اینک خداوند لشکرها با قوت سهمگین شاخ و برگها را پریشان خواهد کرد و بلند قامتان بریده خواهند شد و عالی مقامان واژگون خواهند گردید و شاخه های پیش در پیش جنگل را با آهن قطع خواهد کرد و لبنان از دست نیرومند فرو خواهد غلتید. کتاب اشعیای نبی باب 11. مسیح ملکوت آسایشتگی برپا نموده پراکندگان را جمع خواهد کرد و نوده از تنه عیسی بیرون خواهد آمد و نهال از ریشه هایش سبزیده بار خواهد آورد و بر او روح خداوند، روح حکمت و خرد، روح مشورت و قدرت، روح شناختن خداوند و ترس او قرار خواهد گرفت و روح خدا ترسی او را پر خواهد کرد و او نه بر طبق نگاه چشمانش داوری خواهد نمود و نه از روی شنید گوشهایش حکم خواهد کرد، بلکه مسکینان را با عدالت داوری خواهد کرد و مظلومان زمین را با راستکاری حکم خواهد نمود و با چوب دستی دهانش زمین را ضربه خواهد زد و با دم لبهایش شریر را خواهد کشت و عدالت میانبندی کمرش و صداقت کمربندی میانش خواهد بود و گرگ با بره زندگی خواهد کرد و پلنگ با بزغاله خواهد خوابید و گوساله و شیر بچه و پرواری با هم خواهند بود و کودک خرد آنها را خواهد چرانید و گاو با خرس خواهد چرید و بچه های آنها با هم خواهند خوابید و شیر مثل گاو کاه خواهد خورد و بچه شیرمک بر سوراخ مار گرزه بازی خواهد کرد و کودک از پیستان برآمده دست خود را به خانه مار افعی دراز خواهد کرد. در تمام کوه مقدس من بدی نخواهند کرد و آسیب نخواهند رسانید، زیرا زمین از شناختن خداوند پر خواهد بود مثل آن که بحر پر از آب هاست. و در آن روز واقع خواهد شد که ریشه عیسی لوای برای قومها خواهد گردید، خلقها به او رو خواهند آورد و آسایشتگی جلال او خواهد بود. و در آن روز واقع خواهد شد که خداوند دوباره دست خود را دراز خواهد کرد تا که بقیه قوم خود را که از اشور و مصر، از پتراس و حبش، از ایلام و شنعار و از حمات و جزیره های بحر سلامت مانده باشند برگرداند. و او لوای برای خلقها برافراشته رانده شدگان اسرائیل را جمع خواهد کرد و پراکندگان یهودا را از چهار کنار دنیا فراهم خواهد آورد و حسد افرایم نست خواهد شد و دشمنان یهودا محو خواهند گردید. افرایم از یهودا حسد نخواهد خورد و یهودا افرایم را به تنگ نخواهد آورد و آنها یک جایه بر کتف فلیشتیان به غرب هجوم خواهند آورد، اهل شرق را تاراج خواهند کرد، بر ادوم و موآب دست خود را خواهند گذاشت و بنی عمون به آنها تابع خواهند شد. و خداوند خلیج بحر مصر را خواهد خشکانید و دست خود را با باد شدید خود بر نهر افشانده آن را به 7 جوی تقسیم خواهد کرد و آدمان را با راه خشک خواهد گذرانید و برای بقیه قوم او که از اشور سلامت مانده باشند شاهراه موجود خواهد بود، چنان که برای اسرائیل در روز بیرون آمدن وی از زمین مصر موجود بود.
کتاب اشعیای نبی باب 12. سرود حمد و ثنای نجات یافتگان. و در آن روز خواهی گفت تو را ای خداوند حمد میگویم، زیرا که هرچند بر من غضب کردی اما غضبت فرو نشست و مرا تسلی دادی. اینک خدا نجات من است، من به او توکل میکنم و نمی ترسم، زیرا که قوت من و سرود من خداوند خداست و او نجات من گردیده است. و با شادمانی از چشمه های نجات آب خواهید کشید و در آن روز خواهید گفت خداوند را حمد گویید، اسم او را بخوانید، کارهای او را در میان قومان خبر دهید، ذکر نمایید که اسم او عالی است. خداوند را بسرایید زیرا که او کارهای بزرگ کرده است. این در تمام زمین معلوم است. به وجد آی و بسرای ای ساکنه سیان، زیرا که قدوس اسرائیل اندرون تو بزرگ است. کتاب اشعیای نبی باب 13. نبوت درباره بابل در روز خداوند اجرا خواهد شد. وحی درباره بابل که آن را اشعیا ابن آموس دیده است. بر کوه برهنه لیوای بردارید، با آواز بلند آنها را دعوت نمایید و با دست اشاره کنید تا که سوی دروازه های میران بیایند. من به مقدسان خود امر فرمودم و این زورآوران خود را که با کبریای من وجد می کنند بر ریختن غضبم دعوت نمودم. صدای هیاهو در کوهها مثل غریو قوم سیر شمار است. صدای غوغای مملکت‌ها و خلق‌هایی است که جمع آمدند. خداوند لشکرها سپاه جنگی را از نظر می‌گذراند. آنها از زمین دوردست از اقصای آسمان می‌آیند، یعنی خداوند و آلات غضب او، تا که تمام زمین را نیست و نابود کنند. واویلا کنید زیرا که روز خداوند نزدیک است، مثل تهلکه از جانب قادر می آید. بنابراین همه دستها سست می شود و همه دلهای مردم به مجال می گردد و آنها را واهمه می گیرد و درد و آزارها گرفتار می شوند. مثل زنی که می زاید عذاب می کشند و یکدیگر با حیرت نگاه می کنند. رویهاشان از هیجان شعله‌ور است. اینک روز خداوند می آید که روز بیرحم و پر از شدت خشم و غضب است، تا که زمین را خرابزار گرداند و گناهکاران آن را محو نماید. زیرا که ستارگان آسمان و سیاره های آن از خود روشنایی نخواهند داد. آفتاب در وقت طلوع خود خیره خواهد شد و ماه با روشنایی خود نخواهد درخشید. و من دنیا را برای شرارت و شریران را برای گناهاشان به جزا گرفتار خواهم کرد و به کبر بدقصدان خاتمه خواهم داد و غرور مستبیدان را به ضلالت خواهم انداخت. انسان را از زر خالص و آدم را از طلای اوفیر عزیزتر خواهم گردانید. بنابراین آسمان را به لرزه خواهم آورد و زمین از غضب خداوند لشکرها در روز شدت خشم او از جای خود خواهد جنبید. و هر کس مثل آهویی که گرفتاری تعقیب شده باشد و مثل گوسفندانی که چوپان نداشته باشند به سوی قوم خود رو خواهد آورد و هر کس به سوی زمین خود خواهد دوید. هر کسی که یافت شود نیزه خواهد خورد و هر کسی که دستگیر شود از دم شمشیر خواهد افتاد. و کودکان آنها در پیش نظر آنها به دیوارها زده کشته خواهند شد. خانه های آنها طعمه تاراج خواهد گردید و به ناموس زنان آنها تجاوز کرده خواهد شد. درباره خراب شدن بابل، اینک من به مقابل آنها اهل ماده را خواهم برانگیخت که نقره را پسند نمی کنند و به طلا رغبت ندارند و کمانهاشان کودکان را نابود خواهد کرد و به ثمره بطن رحم نخواهند داشت. چشمانشان به کودکان شفقت نخواهد نمود. و بابل که شکوه مملکت‌ها و شفقت افتخار کلدانیان است، مثل سدوم و عمورا خواهد شد که آنها را خدا واژگون کرده بود. و هرگز آباد نخواهد شد و تا ابد مسکون نخواهد گردید و عرابی در آنجا خیمه نخواهد زد
و چوپانان رمه‌های خود را در آنجا نخواهند خوابانید، بلکه درندگان بیابان در آنجا خواهند خوابید و خانه‌های آن از بوم‌ها پر خواهد شد و شترمرغان در آنجا سکونت خواهند داشت و جین‌های بیابانی در آنجا رقص خواهند کرد و شغالان در کوشک‌های آن و کفتاران در تماشاگاه‌ها نوله خواهند کشید و زمان آن نزدیک است و روزهایش دیر نخواهد کشید. کتاب اشعیای نبی باب 14. از نو برقرار شدن و بزرگی یافتن سلطنت اسرائیل. زیرا که خداوند به یعقوب رحم خواهد کرد و اسرائیل را باز خواهد برگزید و آنها را در زمینشان جایگیر خواهد کرد و اجنبیان با آنها همراه شده به خاندان یعقوب خواهند پیوست و قومان آنها را گرفته به مکانشان خواهند آورد و خاندان اسرائیل آنها را در زمین خداوند همچون غلامان و کنیزان به تصرف خود خواهند درآورد و اسیر کنندگان خود را اسیر کرده بر ستمگران خود حکمرانی خواهند کرد. و در روزی که خداوند تو را از اندوهت و از اضطرابت و از مهنت سختی که مجبوران به جا می آوردی برهاند، چنین واقع خواهد شد که تو این مثل را بر پادشاه بابل زده بگویی: چگونه آن ستمگر محو شد و آن ظلم برهم خورد. خداوند عصای شریران و چوب دست حاکمان را شکست که آن با غضب قومان را ضربه های پیاپی میزد و بر خلقها با خشم با تعقیبات متصل حکمرانی میکرد. تمامی زمین آرام یافته فراغت می نماید و ترنم آواز بلند می کند. حیوانی درنده به دوزخ سرنگون شد. سروها نیز در حق تو شادی می کنند و ارزهای لبنان می گویند: از زمانی که تو فرو غلطیده ای درخت بور به سر ما نآمده است. اسفل و سافلین از برای تو مضطرب شده است تا که تو را هنگام آمدنت استقبال نماید. ارواح مردگان را، همه پیشوایان دنیا را برای تو بیدار کرده است. همه پادشاهان خلقها را از تختهاشان برخیزانیده است. همه‌شان به تو خطاب نموده خواهند گفت: تو نیز مثل ما به مجال شده ای، مانند ما گردیده ای. کبریای تو، صدای بربطهای تو به دوزخ فرود آمده است. در تگ تو کرمها گسترده شده است و بالا پوش تو کرم هاست. ای زهره صبحدم، چگونه از آسمان افتاده ای؟ ای که خلقها را پایمال می کردی، چگونه به زمین برخورده ای؟ و حالان که تو در دل خود می گفتی: من به آسمان صعود کرده کرسی خود را بالاتر از ستارگان خدا خواهم گذاشت و بر کوه انجمن خدایان در اقصای شمال خواهم نشست. بر بلندی های ابرها صعود نموده مانند حق تعالی خواهم شد. اما تو به دوزخ و اقصای اسفل و سافلین سرنگون خواهی شد. آنهایی که تو را می بینند به تو نظر دوخته و در حق تو فکر و خیال کرده خواهند گفت: آیا این همان کس است که زمین را به جنبش می آورد، مملکت ها را به لرزه می انداخت، دنیا را مثل بیابان گردانید و شهرهای آن را خراب می کرد و اسیران خود را به خانه هاشان جواب نمی داد؟ داوری بر بابل. همه پادشاهان خلقها سراسر هر یک در آرامگاه خود با جلال خوابیدند. ولیکن تو بیرون از قبر خود مثل شاخه زشت پرتافته شده ای، مثل لباس مقتولانی که شمشیر خورده در میان سنگهای خندق فرو رفته باشند، مثل جسدی که پایمال شده باشد. تو با آنها در قبر نخواهی پیوست، زیرا که تو زمین خود را خراب کرده ای، قوم خود را کشته ای. نسل بدکشان تا ابد ذکر نخواهد یافت. برای پسران وی به سبب گناه پدرشان قتل را مهیا نماید، تا که قیام نکنند و زمین را مسخر نکنند و روی دنیا را از شهرها پر نسازند. و من بر ضد آنها قیام خواهم نمود، میگوید خداوند لشکرها، و نام بابل و بقیه آن را، هم پسر و هم نبیره را محو خواهم کرد، میگوید خداوند.
و آن را میراث خارپوشت‌ها و باطلاق‌زار خواهم گردانید و آن را با جاروب هلاکت خواهم رفت، میگوید خداوند لشکرها. خداوند لشکرها قسم خورده میگوید: به یقین چنان که صلاح دیدم آن چنان خواهد شد و چنان که قرار دادم آن چنان به عمل خواهد آمد. اشور را در زمین خود شکست خواهم داد و بر کوههای خود پایمال خواهم کرد و یوغ وی از گردن آنها دور خواهد شد و بار وی از دوش آنها نیست خواهد شد. چنین است قراری که درباره تمام دنیا قبول گردیده است و این است دستی که بر همه خلقها دراز کرده شده است. زیرا که خداوند لشکرها قرار داده است و کیست که آن را تواند باطل نماید؟ و دست او دراز کرده شده است و کیست که آن را تواند برگرداند؟ در سالی که پادشاه آحاز وفات کرد این وحی آمده است: ای تمام زمین فلیشتی شادی نکن که چوب دستی که تو را میزد شکسته است، زیرا که از ریشه مار افعی می براید و ثمره آن اژدهای پران خواهد بود. و مردمی بغایت بینوا بسیری خواهند خورد و مسکینان در امنیت خواهند خوابید، ولی ریشه تو را با گرسنگی نابود خواهم کرد و بقیه تو را او خواهد کشت. ای دروازه واویلا نما، ای شهر فریاد زن، ای تمام زمین فلیشتی از هم پاش خواهی خورد، زیرا که از شمال دود می آید و از اردوی آنها یک نفر هم قفا نخواهد ماند. پس به قاصدان این خلق او چه جوابی خواهد داد؟ اینکه خداوند سیان را بنیاد کرده است و مسکینان قوم او در آن پناه خواهند برد. کتاب اشعیا نبی باب 15. نبوت درباره موآب. وحی درباره موآب. هیهات که در یک شب آر خراب گردیده اهل موآب نابود شدند. هیهات که در یک شب قیر خراب گردیده اهل موآب نابود شدند. مردم آن به بتکده و اهل دیوان به منبرها برای گریستن برآمدند. موآب به حال نبو و مدبا واویلا می کند. موی سری همه گرفته شده است، ریش همه تراشیده شده است. در کوچه های آن مردم بر کمر خود پلاس بستند، بر بام های آن و در میدان های آن همه واویلا می کنند، زار زار می گیرند. و هشبون و العاله فغان می کشند، آوازشان تا یاهس شنیده می شود. بنابراین جنگاوران موآب نیز نفحه می کنند، جان آنها اندرونشان می لرزد. دل من به حال موآب فغان می کشد. گریزه های آن تا به سوار و اجلاد الیشیا رسیدند. هیهات که به فراز لوحید گریه کنان می برایند و در اثنای راه هورونائیم داد و فریاد جانگداز می برارند. هیهات که آبهای نیمریم تمام شده است، چمنزار خشکیده است، نباتات تلف گردیده است، سبزه باقی نمانده است. بنابراین ثروت اندوخته خود و پسندازهای خود را به آن ساحل نهر عراوی می برند. هیهات که حدود موآب را فغان فرا گرفته است، واویلای آن تا اجلائیم است، واویلای آن تا بیر الیم است. هیهات که آبی دیمان از خون پر شده است و من بر دیمان باز بلاها خواهم آورد، بر گریزه های موآب و بر باقی ماندگان زمینش شیر را خواهم آورد. کتاب اشعیا نبی باب 16. دوام نبوت. گوسفندان پرواری را برای حاکم زمین از سلع با راه بیابان به کوه دختر سیان بفرستید و دختران موآب نزد معبرهای ارنون مثل مرغ آواره که از لانش رانده شده باشد خواهند برد. مشورت بده، دادگری بکن، سایه خود را پیشنگاهان مثل شب بر ما بیفکن، رانده شدگان را پنهان نما، آوارگان را تسلیم نکن. بگذار موآبیان رانده شده من نزد تو مسکن گیرند. برای آنها از دست تاراجگر پناهگاه باش
تا دمی که ظالم نیست شود تاراش خاتمه یابد و ستمگران از روی زمین محو گردند. و بگذار تخت با مرحمت استوار باشد و بر آن در خیمه داوود داور در صداقت نشیند که طالب انصاف و راغب عدالت باشد. درباره غروب موآب که وی بغاید مغرور است، درباره کبر و غرور و خشم وی شنیده ایم. لاف و گزاف وی پوچ است. و ویلای دختران موآب. بنابراین اهل موآب و حال موآب واویلا میکنند، سراسر واویلا میکنند. به یاد کلچه های مویزی قیر حریشت از دل پرخون نالش جانسوز خواهد کرد. کشتزارهای هشبون خراب شده است، تاکزار سیبما نیز. حاکمان خلقها رسهای آن را شکستند که تا یعزی رسیده در بیابان پهن شده بود. نوده های آن وسعت یافته به طرف بحر گذشته بود. بنابراین من همراه یعزیر به حال تاکزار سیبما گریه می کنم. شما را ای هشبون و العاله با اشکهای خود سیراب می نمایم، زیرا که بر غون چین میوه تابستان تو و بر مفسیم انگورکنی تو گلبانگ افتاده است. و از صحراها خرسندی و سرور بر هم خورده است و در تاکزارها صداهای ترنم و شادمانی شنیده نمی شود. تاکدار انگور را در چرخوشتا پخش نمی کند. گلبانگ شادی را من برهم دادم. بنابراین امعای من به حال موآب و باطین من به حال قیر حریشت مثل بربط نالیش می کند. و هرچند موآب حاضر شده بر منبرها زحمت کشد و به مکان مقدس خود برای دعا بیاید، منفعت نخواهد دید. این از کلامی که خداوند در حق موآب از قدیم الایام گفته است. فالحال خداوند چنین میگوید: بعد از 3 سال مثل سالهای مزدور، جلال موآب با تمام عامه سرشمار آن به زلالت خواهد افتاد و بقیه آن بغایت خورد و بی قوت خواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب 17. پیشگویی درباره دمشق و اسرائیل. وحی درباره دمشق. اینک دمشق از میان شهرها محو گردیده غرم خرابه ها خواهد شد. شهرهای اروئر ترک کرده خواهد شد. مکان برای رمه ها خواهد گردید و آنها در آنجا خواهند خوابید و کسی نخواهد بود که آنها را خوساند. و حصار از افرایم بر هم خواهد خورد و سلطنت از دمشق و از بقیه ارم. حالشان مثل جلال بنی اسرائیل خواهد بود، میگوید خداوند لشکرها. و در آن روز واقع خواهد شد که جلال یعقوب ضعیف گردیده، فربهی بدنش به لاغری تبدیل خواهد یافت. و مثل آن خواهد بود که درفگر پایه ها را جمع می کند و دستش خوشه ها را می درود. و مثل آن خواهد بود که در وادی رفایم خوشه ها را می چینند. و مثل میوه هایی که بر درخت زیتون بعد از زده افشاندن آن باقی می ماند، در او 2-3 دانه بر سر شاخه بلندش و 4-5 دانه بر نوده های بارآورش باقی خواهد ماند، می گوید خداوند خدای اسرائیل. در آن روز انسان به آفریننده خود روی خواهد آورد و چشمانش سوی قدوس اسرائیل دوخته خواهد شد. و او به قربانگاه هایی که با دست های خود بنا کرده است روی نخواهد آورد و به آنچه انگشت های او ساخته است، یعنی به بت های اشیره و همان، نظر نخواهد کرد. در آن روز شهرهای استحکامدار آن مثل خرابه های خواهد شد که در جنگل ها و بر قله های کوه واقع است و آنها را پیش بنی اسرائیل ترک کرده بودند و آن به خرابزار تبدیل خواهد یافت. زیرا که تو خدای نجات خود را فراموش کردی و کوه پاره پناهگاه خود را به یاد نآوردی، بنابراین تو نهالهای دلپذیر شیناندی و قلمچه های بیگانه را کشت کردی. در روزی که نهال شیناندی آنها را سبز و خرم گرداندی و سحرگاهان کشت خود را شکوفاندی، اما حاصلش در روزی بیماری و دردی بیدرمان برباد خواهد رفت. ای وای از غریو قومان بسیار که مثل غلیان بحرها
تلاطم می کنند و از خروش قبیله ها که مثل خروش آبهای عظیم می خروشند. قبیله ها مثل خروش آبهای عظیم می خروشند، ولی او با آنها عتاب نمود و آنها به جایهای دور گریختند و مثل کاهریزه از باد بر کوهها رانده شدند و مثل غبار از گردباد. شامگاه و اینک دهشت است، ولی پیش از صبحدم آن نیست می شود. چنین است نصیب تاراجگران ما و قسمت خراب کنندگان ما. کتاب اشعیای نبی باب 18. وای بر زمین هایی که در آن طرف نهرهای حبش واقع است. ای وای بر زمین پر از صدای بالهای ملخ که در آن طرف نهرهای حبش واقع است و الچیانش را با راه بحر و در کشتی های بردی بر روی آب می فرستد. ای قاصدان تیزرو، بروید نزد خلق قامت بلند و رنگ پوستشان مسگون، نزد قومی که برای محیط اطراف نزدیک و دور سهمگین هستند، یعنی خلق پرقوت و شکستاوری که نهرها زمینشان را بریده می گذرد. ای همه باشندگان دنیا و ساکنان زمین، چون لیوای بر کوهها برافراشته شود بنگرید و چون شاخ صدا دهد بشنوید. زیرا که خداوند به من چنین گفته است: من در مسکن خود آرامیده نظر خواهم کرد. مثل گرمای تفسان هنگام نورافشانی آفتاب، مثل ابر شبنمی در گرمی موسم درو. زیرا که پیش از انگورکنی، وقتی که تاک از گل فرآمده، مغجه ها به غوره مبدل می شود. او شاخه ها را با قیچی تاکبوری خواهد برید و نوده ها را بریده دور خواهد انداخت و همش برای مرغان صاحب چنگال کوهستان و برای حیوانات زمین واگذاشته خواهد شد. و مرغان صاحب چنگال تابستان را بر آنها به سر خواهند برد و تمام حیوانات زمین زمستان را بر آنها خواهند گذرانید. در آن زمان انعام برای خداوند لشکرها از قوم قامت بلند و رنگ پوستشان مسگون و از قومی که برای محیط اطراف نزدیک و دور سهمگین هستند، یعنی از خلق پرقوت و شکستاوری که نهرها زمینشان را بریده می گذرد و مکان اسم خداوند لشکرها و کوه سیان آورده خواهد شد. کتاب اشعیای نبی باب 19. نبوت درباره مصر. وحی درباره مصر. اینک خداوند بر ابر سبکرف سوار شده به مصر می آید و از حضور او بتهای مصر به لرزه خواهند افتاد و دل مصر اندرون وی ضعیف خواهد شد و من مصریان را بر مصریان خواهم برانگیخت و آنها برادر با برادر و یار با یار و شهر با شهر و مملکت با مملکت جنگ خواهند کرد و روح مصر اندرون وی بیمجال خواهد شد و من مشورت آن را در هم بر هم خواهم کرد و آنها از بتها و فالبینان و جادوگران و عزایم خانان درخواست خواهند نمود و من مصر را به دست حاکم سختگیر خواهم سپرد و پادشاه ظالم بر آنها حکمرانی خواهد کرد، می گوید خداوند، خداوند لشکرها. و آبهای بحر کم شده، نهر خراب و خشک خواهد گردید و نهرها گندیده، جویهای مصر کماب و خراب خواهد شد، نی و قمیش خشک خواهد گردید. چمنهایی که در اطراف دریا، در ساحل‌های دریا واقع است و تمام کشتزاری نزد دریا خشکیده، پریشان و نیست خواهد شد و ماهیگیران ناله خواهند کرد و همه آنهایی که شست به دریا می اندازند ماتم خواهند گرفت و آنهایی که تور بر روی آب می گسترانند غمگین خواهند شد و ندافان کتان و بافندگان متاع سفید خجل خواهند شد و پایه های آن افسرده خاطر و همه مزدوران افتاده رو خواهند شد و یقین میران سوان ابله هستند. حاکمان مشورتچی فرعون مشورت جاهلانه می دهند. پس شما چگونه می توانید به فرعون بگویید من پسر حکیمان هستم، پسر پادشاهان قدیمم؟
پس حکیمان تو کجایند؟ بگذار آنها به تو گویند و بگذار دانند که خداوند لشکرها برای مصر چه قرار کرده است. میران سوان ابله شدند، میران نو فریب خوردند، مصر را ارکان سبطهای وی گمراه کردند. خداوند اندرون آن روحی در هم بهرمی درآورده است و آن را مصر را در تمام امعال آن گمراه کردند، مثل آن که مست راه را گم کرده در قی خود افتاده می خوابد. و در مصر کار نخواهد بود که سر و دم نخل و نی تواند آن را بجا آورد. در آن روز مصر مثل زنان خواهد بود و از حرکت دست خداوند لشکرها که او بر وی می بردارد لرزان و ترسان خواهد شد. و زمین یهودا برای مصر منبع دهشت خواهد بود. همین که ذکر آن را بشنود خواهد ترسید از باعث قراری که خداوند لشکرها در حق وی قبول کرده است. در آن روز 5 شهر در زمین مصر به زبان کنعان سخن رانده به خداوند لشکرها قسم خواهند خورد. یکی ایرههیرس نامیده خواهد شد. در آن روز قربانگاه برای خداوند در میان جای زمین مصر و ستون برای خداوند نزد سرحد آن خواهد بود. و اینها علامت و شهادت برای خداوند لشکرها در زمین مصر خواهد بود، زیرا که سوی خداوند از دست جفاکاران خود فریاد خواهند زد و او نجات دهنده و پشتیبان برای آنها فرستاده آنها را خلاصی خواهد داد. و خداوند به مصریان معروف خواهد شد و مصریان در آن روز خداوند را خواهند شناخت و با قربانی ها و هدیه ها او را عبادت خواهند نمود و برای خداوند نذر کرده آن را به جا خواهند آورد. و خداوند مصریان را ضربه خواهد زد، ضربه زده شفا خواهد داد. چون سوی خداوند رجوع کنند او آنها را اجابت نموده شفا خواهد داد. در آن روز شاهراه از مصر به اشور خواهد بود و اشوریان به مصر و مصریان به اشور خواهند رفت و مصریان با اشوریان خداوند را عبادت خواهند کرد. در آن روز اسرائیل با مصر و با اشور سیگانه خواهد شد و در میان زمین برکت خواهد بود که آن را خداوند لشکرها برکت داده خواهد گفت. مبارک است قوم من مصر و عمل دست من اشور و میراث من اسرائیل. کتاب اشعیا نبی باب 20. نبوت درباره غلبه اشور بر مصر. در سالی که ترتان به اشدود آمد، وقتی که سرجون پادشاه اشور او را فرستاد و با اشدود جنگ کرده آن را ضبط نمود. در همان وقت خداوند به واسطه اشعیا ابن آموز سخن رانده گفت: برو و پلاس را از کمر خود بکشا و کفش را از پایهای خود دور کن. و او چنین کرد، برهنه و پایلوش راه می رفت. و خداوند گفت: چنان که بنده من اشعیا 3 سال برهنه و پایلوش راه رفته است تا علامت و اشارت درباره مصر و حبش باشد، آنچنان پادشاه اشور اسیران مصر و مطرودان حبش را، جوانان و پیران را برهنه و پایلوش و کنلوش خواهد برد تا که رسوایی برای مصر باشد. و از حبش که پشتیبان آنهاست و از مصر که افتخار آنهاست هراسان و خجل خواهند شد. و در آن روز ساکنان این ساحل خواهند گفت: اینک چنین است حال پشتیبان ما که به کمکش رو آورده بودیم تا از پادشاه اشور رها شویم. پس ما چگونه خلاصی میابیم؟ کتاب اشعیا نبی باب 21. پیشگویی ها درباره بابل، ادوم و عربستان. وحی درباره بیابان نزد بحر، مثل گردبادهایی که در جنوب می‌وزد و از بیابان از زمین پردهشت می‌آید. رؤیای مدهش به من عیان شده است. خائن خیانت می‌نماید و تاراجگر تاراج می‌کند. ای اعلام برآ، ای مادی محاصره نما. و تمام آه و ناله آن خاتمه خواهم داد. از این رو کمر مرا لرزه گرفته است. درد مثل درد زنی که میزاید مرا در بر گرفته است.
از آنچه می شنوم پیچ و تاب می خورم و از آنچه می بینم هراسان شدم. آشفته دل شدم. ترس و بیم مرا مدهوش کرده است. شام فراغت من به ترس و لرز مبدل شده است. سفره را آراستند، جای پوشها را گستردند و خوردن و نوشیدن مشغولند. ای میران برخیزید، سپرها را روغن مالید، زیرا که خداوند به من چنین گفته است: برو دیدبان بیمان تا آنچه را که بیند خبر دهد و چون فوجهای سواران را، جفت جفت سواران اسب، سواران الاغ، سواران شتر را بیند و آنها با دقت تمام گوش اندازد. و او مثل شیر صدا برآورد: ای آقای من! روزانه من دائما بر دیدبانگاه می ایستم و تمام شبها در پاسبانی خود می باشم. و اینک سوار عرابه با جفت جفت اسب می آیند. و او خطاب نموده گفت: بابل فرو غلطیده است، فرو غلطیده است و تمام صنمهای خدایانش را به زمین زده شکستند. ای خرمنگاه من و پسر خرمن من! آنچه از خداوند لشکرها خدای اسرائیل شنیدم به شما گفتم. وحی درباره دوما مرا از سیر فریاد می کنند: ای پاسبان، چی پاس از شب است؟ ای پاسبان، چی پاس از شب است؟ پاسبان گفت: صبح می آید ولی هنوز شب است. اگر باز پرسیدن خواهید بپرسید، باری دیگر بیایید. وحی درباره بنی عرب: ای قافله های ددانیان، در سنگزار عربستان منزل کنید. ای ساکنان زمین تیما، به پیشواز تشنگان آب بیارید. گریزگان را با نانشان استقبال نمایید، زیرا که آنها از شمشیرها گریختند، از شمشیر برهنه و از کمان کشیده و از گرانی جنگ. زیرا که خداوند به من چنین گفته است: بعد از 1 سال مثل سالهای مزدور تمام جلال قیدار محو خواهد شد و بقیه شماره بهادران کمانداری بنی قیدار کم خواهد شد، زیرا که خداوند خدای اسرائیل چنین گفته است. کتاب اشعیا نبی باب 22. نبوت درباره وادی رویا. وحی درباره وادی رویا. پس تو را چی شده است که سراسر به بامها برآمده ای؟ ای شهر پرجوش و خروش که پر هیجان هستی، ای شهر پرسرور! مقتولان تو مقتولان شمشیر نیستند و در جنگ تلف نشدند. همه سرکرده های تو یک جایه گریختند، ولی بی آن که از کمان استفاده برند به اسیری گرفته شدند. همه آنهایی که اندرون تو یافت شدند، هرچند به جایهای دور گریخته باشند هم یک جایه به اسیری افتادند. بنابراین میگویم: از من دور شوید. من زار زار خواهم گریست. برای تسلی دادن من درباره تهلکه دختر قوم من سعی و کوشش نکنید، زیرا که روز هیجان و مغلوبیت و پریشانی از جانب خداوند لشکرهاست. در وادی رویا حصار را ویران می کنند و فریاد در کوهها طنین انداز می شود و اعلام با عرابه های جنگی پر از آدم و با سواران تیردان را برداشته است و قیر سپر را برهنه کرده است. و اینک وادی های بهترین تو از عرابه های جنگی پر شده است و سواران در رو بروی دروازه موقع گرفتند و بالاپوش یهودا برداشته شده است و تو در آن روز به اسلحه قرخانه جنگل نظر دوخته ای و شما رخنه های شهر داوود را که بسیار است دیده اید و آب حوض پایان را جمع کرده اید و خانه های یروشلیم را در شمار آورده اید و خانه ها را ویران کرده اید تا که حصار را مستحکم نمایید و در میان 2 حصار آب انبار برای آب حوض کهنه ساخته اید، ولیکن به او که این را به عمل آورده است نظر ندوخته اید و او را که از قدیم الایام این را مقرر نموده است ندیده اید. و خداوند لشکرها در آن روز شما را به گریستن و نفحه کردن و موی سر گرفتن و پلاس پوشیدن دعوت نموده است.
ولی اینک خرسندی و دماغ چاقی، گاو میکشند و گوسفند ذبح میکنند، گوشت میخورند و شراب مینوشند. بخوریم و بنوشیم زیرا که فردا خواهیم مرد. و خداوند لشکرها در گوش من آشکار کرده است. و یقین این گناه شما آمرزیده نخواهد شد تا دمی که بمیرید، گفته از خداوند، خداوند لشکرها. خداوند لشکرها چنین گفته است: برو و نزد این گماشته یعنی شبنا که ناظر بارگاه است داخل شو و بگوی: در اینجا تو را چی کار است؟ و در اینجا تو کیستی که برای خود در اینجا مقبره می سازی؟ و در جای بلند برای خود مقبره می سازد، در صخره برای خود مسکن می تراشد. اینک ای شخص جاه طلب، خداوند تو را دور خواهد انداخت و تو را پیچ و تاب خواهد داد و تو را سخت فشرده مثل توبه بر زمین فراخ خواهد غیلانید و تو در آنجا خواهی مرد. و در آنجا عرابه های با حشمت تو باعث ننگ خاندان آقایت خواهد شد. و من تو را از مکانت به در خواهم راند و از مرتبه خود فرو خواهی غلطید. و در آن روز واقع خواهد شد که من بنده خود الیاقیم ابن هلقیا را دعوت خواهم نمود و او را با لباس تو پوشانیده، با کمربند تو محکم خواهم کرد و حاکمیت تو را به دستش خواهم سپرد و او برای ساکن یروشلیم و خاندان یهودا پدر خواهد بود. و کلید خاندان داوود را بر دوش او خواهم گذاشت و او چون کشاید هیچ کس نخواهد بست و چون بندد هیچ کس نخواهد کشاد. و او را مثل میخ در جای سخت استوار خواهم کرد و او برای خاندان پدر خود کرسی جلال خواهد بود. و تمام جلال خاندان پدرش را از فرزندانش تا اقربایش و تمام آلات خرد را از کاسه و کوزه های گرانبها تا همه سفالپاره ها فرو خواهند آویخت. در آن روز میگوید خداوند لشکرها: آن میخی که در جای سخت استوار گردیده بود لیقانه خواهد شد و شکسته فرو خواهد غلطید و باری که بر آن آویزان است تلف خواهد شد، زیرا که خداوند گفته است. کتاب اشعیا نبی باب 23. نبوت درباره سور. وحی درباره سور. ای کشتی های ترشیش واویلا کنید، زیرا که آن خراب شده است. نه خانه باقی مانده است، نه جایی که کس تواند وارد آن گردد. از زمینی که تیم به آنها خبر رسیده است. ای ساکنان ساحل که آن را تاجران سیدون دریا نوردان پر می کردند، خاموش نشینید. و غله شیهور در اطراف نهر با آبهای بسیار به آن داخل می شد و آن بازارگاه خلقها گردیده بود. ای سیدون تأسف نما، زیرا که بحر یعنی قلعه بحر به زبان آمده می گوید: گویا که من دردی زایش نکشیدم و نزاییدم و جوانان را پرورش نکردم و دختران را به وایه نرسانیدم. وقتی که آوازه این به مصریان برسد، از شنیدن احوال سور به هراس خواهند افتاد. ای ساکنان ساحل و ترشیش کوچیده روید، واویلا کنید. آیا همین است آن شهر پرسرور شما که ابتدایش از قدیم الایام بود و پایهایش آن را به کشورهای دور می برد تا که در آنجا اقامت نماید؟ کیست که این را در حق سوری تاجبخش که سوداگرانش مثل میران و تاجرانش اکابر روی زمین بودند قرار داده است؟ خداوند لشکرها این را قرار داده است تا که کبریای هر حشمت را پایمال کند و همه محترمان زمین را به ضلالت اندازد. ای دختری ترشیش، بر زمین خود مثل نهر عبور نما، دیگر بند و بست نیست. او دست خود را بر بحر دراز کرده مملکتها را به لرزه آورده است. خداوند در حق کنعان امر فرموده است که قلعه‌هایش را خراب کنند و گفته است: تو ای باکیره ستم دیده، دختر سیدون، دیگر دماغ چاقی نخواهی کرد. برخاسته به کیتیم برو، لیکن در آنجا نیز برای تو آرامی نخواهد بود. اینک زمین کلدانیان که این قوم
حالا وجود ندارند. اشور آن را برای بیابان نشینان بنیاد کرد. برج‌های دیدبانی خود را برپا نمودند، قصرهایش را ویران کردند، آن را به خرابزار تبدیل دادند. ای کشتی‌های ترشیش واویلا کنید، زیرا که قلعه شما خراب شده است. و در آن روز واقع خواهد شد که سور 70 سال به اندازه روزهای یک پادشاه فراموش خواهد شد. بعد از اتمام 70 سال به سور همان چیز روی خواهد داد که در سرود فاحشه تصویر یافته است. ای فاحشه فراموش شده، بربط را بگیر، در شهر گردش نما، نغز بنواز، بسیار بسرای، تا که تو را به یاد آورند. و واقع خواهد شد که بعد از اتمام 70 سال خداوند سور را تفقد خواهد نمود و آن از نو به گرفتن مزد زینای خود خواهد برگشت و با همه مملکت‌های دنیا که بر روی زمین می باشند زینا خواهد کرد. ولی تجارت آن و مزد زینای آن برای خداوند بخشیده خواهد شد. ذخیره کرده و در مخزن گذاشته نخواهد شد، بلکه تجارتش برای آنهایی که به حضور خداوند زندگی میکنند خواهد بود، تا که به سیری بخورند و لباس نغز بپوشند. کتاب اشعیا نبی باب 24. داوری خدا بر زمین، ظهور آینده جلال خدا. اینک خداوند زمین را خالی و خراب می کند و سطح آن را دیگرگون می سازد و ساکنان آن را پراکنده می نماید. و چنان که قوم باشند آنچنان کاهن خواهد بود، چنان که غلام آنچنان آقایش، چنان که کنیز آنچنان خاتونش، چنان که خریدار آنچنان فروشنده، چنان که قرضخواه آنچنان قرضدار، چنان که دعواگر آنچنان جوابگر. زمین تماما به آدم و تالان و تاراج خواهد شد، زیرا که خداوند این سخن را گفته است. زمین ماتم گرفته است، سرخم شده است، دنیا افسرده خاطر و سرخم شده است. عالی مقامان قوم زمین افسرده خاطر شدند و زمین زیر ساکنانش پلید شده است، زیرا که آنها دستورها را پایمال کردند، از فرایض بیرون برآمدند، عهد جاویدانی را شکستند. بنابراین لعنت زمین را خورده است و ساکنان آن به جزا دچار شدند. بنابراین ساکنان زمین سوختند و از آدمان اندک باقی ماندند. شیره انگور ماتم گرفته است، تاک افسرده خاطر شده است، همه شاد دلان آه میکشند. شادمانی دفها برهم خورده است، غوغای عیاشان خاتمه یافته است. شادمانی بربطها برهم خورده است، دیگر با سرود شراب نمی نوشند. عرق برای نوشندگانش تلخ شده است. شهر خرابه به شکست گرفتار شده است، هر خانه بسته است و کسی نمی تواند درآید. در کوچه ها از برای شراب فغان می کشند، هر گونه سرور تیره گردیده است، شادمانی زمین تلف شده است. در شهر خرابی حکم فرماست و دروازه آن شکسته پاره پاره شده است. و در میان زمین در بین قومان آنچنان خواهد شد، چنان که در وقت زده افشاندن درخت زیتون و بعد از انجام انگورچینی یک چند شنگل باقی میماند. آنها آواز خود را بلند کرده ترنم خواهند نمود. درباره کبریای خداوند از جانب بحر با شادی صدا خواهند برآورد. بنابراین خداوند را در شرق و اسم خداوند خدای اسرائیل را در جزیره های غرب جلال دهید. مصیبت بزرگ. از اقصای زمین ما سرودها را شنیدیم. عادل را جلال باد. و من گفتم دریغا بر من، دریغا بر من، وای بر من. خائنان خیانت کردند و خائنان خیانت بر خیانت ضم کردند. ای ساکنی زمین، ترس و چاه و دام بر توست. و واقع خواهد شد که هر که از آواز ترس بگریزد به چاه خواهد افتاد و هر که از درون چاه برآید به دام خواهد افتاد. زیرا که رفزنها از افراس کشاده خواهد شد و اساسهای زمین به لرزه خواهد آمد. زمین پاره پاره شده است، زمین از هم جدا شده است، زمین واژگون گردیده است. زمین مثل مست می کلبد
و مثل ارغنچک الوانج می خورد و جنایتش بر آن گرانی می کند و فرو خواهد غلطید و دیگر نخواهد برخاست. و در آن روز واقع خواهد شد که خداوند لشکری افراز را بر افراز و پادشاهان زمین را بر زمین تفقد نموده جزا خواهد داد و مثل ازدحام بندیان در چاه جمع آورده خواهند شد و در زندان بسته خواهند شد و بعد از روزهای بسیار تفقد کرده خواهند شد و ماه خجل و آفتاب شرمسار خواهد شد، زیرا که خداوند لشکرها بر کوه سیان و در یروشلیم سلطنت خواهد راند و به حضور پیران خود جلال خواهد یافت. کتاب اشعیا نبی باب 25. تنتنه ملکوت خداوند و خدا. خداوندا، تو خدای من هستی. تو را تکبیر می نمایم، اسم تو را حمد می گویم، چون که کارهای عجیب کرده ای. مقدرات قدیم تو حق است و راست. زیرا که تو شهر را به سنگ توده، پایتخت استحکامدار را به خرابزار تبدیل داده ای. قصر بیگانه ها را از شهر محو نموده ای که آن هرگز بینا نخواهد یافت. بنابراین قومان زورآور تو را جلال خواهند داد. شهرهای خلقهای مستبد از تو خواهند ترسید، زیرا که تو قلعه برای بینوا، قلعه برای مسکین در وقت تنگی وی، پناهگاه از باران سیل، سایه از گرما بودی. زیرا که نفس قهرآلود مستبدان مثل سیلاب دیوار شکن است. هیاهوی بیگانه ها را مثل گرما در صحرای خشک تو فرو خواهی نشانید. ترنم مستبدان مثل گرما از سایه ابر پست خواهد شد و خداوند لشکرها بر این کوه برای همه قومان بزم از طعامهای روغنین، بزم از شرابهای کهنه، از طعامهای روغنین با لذت و از شرابهای کهنه مصفا خواهد آراست. و بر این کوه روپوشی را که بر همه قومان پوشانیده شده است و پرده را که بر همه خلقها گسترده شده است بر هم خواهد داد. مرگ را به صورت ابدی محو خواهد نمود و خداوند خدا اشکها را از همه چهره ها پاک خواهد کرد و ننگ قوم خود را از روی تمام زمین دور خواهد ساخت، زیرا که خداوند گفته است. و در آن روز خواهند گفت اینک خدای ما که به او امید بسته ایم و او ما را نجات خواهد داد. این است خداوندی که به او امید بسته ایم، پس در نجات او شادی و خرسندی خواهیم کرد. زیرا که دست خداوند بر این کوه قرار خواهد یافت و موآب در جای خود پایمال خواهد شد، چنان که کاه در اخلاط پایمال می شود. و هرچند وی دستهای خود را اندرون آن حرکت دهد، چنان که شناور برای شنا کردن حرکت می دهد، ولی او تکبری و را با یک جایگی حله های دستهای وی پست خواهد کرد و او حصارهای بلندی استحکامداری تو را واژگون نموده فرو خواهد غلطانید، بر زمین افکنده به خاک یکسان خواهد کرد. کتاب اشعیا نبی باب 26. اسرائیل که از نو برپا گردیده به خدا رجوع نموده است، خداوند را جلال می دهد. در آن روز این سرود در زمین یهودا سراییده خواهد شد: ما شهر مستحکم داریم. او نجات را چون حصار و سد به وجود آورده است. دروازه ها را بگشایید تا خلق عادلی که ایمانشان را نگاه می دارند وارد شوند. دل با متانت را تو در آسایشتگی کامل نگاه می داری، زیرا که وی به تو توکل می کند. به خداوند تا ابد توکل کنید، زیرا که خداوند خدا صخره جاودانی است. زیرا که او بالانشینان را واژگون نموده است، شهر عالیشان را فرو غلطانیده است، آن را تا به زمین فرو غلطانیده به خاک یکسان کرده است. آن را پایها پایمال می کند، پایهای مسکینان، قدمهای بینوایان. راه عادل راست است، تو ای راستگار طریق عادل را هموار می کنی و در راه داوری های تو ای خداوند ما به تو امید بسته ایم و جان ما اشتیاقمند اسم تو و ذکر تو می باشد. شبانگه من با جان خود مشتاق تو هستم
و سحرگاهان من با روح خود در اندرونم تو را می طلبم. زیرا وقتی که داوری های تو بر زمین به عمل آید، ساکنان دنیا انصاف را تعلیم خواهند گرفت. اگر شریر آمرزیده شود، عدل و انصاف را تعلیم نخواهد گرفت. در زمین راستکاران ناانصافی خواهد کرد و کبریای خداوند را نخواهد دید. خداوندا، دست تو بلند برداشته شده است، اما آنها نمی بینند. چون رشک تو را برای قومت بینند خجل خواهند شد. آتش خشمت عدویان تو را فرو خواهد برد. خداوندا، آسایشتگی را برای ما برقرار نما، زیرا که همه کارهای ما را نیز تو برای ما به عمل آورده ای. خداوندا خدای ما، حاکمان بغیر از تو بر ما سلطنت می راندند، اما تنها به تو امید بسته اسم تو را ذکر می نمودیم. مردگان زنده نخواهند شد، ارواح مردگان نخواهند برخاست، زیرا که تو آنها را تفقد نموده نابود ساخته ای و تمام ذکرشان را محو کرده ای. خلق را افزون نموده ای خداوند، خلق را افزون نموده خود را جلال داده ای. تمام حدود زمینشان را وسیع کرده ای. خداوندا، در وقت تنگی خود آنها تو را طلبیدند، چون از تو جزا می یافتند، با زاری و التجا دعا می گفتند. چنان که زنی حامله‌دار هنگام نزدیک آمدن زاییدنش از دردهای سخت خود پیچ و تاب خورده فریاد می زند، آنچنان ما نیز ای خداوند به حضور تو بودیم. حامله شده پیچ و تاب می خوردیم، ولی گویا که باد را می زاییدیم. هیچ نجاتی برای زمین به عمل نآمد و ساکنان دنیا فرو نغلطیدند. بگذار مردگان تو زنده شوند، میتهای من برخیزند. ای ساکنان خاک بیدار شوید و ترنم نمایید، زیرا که شبنم تو شبنم نباتات است و زمین مردگان را بیرون خواهد افکند. ای قوم من، بیایید به حجره های خود درآیید و درهای خود را از قفای خود ببندید. یک لحظه پنهان شوید تا دمی که غضب بگذرد، زیرا اینک خداوند از مکان خود بیرون می آید تا که ساکنان زمین را برای گناهشان سزا دهد و زمین خونهای فرو برده خود را آشکار خواهد کرد و مقتولان خود را دیگر پنهان نخواهد داشت. کتاب اشعیا نبی باب 27. به زلالت افتادن دولت‌های بزرگ، از نو برقرار شدن اسرائیل. در آن روز خداوند با شمشیر سخت و بزرگ و پرزور خود آن اژدر ماری تازان را و آن اژدر ماری پیچان را سزا خواهد داد و آن تیمساح را که در بحر است خواهد کشت. در آن روز برای تاکزاری شراب ناب بسرایید. من که خداوند هستم آن را نگاه می دارم، هر لحظه آن را آب می دهم، شب و روز آن را پاسبانی می کنم تا کسی به آن آسیب نرساند. غضب در من نیست، اما اگر کسی به من یفشان و خاری شتر را مقابل می گذاشت، من بر ضد وی به جنگ اقدام نموده و را یک جایه می سوزاندم، مگر که وی به قوت من روی پناه آورده با من صلح می کرد. پس بگذار با من صلح کند. در روزهای آینده یعقوب ریشه خواهد دواند، اسرائیل مغجه و شکوفه خواهد کرد و روی دنیا از میوه پر خواهد شد. آیا او ورا آنچنان زده است چنان که زنندگانی ورا زده است؟ آیا ورا آنچنان کشته است چنان که کشندگانی وی کشته شدند؟ ورا تو به اندازه سزا داده ای وقتی که به در رانده ای. ورا با وزش سخت خود دور انداخته ای، مثل آن که در روز باد شرقی باشد. پس گناه یعقوب به این واسطه کفارت خواهد شد و تمام ثمر دفع خطای وی همین خواهد بود که وی همه سنگ‌های قربانگاه را مثل سنگ‌های آهک شکفته خواهد گردانید تا که بت‌های عشیره و همان دیگر برپا نشود. زیرا که آن شهر استحکامدار ولنگار گردیده مانند چراگاه خواهد شد که آن را ترک کرده برآمده رفته باشند. در آنجا گساله خواهد چرید و در آنجا وی خوابیده نوده های آن را تلف خواهد کرد. وقتی که شاخه های آن خشک شود شکسته خواهد شد، زنان آمده آنها را خواهند سوزانید.
از بس که آنها قوم با فهم نیستند، آفریننده‌شان با آنها رحم نخواهد کرد و خالقشان آنها را عفو نخواهد نمود. و در آن روز واقع خواهد شد که خداوند از ساحل نهر تا وادی مصر خوشه ها را خواهد کوفت و شما ای بنی اسرائیل یک تا جمع کرده خواهید شد. و در آن روز واقع خواهد شد که شاخ بزرگ خواهد نواخت و گمشدگان زمین اشور و رانده شدگان زمین مصر خواهند آمد و بر کوه مقدس که در یروشلیم واقع است و خداوند سجده خواهند کرد. کتاب اشعیا نبی باب 28. وای بر افرایم، پیشگویی درباره اسیری آن. ای وای بر افسر غرور سرمستان افرایم و بر گل پژمرده زینت شکوه آن که بر سر وادی حاصلخیز میزدگان است. اینک زورآور و جسور خداوند مثل سیل ژاله و تندباد هلاکت آور، مثل سیل آبهای عظیم سرشار آن را با تمام قوت به زمین خواهد افکند. افسر غرور سرمستان افرایم به زیر پایها پایمال خواهد شد و گل پژمرده زینت شکوه آن که بر سر وادی حاصلخیز است مثل انجیر پیشپزک خواهد بود که چون بیننده آن را بیند زود به دستش گرفته آن را فرو میبرد. در آن روز خداوند لشکرها افسر زینت و تاج شفقت برای بقیه قوم خود خواهد بود و روح عدل و انصاف برای آنهایی که بر کرسی داوری می نشینند و قدرت برای آنهایی که جنگ را سوی دروازه برمیگردانند. و اینها نیز از شراب گمراه گردیدند و از عرق در اشتباه افتادند. کاهن و نبی از عرق گمراه گردیدند، از شراب سرگرنگ شدند، از عرق در اشتباه افتادند، در رؤیا خطا کردند، در داوری پیش پا خوردند. زیرا که همه سفره ها از قی و نجاست پر شده است، جای تازه نمانده است. وی دانش را به کی می آموزد و پیغام را به کی می فهماند؟ آیا به آنها که از شیر برآورده و از پیستان جدا کرده شدند؟ زیرا که فرمان بر فرمان، فرمان بر فرمان، دستور بر دستور، دستور بر دستور، اندک اینجا اندک آنجا می باشد. و یقین او با لب‌های بیگانه و با زبانی دیگر به این قوم خواهد گفت: آنچه را که پیشتر گفته بود فراغت همین است، خسته را به حال خود واگذارید، آرامی همین است. ولیکن آنها نخواستند گوش کنند، پس کلام خداوند برای آنها فرمان بر فرمان، فرمان بر فرمان، دستور بر دستور، دستور بر دستور، اندک اینجا اندک آنجا خواهد بود، تا که پشتناکی رفته فرو غلطند و شکست خورند و به دام افتند و مبتلا شوند. قسمت افرایم، تهدید برای یهودا. بنابراین ای مردم مسخره باز و ای حاکمان این قومی که در یروشلیمند، کلام خداوند را بشنوید. از بس که گفته اید ما با مرگ اتفاق بستیم و با دوزخ صلح کردیم و اگر تازیانه هلاکت آور بگذرد و ما نخواهد رسید، زیرا که کذب را پناهگاه خود ساختیم و اندرون دروغ نهان گشتیم. بنابراین خداوند خدا چنین میگوید: اینک من در سیان سنگ برای بنیاد گذاشتم که سنگ آزموده، سنگ زاویه و گرانبهاست و اساس مستحکمی دارد. هر کی ایمان آورد تعجیل نخواهد نمود. و من انصاف را معیار گردانیدم و عدالت را شاقل و ژاله پناهگاه کذب را خواهد رفت و آب نهان خانه را خواهد برد. و اتفاق شما با مرگ باطل خواهد شد و صلح شما با دوزخ پاینده نخواهد ماند. وقتی که تازیانه هلاکت آور بگذرد، شما به زیر آن پایمال خواهید شد. هر بار که آن بگذرد شما را دستگیر خواهد کرد، زیرا که هر صبح، هر روز و شب خواهد گذشت و فقط فهمانیدن پیغام باعث دهشت خواهد شد. زیرا بستر کوتاه‌تر است از آن که کسی بر آن دراز کشد و کمپل تنگتر است از آن که کسی خود را با آن پوشاند. زیرا خداوند همان طوری که بر کوه پراسیم
واقع شده بود قیام خواهد کرد، همان طوری که در وادی جبعون واقع شده بود، و غضب خواهد آمد تا که عمل عجیب خود را به جا آورد و کار غریب خود را انجام دهد. و اکنون مسخره بازی نکنید که مبادا بندهای شما محکمتر شود، زیرا شنیدم که از جانب خداوند خدای لشکرها تهلکه و حکم قطعی برای تمام زمین مقرر گردیده است. گوش دهید و آواز مرا بشنوید، دقت نمایید و سخنان مرا بشنوید. آیا زراعتکار تمام روز برای کشت رانده زمین خود را آگرد و ماله می کند؟ و یا خیر بعد از هموار کردن سطح آن کنجد را می کارد و زیره را می پاشد و گندم را در قطارها و جو را در جای معین و جواری را در کنار صحرا کشت می کند. و این ترتیب را خدایش به او آموخته او را هدایت می نماید. زیرا کنجد را با غله کوبک دنداندار نمی کوبند و چرخ عرابه غله کوب را بر زیره نمی گردانند، بلکه کنجد را با عصا و زیره را با چوب دست می کوبند. آیا غله را کوفته گرد می کنند؟ نه، چون که آن را پی در پی نمی کوبند، بلکه چرخ عرابه غله کوب را با اسبهایش بر آن می گردانند، اما آن را گرد نمی کنند. این نیز از جانب خداوند لشکرها به عمل می آید که قرارداد او عجایب است و حکمت او بزرگ است. کتاب اشعیا نبی باب 29. آگاهی به یهودا و یروشلم. ای وای بر اریئیل، شهری که داوود در آن سکونت داشت. سال را بر سال ضم کنید، بگذار عیدها دور زند. ولی من اریئیل را به تنگ خواهم آورد و ناله و فغان خواهد بود و آن برای من مثل اریئیل خواهد ماند. و من در گرد تو اردو خواهم زد و تو را با دیدگاه ها محاصره خواهم نمود و بر تو منجنیق ها برپا خواهم کرد و به زلالت افتاده از زمین سخن خواهی راند و سخنت از درون خاک مطیعانه خواهد بود و آوازت از زمین مثل آواز ارواح به گوش خواهد رسید و سخنت از درون خاک پیچ راست خواهد زد. ولیکن انبوه دشمنانت مثل غبار مهین خواهند شد و انبوه ستمگران مثل کاهریزه‌ای که پراکنده می شود و این بناگاه در یک آن واقع خواهد شد. خداوند لشکرها تو را با رعد و زمین جنبی و صدای عظیم و طوفان و تندباد و علنگه آتش سوزان تفقد خواهد کرد و انبوه همه خلقهایی که بر اریئیل لشکر می کشند و همه لشکرهایی که با آن می جنگند و بر ضد آن قلعه های محاصره برپا می کنند و آن را به تنگ می آورند، مثل خواب و رؤیای شب خواهند بود. و چنان که گرسنه خواب می بیند که اینک نان می خورد، ولی همین که بیدار شود جانش گرسنه است. و چنان که تشنه خواب می بیند که اینک آب می نوشد، ولی همین که بیدار شود اینک بی مجال است و جانش تشنه است. انبوهی همه خلقهایی که بر کوه سیان لشکر می کشند آنچنان خواهند شد. دیر می مانید و متحیر خواهید شد، خود را کور می سازید و کور خواهید بود. آنها مست شدند ولی نه از شراب، می کلوند ولی نه از عرق. زیرا که خداوند بر شما روح خوابی گران را روانه کرده، چشمان شما را بسته است، یعنی نبیان و سرداران غیبگوی شما را نابینا گردانیده است. و هر رؤیا برای شما مثل سخنان نامه سر به مهر است که آن را به کسی که خواندن را میداند داده میگویند این را بخواند، ولی او میگوید نمیتوانم چون که آن سر به مهر است. و آن نامه را به کسی که خواندن را نمیداند داده میگویند این را بخوان و او میگوید خواندن را نمیدانم. و خداوند گفت از بس که این قوم با دهان خود به من نزدیک میشوند و با لبهای خود مرا جلال میدهند، ولی دل خود را از من دور کردند و ترس آنها از من نتیجه آموختن احکام انسانی است. بنابراین من باز این قوم را با رفتار عجیب و غریب در حیرت خواهم انداخت و حکمت حکیمان آنها
به هلاکت خواهد رسید و عقل عاقلان آنها ناپدید خواهد شد. ای وای بر آنهایی که قرار خود را از خداوند بغایت عمیق پنهان می دارند و اعمالشان در تاریکی است و آنها می گویند کیست که ما را ببیند و کیست که ما را بداند. ای وای از کجرفتاری های شما. آیا کوزگر را مثل گل حساب کردن ممکن است؟ آیا شایسته است که مصنوع درباره صانع خود بگوید او مرا نساخته است و اثر درباره ایجادکار خود بگوید او فهم ندارد؟ آخر بعد از اندک وقت لبنان به باغستان مبدل خواهد شد و باغستان جنگل حساب خواهد یافت و در آن روز کران سخنان کتاب را خواهند شنید و چشمان کوران از درون تاریکی و ظلمات خواهند دید و حلیمان شادمانی خود را در خداوند افزون خواهند کرد و مردم مسکین در قدوس اسرائیل به وشت خواهند آمد. زیرا که ستمگر دیگر نخواهد بود و مسخره‌باز نابود خواهد شد و همه شفقمندان شرارت محو خواهند شد که آنها آدم را با سخن گمراه می سازند و برای کسی که نزد دروازه دادخواهی می نماید دام می گذارند و عادل را با سخنانی بی اساس گرفتاری ناانصافی می کنند. بنابراین خداوند که ابراهیم را رهانیده است درباره خاندان یعقوب چنین می گوید اکنون یعقوب خجل نخواهد شد و اکنون رنگ رویش نخواهد کند. زیرا وقتی که آنها فرزندان خود را یعنی عملی دستهای مرا اندرون خود ببینند آنها اسم مرا تقدیس خواهند کرد و قدسیت قدوس یعقوب را خواهند شناخت و خدای اسرائیل را تکبیر خواهند گفت و آنهایی که روحشان گمراه است از خرد واقف خواهند شد و نارضایان درس عبرت خواهند آموخت. کتاب اشعیا نبی باب 30. آگاهی درباره آنکه با مصر اتفاق نبندند. ای وای بر پسران اسیانکار میگوید خداوند که مشورت قبول میکنند ولی نه از جانب من و تدبیرها میاندیشند ولی نه بر طبق روح من تا که گناه را بر گناه ضم کنند. آنها اذن دهان مرا نپرسیده به مصر فرود می آیند تا که در تحت حمایت فرعون باشند و در سایه مصر پناه برند. ولیکن حمایت فرعون برای شما خجالت و پناه بردن در سایه مصر شرمندگی خواهد بود. زیرا که میران او در سوان می باشند و الچیان او به حانیس رسیدند. همه‌شان از باعث قومی که برای آنها فایده ندارند خجل خواهند شد. نه یاوری و نه فایده بلکه خجالت و شرمندگی خواهد بود. وحی درباره بهیموت جنوبی آنها از زمین تنگی و مصیبت که ماده شیر و نره شیر افعی و اژدهای پران از آنجا می آید ثروت خود را بر پشت خران و گنج خود را بر کوهان شتران بار کرده نزد قومی که هیچ فایده ندارند می برند. چون که یاوری مصریان هیچ و پوچ است بنابراین آنها را خواندم رهبی بیکار نشین. اکنون بیا این را بر لوح برای آنها بنویس و در کتاب قید نما تا که برای روزهای آینده به طور دائمی تا ابد بماند. زیرا که اینها قوم عاصی پسران کذاب هستند پسرانی که نمیخواهند دستورهای خداوند را گوش کنند و آنها به غیبدانان میگویند غیبدانی نکنید و به انبیا میگویند برای ما حقیقت را نبوت ننمایید بلکه به ما سخنان شیرین گویید هزل و شوخی را نبوت کنید. از راه دور شوید از طریق بیرون روید قدوس اسرائیل را از پیش ما دور کنید. بنابراین قدوس اسرائیل چنین میگوید از بس که شما از این سخن بیزار شده اید و به ظلم و کجروی امید بسته بر آن تکیه میکنید از این رو این گناه برای شما مثل رخنه پرتهدیدی که در حصار بلند پیدا شده باشد خواهد بود که فروغلطی آن حصار بناگاه در یک آن به عمل خواهد آمد و فروغلطی آن مثل شکستن کوزه سفالین خواهد بود
که به شفقت پاره پاره می شود، به طوری که در میان پاره هایش سفال پاره یافت نمی شود، تا که آتش از منقل بکشند و آب از کلمک بگیرند. پند درباره آن که به خداوند رجوع نموده مدد او را به ضد سنهریب بطلبند. زیرا که خداوند خدا قدوس اسرائیل چنین میگوید: با توبه و فراغت نجات میافتید. قوت شما در آرامی و اعتماد می بود، ولی شما نخواستید و گفتید: نه، ما بر اسپان نشسته خواهیم تاخت. پس خواهید تاخت. و بر اسپان سبکرو سوار خواهیم شد. پس تعقیب کنندگان شما سبکرو خواهند شد. 1000 نفر از تهدید 1 نفر روی به گریز خواهند آورد. شما از تهدید 5 نفر روی به گریز خواهید آورد، تا دمی که مثل خاده بر قله کوه و مثل لیوای بر تپه بمانید. و از این سبب خداوند درنگ می نماید تا شما را عفو کند، و از این سبب او کناره‌گیری می نماید تا بر شما مرحمت کند، زیرا که خداوند خدای عدل و انصاف است. خوشا همه آنهایی که به او توکل می کنند. به یقین ای قومی که در سیان در یروشلیم ساکن هستید، دیگر گریه نخواهید کرد. او با آواز فریادتان بر شما رحم خواهد کرد. آن را شنیدن زمان شما را اجابت خواهد نمود. و اگرچه خداوند به شما نان تنگیشی و آب مصیبت را دهد، معلمتان دیگر پنهان نخواهد شد و چشمانتان معلمتان را خواهد دید. و گوشهاتان سخنی را از قفای شما خواهد شنید که می گوید: راه این است، با آن بروید، وقتی که به طرف راست یا چپ میل کنید. و جلد نقرگین صنم‌های خود را و پوشاک زرین بت‌های خود را نجس خواهید دانست. آنها را مثل نجاست دور انداخته خواهید گفت: دفع شو. و او بر تخمی که زمین خود را با آن کشت می کنید باران خواهد داد و حاصل غله زمین شیردار و فراوان خواهد بود. چاروای شما در آن روز در چراگاه فراخ خواهد چرید. و نرگاوان و خرانی که زمین را کار می کنند خوراک نمکینی که با بیل و 3 شاخه با داده شده باشد خواهند خورد. و در روز کشتار عظیم، وقتی که برج‌ها فرو می غلطد، بر هر کوه سرکش و بر هر تپه بلند نهرها و جویهای آب جاری خواهد شد. و در روزی که خداوند جراحت قوم خود را ببندد و زخمهای آنها را شفا دهد، روشنایی ماه مثل روشنایی آفتاب خواهد شد و روشنایی آفتاب 7 چندان مثل روشنایی 7 روز خواهد بود. اینک اسم خداوند از دوردست می آید. غضب او علنگه می زند و دود غلیظ از آن بالا می براید. لبهای او پر از خشم است و زبان او مثل آتش سوزان است. و نفس او مثل سیلاب سرشار است که تا به گردن می رسد، تا که خلقها را غلبیر کرده به درجه نیستی رساند و لجام گمراهی را به دهان قومان اندازد. آنگاه شما مثل شب تقدیس عید سرودگویی خواهید کرد و دلشادی شما مثل کسانی خواهد بود که با نینوازی می روند تا به کوی خداوند نزد صخره اسرائیل بیایند. و خداوند کبریای آواز خود را خواهد شنوانید و تعزیق بازوی خود را با شدت غضب و علنگه آتش سوزان با تندباد و سیل و ژاله سنگین ظاهر خواهد نمود. زیرا که اشور از آواز خداوند شکست خواهد خورد، هنگامی که ورا با عصای غضب خود ضربه زند. و هر ضربه چوب دست قضا که خداوند بر وی فرود خواهد آورد با دفها و بربطها خواهد بود. و او با محاربه های شدید به مقابل آنها جنگ خواهد کرد. زیرا که توفیق پیشکی تیار کرده شده است. آن برای پادشاه نیز مهیاست، به طوری که عمیق و فراخ گردیده است. در گلخنش آتش و هیزم بسیار است. نفس خداوند مثل نهر کبرید آن را خواهد برافروخت. کتاب اشعیا نبی باب 31. آگاهی دوم به یهودا که با مصر اتفاق نبندد.
ای وای بر آنهایی که برای مدد به مصر فرود می آیند و بر اسپان تکیه می نمایند و بر عرابه ها به سبب بسیاری آنها و بر سواران به سبب پرزوری آنها توکل می کنند، ولیکن به قدوس اسرائیل رو نمی آورند و از خداوند درخواست نمی کنند. ولی او نیز خردمند است و هلاکت خواهد آورد و سخنان خود را باطل نخواهد کرد و بر ضد خاندان بدکشان و مدد بدکرداران قیام خواهد نمود. و مصریان آدمی زادند و نه خدا و اسپان آنها جسمند و نه روح. و چون خداوند دست خود را دراز کند، مددگار پیش پا خواهد خورد و مدد طلب فرو خواهد غلطید و همه‌شان یک جای نابود خواهند شد. زیرا که خداوند به من چنین گفته است: چنان که شیر و شیر بچه بر صید خود نعره میزند، در صورتی که انبوه چوپانان بر ضد وی جمع می شوند، ولی وی از صدای آنها نمی ترسد و از هیاهوی آنها سرخم نمی کند، آنچنان خداوند لشکرها فرود می آید تا که برای کوه سیان و تپه آن حرب و ضرب کند. چنان که مرغان بر چوجه های خود در پرواز می باشند، آنچنان خداوند لشکرها یروشلیم را حمایت خواهد کرد، محافظت نموده خلاصی خواهد داد، شفقت نموده رها خواهد کرد. ای بنی اسرائیل، سوی او که معصیت را بر ضدش افزون کرده اید رجوع نمایید، زیرا که در آن روز هر کس بت‌های نقره خود و بت‌های طلای خود را که دست‌های شما برای گناه ساخته است ترک خواهد کرد. و اشور از شمشیری که از آن انسان نباشد فرو خواهد غلطید و شمشیری که از آن آدم نباشد و را محو خواهد کرد و از شمشیر خواهد گریخت و جوانان وی خراج گذار خواهند شد و صخره وی از ترس روی به گریز خواهد آورد و میران وی از لوا هراسان خواهند شد. می گوید خداوند که آتش او در سیان و کوره او در یروشلیم می باشد. کتاب اشعیا نبی باب 32. وعده ها و آگاهی ها. پادشاهی رها کننده. اینک پادشاه با عدالت سلطنت خواهد راند و میران با انصاف حکمرانی خواهند کرد و هر کس مثل پناهگاه از باد و نهانگاه از طوفان، مثل جویهای آب در صحرای خشک، مثل سایه کوهپاره بزرگ در زمین بی‌مجال خواهد بود. و چشمان بینندگان پوشیده نخواهد شد و گوشهای شنوندگان سم خواهد نمود و دل سبک مغزان به فهم کردن دانش قابل خواهد شد و زبان ثقبها به گفتن سخنان واضح شتاب خواهد کرد. ناکس دیگر ولی نعمت نامیده نخواهد شد و قلاب ثروتدار خوانده نخواهد شد. زیرا که ناکس سخنان زشت به زبان میراند و دل وی بدکاری می اندیشد تا که ریاکاری کند و در حق خداوند سخنان کفرآمیز گوید. جان گرسنگان را از نان محروم سازد و آب تشنگان را کشیده گیرد و قلاب واسطه های بد را به کار میبرد. وی نیرنگ ها می اندیشد تا که مسکین را با سخنان دروغ نابود کند، گرچنده که کمبغل از روی انصاف سخن میراند. ولی نعمت تدبیرهای عالی همتانه می اندیشد و او در عالی همتی استوار خواهد بود. ای زنانی لاابال، برخاسته آواز مرا بشنوید. ای دختران خودکام، به سخنان من گوش اندازید. ای خودکامان، کمی بیشتر از 1 سال دیگر مضطرب خواهید شد، زیرا که انگورچینی انجام یافته است و موسم غون و چین میوه ها فرا نخواهد رسید. ای لاابالان بلرزید، ای خودکامان مضطرب شوید، لباس خود را کشیده برهنه شوید و پلاس بر کمر ببندید. برای مزرعه های زیبا و تاک های سرحاصل سینه زنان نفحه خواهید کرد. بر زمین قوم من خار و یفشان خواهد روید، همچنین بر همه خانه های دلخوشی شهر پرسرور. زیرا که قصرها ترک کرده خواهد شد، غلغله شهر خاتمه خواهد یافت. حصار و برج دیدبانی تا ابد در عوض مغاره ها منزلگاه گورخران و چراگاه چاروا خواهد شد.
تا دمی که بر ما روح از افراز ریخته شود و بیابان به باغستان مبدل گردد و باغستان جنگل حساب یابد و آنگاه انصاف در بیابان ساکن خواهد شد و عدالت در باغستان جایگیر خواهد گردید و نتیجه عدالت صلح و آسایشتگی خواهد بود و ثمر عدالت آرامی و امنیت تا ابد. و قوم من در مکان صلح و آسایشتگی و در مسکنهای امنیت و در آرامگاه‌های صفابخش جایگیر خواهند شد و هنگام فرو غلطیدن جنگل ژاله خواهد بارید و شهر به وادی فرود خواهد آمد. خوشا شما ای کسانی که نزد همه آبها کشت می نماید و پایهای گاو و خری خود را به آنجا روانه می کنید. کتاب اشعیا نبی باب 33. دوام وعده ها و آگاهی ها. وای بر تو ای تاراجگر که هنوز تاراج نشده ای و ای خیانتگر که در حق تو هنوز خیانت نکردند. چون تاراج خود را به اتمام رسانی تاراج خواهی شد، چون خیانت خود را انجام دهی در حق تو خیانت خواهند کرد. خداوندا به ما رحم نما، به تو امید بسته ایم. هر بامداد بازوی ما باش و نجات ما نیز در زمان تنگی. از آواز پرغلغله تو قومان خواهند گریخت، از کبریای تو خلقها پراکنده خواهند شد و غنیمت شما را جمع خواهند کرد چنان که موران جمع میکنند. بر آن خواهند دوید چنان که انبوه ملخها میدوند. خداوند عالیشان است زیرا که ساکن افراز است. او سیان را از انصاف و عدالت پر خواهد کرد و ایام تو با گنج نجات، حکمت و دانش استوار خواهد شد. ترس خداوند مخزن آن خواهد بود. اینک زورآوران آنها در کوچه ها فریاد میزنند. الچیان صلح و آسایشتگی زار زار گریه میکنند. راه ها خراب شده است، راهگذر باقی نمانده است. و عهد را شکسته است، شهرها را زیر و زبر کرده است و مردم به اعتنایی نموده است. زمین ماتم گرفته است، ناکام شده است. لبنان پژمرده شده است، خشکیده است. شارون مثل بیابان گردیده است و باشان و کرمیل برگهای خود را ریختند. الحال خواهم برخاست میگوید خداوند. الحال بلند خواهم شد، الحال صعود خواهم کرد. شما به خاشاک حامله شده خس خواهید زایید. نفس شما آتش است که شما را خواهد سوزانید. و قومان مثل آهک سوخته خواهند بود، مثل خارهای بریده در آتش خواهند سوخت. ای آنهایی که دور هستید آنچه را که من کردم بشنوید و ای آنهایی که نزدیک هستید قدرت مرا بدانید. گناهکاران در سیان به هراس افتادند، ریاکاران را لرزه گرفته است. کیست از ما که تواند در آتش سوزان ساکن شود؟ کیست از ما که تواند در علنگی ابدی ساکن شود؟ کسی که با راه صدق و وفا روان است و از روی راستی سخن میراند، کسی که از حرص استثمار نفرت دارد، دستهای خود را از گرفتن رشوه نگاه می‌دارد، گوش خود را از شنیدن سخنان عاید به خونریزی می‌بندد و چشمان خود را از دیدن شرارت می‌پوشد. وی در بلندی ها ساکن خواهد شد. صخره های دستنارس پناهگاه وی خواهد بود. نان وی داده خواهد شد، آب وی تأمین خواهد بود. چشمان تو پادشاه را در زیبایی او خواهد دید و زمین پهناور نگاه خواهد کرد. دل تو دهشتها را به خاطر خواهد آورد. کجاست آن کس که می شمرد؟ کجاست آن کس که برکش می کرد؟ کجاست آن کس که برج‌ها را در شمار می آورد؟ قومی ستم پیشه را دیگر نخواهید دید. قومی را که نطقش مشکل است به طوری که کس نمی تواند شنود و زبانش عجیب و غریب است به طوری که کس نمی تواند فهمد. بسیان که شهر جمع آمدهای ایدانه ماست بینگر. چشمان تو یروشلیم را خواهد دید که مسکن امنیت و خیمه ناجنبان است. میخهای وی هرگز کنده و طنابهایش گسیخته نخواهد شد، زیرا که در آنجا خداوند نیرومند برای ما مثل مکان نهرها و رودهای فراخ خواهد بود که هیچ سفینه بادباندار در آن داخل نخواهد شد و کشتی بزرگ از آن نخواهد گذشت.
چون که خداوند داوری ماست، خداوند قانونگذاری ماست، خداوند پادشاهی ماست. او ما را نجات خواهد داد. طناب‌های تو سست شده است و طوری که نمی‌تواند پایه ستون کشتی را محکم نگاه دارد و بادبان را بکشاید. آنگاه غنیمت زیادی تقسیم کرده خواهد شد و حتی لنگان به یغما خواهند برد و ساکنی نخواهد گفت من بیمار هستم. برای قومی که در آنجا اقامت دارند گناهشان آمرزیده خواهد شد. کتاب اشعیا نبی باب 34. داوری بر خلقها. هرمیجدون. ای خلقها نزدیک آمده بشنوید و ای قبیله ها با دقت گوش کنید. بگذار زمین و هرچی در آن است دنیا و هرچی در آن به وجود می آید بشنوید. زیرا که غضب خداوند بر همه خلق هاست و خشم او بر تمام لشکر آنهاست. او آنها را به هلاکت محکوم کرده است، به قتل تسلیم نموده است. و مقتولان آنها پرتافته خواهند شد و تعفن جسدهای آنها خواهد برآمد و کوهها از خون آنها گداخته خواهد شد و تمام لشکر آسمان فنا خواهد شد و آسمان مثل تومار خواهد پیچید و تمام لشکر آن به تراوت گردیده فرو خواهد غلتید، مثل برگ تاک که پژمرده شده می ریزد و مثل میوه خام از درخت انجیر. زیرا که شمشیر من در آسمان سیراب گردیده است اینک بر ادوم و بر قومی که به هلاکت محکوم نمودم برای داوری می آید. شمشیر خداوند از خون پر، از چربو فربه شده است، از خون میشان و تکه ها، از چربوی گرده های قشقاران. زیرا که برای خداوند در بصره ذبح است و کشتار بزرگ در زمین ادوم. و گاومیشان با آنها خواهند افتاد و گوساله ها با نرگاوان و زمینشان از خون سیراب و خاکشان از چربو فربه خواهد شد. زیرا که برای خداوند روز انتقام است، سال پاداش برای دعوای سیان و نهرهای آن به قطران و خاک آن به کبریت تبدیل خواهد یافت و زمین آن قطرانی سوزان خواهد شد. شب و روز خاموش نخواهد شد. دود آن تا ابد خواهد برآمد. از نسل به نسل خرابزار خواهد ماند تا ابدالدهر کسی در آن گذر نخواهد کرد. و آن را مرغ سقا و خارپشت تصرف خواهند نمود و بوم و زاغ در آن ساکن خواهند شد و او رسمان ویرانی و شاقول خرابی را بر آن خواهد کشید. از اشراف و اعیانش که به پادشاهی دعوت نمایند کسی در آنجا نخواهد بود و همه میرانش نیست خواهند شد و در قصرهایش خاربوته ها خواهد روید و بر قلعه هایش گزنه و موشخار و آن مسکن شغالان و اقامتگاه شترمرغان خواهد شد و در آن گربه های وحشی به روباهان دچار خواهند آمد و غول یار خود را خواهد خواند. افرید نیز در آنجا فراغت خواهد کرد و برای خود آرامگاه خواهد یافت. در آنجا تیرمار آشیانه ساخته تخم خواهد ماند و بچه برآورده در زیر سایه خود جمع خواهد کرد. خرچیغه ها نیز در آنجا یکی با دیگری جمع خواهند شد. کتاب خداوند را با دقت قرائت نموده خواهید دید که هیچ یکی از اینها کم نخواهد بود، یکی دیگری را گم نخواهد کرد. زیرا که دهان او امر فرموده است و روح او آنها را جمع نموده است. و او برای آنها قرعه پرتافته است و دست او آن را برای آنها با رسمان تقسیم کرده است تا ابد آن را تصرف خواهند نمود. از نسل به نسل در آن ساکن خواهند بود. کتاب اشعیا نبی باب 35. جلال یافتن قوم خدا بعد از اندوها. جمع شدن اسرائیل. بیابان و صحرای خشک به وجد خواهد آمد و چول شاد خواهد گردید. مثل گل سبسن خواهد شکفت. گل شکفته و شاد گردیده از خرسندی و ترنم پر خواهد شد. جلال لبنان و شفقت کرمیل و شارون به وی عطا خواهد شد. آنها جلال خداوند و شفقت خدای ما را خواهند دید. دستهای بی قوت را قوی کنید
و زانوهای لرزان را تقویت دهید و دلهای ترسانچک بگویید قوی باشید، نترسید، اینک خدای شما با انتقام می آید، با پاداش الهی خود می آید. او آمده شما را نجات خواهد داد. آنگاه چشمان کوران گشاده خواهد شد، گوشهای کران باز خواهد شد. آنگاه لنگ مثل گوزن جست و خیز خواهد کرد و زبان گنگ ترنم خواهد نمود، زیرا که آبها در بیابان و رودها در چول جوش خواهد زد و سراب به کل تبدیل خواهد یافت و خشکی و چشمه های آب. در مسکنی که شغالان می خوابند مکان برای نی و قمیش خواهد بود و در آنجا شاهراه و جاده خواهد بود و آن راه مقدس نامیده خواهد شد. نجیس از آن نخواهد گذشت، بلکه آن برای آنها خواهد بود و هر کی با این راه رود جاهل باشد هم گمراه نخواهد شد. شیر در آنجا نخواهد بود و حیوانی درنده بر آن نخواهد برآمد و در آنجا یافت نخواهد شد، بلکه رستگاران بر آن قدم گذار خواهند شد و رستگاران خداوند برگشته با ترنم به سیان خواهند آمد و خرسندی ابدی بر سر آنها خواهد بود. آنها به شادی و خرسندی نائل خواهند گردید و اندوه و فغان نیست خواهد شد. کتاب اشعیای نبی باب 36. تاخت و تاز سنهریب. در سال 14 پادشاه حزقیاه واقع شد که سنهریب پادشاه اشور بر همه شهرهای استحکامدار یهودا هجوم آورده آنها را ضبط نمود. و پادشاه اشور ربشقیرا از لاکیش به یروشلیم نزد پادشاه حزقیاه با لشکری عظیم فرستاد و او نزد جوی حفظ بالا در راه صحرای کازر ایستاد. و الیاقیم ابن حلقیا که ناظر بارگاه بود و شبنای میرزا و یوآه ابن آصاف وقایع نویس نزد او بیرون آمدند. تکلیف ربشاقه. و ربشاقه به آنها گفت به حزقیاه بگوید پادشاه بزرگ پادشاه اشور چنین میگوید: این چه توکل است که بر آن توکل کرده ای؟ من میگویم آیا این همه سخنان باطل به جای مشورت و قوت جنگ است؟ پس کیست که بر وی توکل کرده به من عاصی شده ای؟ اینک بر این عصای نی نیم شکسته، یعنی بر مصر توکل میکنی که اگر کسی بر آن تکیه کند و دستش خلیده آن را زخمدار میسازد. چنین از فرعون پادشاه مصر برای همه آنهایی که بر او توکل میکنند. و اگر به من گویی که بر خداوند خدای ما توکل میکنیم، او آیا همان نیست که منبرها و قربانگاه‌هایش را حزقیاه از میان برداشته به یهودیه و یروشلیم گفته است فقط پیش این قربانگاه سجده نمایید؟ و اکنون لطفاً با آقای من پادشاه اشور شرط ببند و من 2000 اسب به تو خواهم داد اگر تو برای خود سواران را بر آنها توانی به دست آوری. پس چگونه تو میخواهی روی پادشاه، یعنی یکی از خردترین بندگان آقای مرا برگردانی و بر مصر برای عرابه ها و سواران توکل نمایی؟ و آیا من الحال به اذن خداوند بر این زمین هجوم آوردم تا که آن را خراب کنم؟ خداوند به من گفته است بر این زمین هجوم آور و آن را خراب کن. و الیاقیم و شبنا و یوآه بر ربشاقه گفتند با بندگان خود به زبان ارمی گفتگوزار کن، زیرا که آن را میفهمیم، و با ما به زبان یهودی در گوش قومی که بر حصار می باشند گفتگوزار نکن. و ربشاقه گفت آیا آقای من مرا فقط نزد آقای تو و نزد تو فرستاده است تا که این سخنان را بگویم؟ نه، نزد این مردم نیز فرستاده است که بر حصار نشستند و همچون شما نجاست خود را خواهند خورد و پیشاب خود را خواهند نوشید. و ربشاقه برخاست و با آوازی بلند به زبان یهودی فریاد زده گفت سخنان پادشاه بزرگ پادشاه اشور را بشنوید. پادشاه چنین میگوید: بگذار حزقیاه شما را فریفته نکند، زیرا که او نمیتواند شما را رها نماید.
و بگذار حزقیاه شما را به خداوند امیدوار کرده نگوید که خداوند ما را به یقین رها خواهد نمود و این شهر به دست پادشاه اشور تسلیم نخواهد شد. به حزقیاه گوش ندهید، زیرا که پادشاه اشور چنین میگوید: با من مصالحه نماید و پیش من بیرون آید و هر یک میوه تاک خود را و هر یک انجیر خود را خواهید خورد و هر یک از آب چای خود خواهید نوشید، تا وقتی که من بیایم و شما را گرفته به زمین مانند زمین خودتان، به زمین غله و شربت، به زمین نان و تاگزار ببرم. مبادا حزقیاه شما را فریفته کرده گوید: خداوند ما را رها خواهد نمود. آیا خدایان خلقها هر یک زمین خود را از دست پادشاه اشور رها کردند؟ خدایان حماد و ارپاد کجایند؟ خدایان سفروایم کجایند؟ و آیا سامریه را از دست من رها کردند؟ از همه خدایان این زمین ها کیست که زمین خود را از دست من رها کرده باشد؟ پس نخواد که خداوند یروشلیم را از دست من می تواند رها کند؟ ولیکن آنها خاموش مانده به جواب وی سخن نگفتند، زیرا پادشاه امر فرموده گفته بود که به وی جواب ندهید. و الیاقیم ابن حلقیا که ناظر بارگاه بود و شبنای میرزا و یوآه ابن آصاف وقایع نویس با جامه های چاک زده نزد حزقیاه آمدند و سخنان ربشاقه را به او گفتند. کتاب اشعیا نبی باب 37. بر طبق دعای حزقیاه قوت سنحریف شکست خورد. و واقع شد که چون پادشاه حزقیاه این را شنید، لباس خود را چاک زد و پلاس پوشید و به خانه خداوند درآمد. و الیاقیم ناظر بارگاه و شبنای میرزا و کاهنان پیرانسال را که پلاس پوشیده بودند نزد نبی اشعیا ابن آموس فرستاد. و آنها به وی گفتند: حزقیاه چنین میگوید: امروز روزی تنگی و جزا و تحقیر است، زیرا که کودکان به دم ولادت رسیدند ولی قوت زاییدن نیست. شاید خداوند خدای تو سخنان ربشاقه را که آقایش پادشاه اشور او را برای تحقیر کردن خدای حی فرستاده است بشنود و او را از برای سخنانی که خداوند خدای تو شنیده است جزا دهد. پس برای این بقیه که وجود دارند دعای بگوی. خداوند اراده خود را به اشعیا آشکار می کند. و بندگان پادشاه حزقیاه نزد اشعیا آمدند و اشعیا با آنها گفت: با آقای خود چنین بگویید: خداوند چنین میگوید: از سخنانی که شنیده ای که نفکران پادشاه اشور مرا با آنها دشنام دادن نترس. اینک روح برو میفرستم و او آوازه شنیده به زمین خود خواهد برگشت و او را در زمینش با دم شمشیر نابود خواهم کرد. سنحریب با حزقیاه به گفت و شنید شروع می نمایند. و ربشاقه برگشت و پادشاه اشور را در وضعیت یافت که با لبنا جنگ می کرد، زیرا شنیده بود که از لاکیش عقیب رفته است. و او درباره ترحاقا پادشاه حبش خبر شنید که یعنی بیرون آمده است تا که با تو جنگ کند. و چون شنید که الچیان نزد حزقیاه فرستاده گفت: به حزقیاه پادشاه یهودیه چنین بگوید: بگذار خدایت تو را فریفته نکند که تو به او توکل نموده میگویی یروشلیم به دست پادشاه اشور تسلیم نخواهد شد. اینک تو شنیده ای که پادشاهان اشور با همه کشورها چیا کردند تا که ساکنانشان را محو نمایند. و آیا تو رها خواهی شد؟ آیا خدایان خلقهایی که پدران من نیست و نابود کردند آنها را یعنی جوزان و هاران و رصف و بنی عدن را که در تلسار بودند رهایی دادند؟ پادشاه حماد و پادشاه ارپاد و پادشاه شهر سفروایم هنه و ایوا کجایند؟ دعای حزقیاه و جواب خداوند به واسطه اشعیا. و حزقیاه نامه را از دست الچیان گرفت و آن را خواند و به خانه خداوند درآمد و آن را به حضور خداوند گسترانید. و حزقیاه نزد خداوند دعا خوانده گفت:
ای خداوند لشکرها، خدای اسرائیل که بر کروبیان نشسته ای، تویی که بر همه مملکت‌های زمین خدای یگانه هستی. تو آسمان و زمین را آفریده ای. گوش خود را ای خداوند خم کرده بشنو. چشمان خود را ای خداوند گشاده ببین و همه سخنان سنهریب را که برای تحقیر کردن خدای حی فرستاده است بشنو. خداوندا، درست است که پادشاهان اشور همه کشورها و زمین خودشان را خراب کردند و خدایان آنها را در آتش انداختند، زیرا که آنها خدا نبودند بلکه مصنوع دستهای آدم و چوب و سنگ بودند، بنابراین آنها را نیست و نابود کردند. و اکنون ای خداوند خدای ما را از دست وی نجات ده تا همه مملکت‌های زمین بدانند که تو خداوند یگانه هستی. و اشعیا ابن آموس نزد حزقیا کس فرستاده گفت: خداوند خدای اسرائیل چنین میگوید: از بس که نزد من درباره سنهریب پادشاه اشور دعا گفتی، چنین از سخنی که خداوند درباره وی گفته است: دختری باکیره سیان از تو نفرت نموده، تو را تمسخر کرده است و دختری یروشلیم از قفای تو سر جنبانیده است. کی را تو تحقیر نموده ای و دشنام داده ای و در حق کی آواز بلند کرده ای و چشمان خود را بالا برداشته ای؟ در حق قدوس اسرائیل و واسطه بندگان خود خداوند را تحقیر نموده گفته ای: با انبوه عرابه های خود من به قله کوها و رقصای لبنان برآمدم و عرصهای بالا بلند و سربهای گزین آن را بریدم و به قله بلندترین آن و باغستان حاصلخیز آن رسیدم و من چاه کنده آب نوشیدم و با کف پایهای خود همه نهرهای مصر را خشک خواهم کرد. آیا تو نشنیده ای که من از زمان پیش این را قرار دادم، از قدیم الایام این را پیش بینی نمودم و حالا این را طور به عمل آوردم که تو شهرهای استحکامدار را ولنگار کرده به خرابزار تبدیل می دهی و ساکنان آنها کم قوت، هراسان و خجل شدند. آنها مثل علف صحرا و میسه نوخیز و سبزه بالای بامها و مثل کشزاری که پیش از خوشه بستنش خشک شده باشد گردیدند. ولی من نشستن تو را و برآمدن تو را و درآمدن تو را میدانم و عداوتی را که به من داری، از بس که عداوتی که به من داری و لاابالی تو به گوش من رسیده است، بنابراین مهار خود را به بینی تو و جلو خود را به دهان تو خواهم زد و تو را با راهی که آمده ای خواهم برگردانید. و علامت برای تو ای حزقیا چنین است: امسال غله خودروی خواهید خورد و در سال دوم آنچه از آن بیروید، ولی در سال سیوم کشت کنید و درو نمایید و تاکها شنانید و میوه آنها را بخورید و رستگاران خاندان یهودا که باقی ماندند از نو در پایان ریشه خواهند دوانید و در بالا میوه خواهند آورد، زیرا که بقیه از یروشلیم و رستگاران از کوی سیان به وجود خواهند آمد. رشک خداوند لشکرها این را به عمل خواهد آورد. بنابراین خداوند درباره پادشاه اشور چنین میگوید: وی به این شهر وارد نخواهد شد و به آنجا تیر نخواهد انداخت و نزد آن با سپر نخواهد آمد و در مقابل آن خاکریز برپا نخواهد کرد. با کدام راهی که آمده است با همان خواهد برگشت، ولیکن به این شهر وارد نخواهد شد، میگوید خداوند. و من این شهر را حمایت خواهم کرد تا که آن را به خاطر خودم و به خاطر بنده خود داوود نجات دهم. و فرشته خداوند بیرون آمده در اردوی اشور 185,000 نفر را ضربه زد و صبحیدم برخواستند و اینک همه‌شان جسدهای مرده بودند. و سنهریب پادشاه اشور عقب نشسته رهسپار شد و بازگشته در نینوه سکونت کرد. و واقع شد که چون او در خانه نیسروک خدای خود سجده می کرد، پسرانش ادرملیک و شراسیر او را با شمشیر کشتند و خودشان به زمین ارارات گریختند و پسرش اسرهدون به جای او پادشاه شد. کتاب اشعیا نبی باب 38.
بیماری حزقیاه و شفا یافتن او. در آن ایام حزقیاه بیمار شدن نزدیک به مردن بود و نبی اشعیا ابن آموس نزد او آمده به او گفت: خداوند چنین میگوید برای اهل بیت خود وصیت نما، زیرا که تو خواهی مرد و شفا نخواهی یافت. و حزقیاه روی خود را به دیوار گردانیده سوی خداوند دعا خواند و گفت: لطفاً ای خداوند به یاد آور که چگونه من به حضور تو با راستی و از صمیم قلب رفتار نمودم و آنچه در نظر تو مقبول بود به عمل آوردم. و حزقیاه زار زار گریست و کلام خداوند بر اشعیا نزول کرده گفت: برو و به حزقیاه بگوی خداوند خدای پدرت داوود چنین میگوید: دعای تو را شنیدم، اشکای تو را دیدم. اینک من بر روزهای تو 15 سال علاوه می نمایم و تو را و این شهر را از دست پادشاه اشور رها خواهم نمود و این شهر را حمایت خواهم کرد. و علامت از جانب خداوند درباره آنکه خداوند کلامی را که گفته است به عمل خواهد آورد برای تو چنین است: اینک من سایه زینه ها را که از آفتاب بر زینه های آحاز فرآمده است 10 زینه قفا می گردانم و آفتاب از زینه هایی که فرآمده بود 10 زینه قفا گشت. ترانه حزقیاه پادشاه یهودا وقتی که او بیمار شد و از بیماری خود شفا یافت. من گفتم که در میانه روزهای خود به دروازه دوزخ خواهم رفت. من از بقیه سالهای خود محروم شدم. من گفتم که خداوند را دیگر نخواهم دید. خداوند را در زمین زنده ها در میان ساکنان دنیا انسان را دیگر نخواهم دید. مسکن من برکنده شده است و مثل خیمه چوپان از من دور رفته است. مثل بافنده من رشته عمر خود را کوتاه کردم. او مرا از نورد خواهد برید. از روز تا شب تو کار مرا تمام خواهی کرد. تا صبح من ساکت بودم. مثل شیر او همه استخوان‌های مرا خواهد شکست. از روز تا شب تو کار مرا تمام خواهی کرد. مثل فراشتروک، مثل لیلک من صدا می برآوردم. مثل کبوتر نالیش می کردم. چشمانم سوی افراز بلند می شد. خداوندا، گرفتار ستم هستم، مرا خلاصی بده. چی می توانم بگویم؟ او به من گفت و او بجا آورد: تمام سالهای خود را با تلخی جانم آهسته آهسته به سر خواهم برد. خداوندا، با این چیزها زندگی می کنند و حیات روح من با همه این هاست و تو مرا شفا بده و به من حیات ببخش. اینک تلخی برای من به سلامتی مبدل شد و تو لطف نموده جان مرا از چاه هلاکت برآوردی، چون که همه گناه های مرا به پشت خود پرتافتی. زیرا که دوزخ تو را حمد نمی گوید، ممات تو را ستایش نمی کند. به گور فرو رفتگان راستی تو را انتظار ندارند. زنده فقط زنده تو را حمد می گوید، چنان که من امروز می گویم. پدر به پسرانش راستی تو را می فهماند. خداوند مرا نجات می دهد و سرودهایم را تمام روزهای حیات خود در خانه خداوند خواهم خواند. و اشعیا گفت: بگذار کلوله از انجیر بیارند و بر زخم بمالند و او شفا خواهد یافت. و حزقیاه گفت: علامت آن که به خانه خداوند خواهم رفت چیست؟ کتاب اشعیا نبی باب 39. خطای حزقیاه. پیشگویی درباره اسیری بابل. در آن زمان میرودک بلعدان ابن بلعدان پادشاه بابل به حزقیاه نامه و هدیه فرستاد، زیرا شنیده بود که وی بیمار بود است و صحت یافته است. و حزقیاه از آنها خرسند شد و خزینه خانه خود را، نقره و طلا و عطریات و روغن اعلی و تمام قورخانه خود و هر چی را که در خزائن او یافت میشد به آنها نشان داد. چیزی نبود که حزقیاه به آنها در خانه خود و در تمام قلمرو خود نشان نداده باشد. و اشعیا نبی نزد پادشاه حزقیاه آمد و به او گفت: این آدمان چی گفتند؟
و از کجا نزد تو آمدند؟ و حزقیاه گفت از کشوری دور از بابل آنها نزد من آمدند. و اشعیا گفت در خانه تو چی دیدند؟ و حزقیاه گفت هر آنچه در خانه من هست دیدند. چیزی در خزائن من نماند که به آنها نشان نداده باشم. و اشعیا به حزقیاه گفت کلام خداوند لشکرها را بشنو. اینک روزها می آید و هر آنچه در خانه توست و آنچه پدرانت تا امروز اندوختند و بابل برده خواهد شد. چیزی باقی نخواهد ماند میگوید خداوند. و از پسرانت که از تو به وجود آیند و تو آنها را به دنیا آوری خواهند گرفت و آنها در قصر پادشاه بابل خواجه سرا خواهند شد. و حزقیاه به اشعیا گفت کلام خداوند که تو به زبان راندی بر حق است و گفت بگذار در روزهای من آسایشتگی و پایندگی باشد. کتاب اشعیا نبی باب 40. نبوت درباره یحیای تعمید دهنده. تسلی دهید قوم مرا تسلی دهید میگوید خدای شما. سخنان دلپذیر به یروشلیم گوید و به وی اعلان نماید که مهلت مبارزه وی پر شده است. گناهش پاداش یافته است زیرا که وی برای همه خطاهایش از دست خداوند دوچندان جزا دیده است. آواز ندا می کند در بیابان راه برای خداوند تیار کنید. طریق برای خدای ما در صحرا هموار کنید. هر دره بلند و هر کوه و تپه پست خواهد شد و پرتگاه به دشت و سلسله کوهها به وادی تبدیل خواهد یافت و جلال خداوند ظاهر خواهد شد و هر جسم یک باره آن را خواهد دید زیرا که دهان خداوند این را گفته است. درباره کبریای خدا و سستی انسان آواز میگوید اعلان نما و گفتم چرا اعلان نمایم؟ هر جسم مثل علف است و تمام حسن آن مثل گل صحرا. علف خشک می شود گل پژمرده می گردد وقتی که باد از جانب خداوند بر آن بوزد و یقین قوم نیز علف هستند. علف خشک می شود گل پژمرده می گردد ولی کلام خدای ما تا ابد قایم خواهد بود. بر کوه بلند برآ ای مبشره سیان، آوازت را با تمام قوت بلند کن ای مبشره یروشلیم. بلند کن نترس و شهرهای یهودا بگوی اینک خدای شما، اینک خداوند خدا با قدرت می آید و بازوی او برای او حکمرانی می کند. اینک مکافات او با اوست و پاداش او پیش اوست. او مثل چوپان رمه خود را خواهد چرانید. برگان را با بازوی خود جمع کرده در آغوش خود خواهد گرفت. میشان شیرده را راهنمایی خواهد نمود. کیست که آبها را با مشتش اندازه نموده است و افلاک را با وجب پیموده است و خاک زمین را در چینک گنجانیده است و کوهها را با کپان و تپه ها را با پله ترازو برکشیده است؟ کیست که روح خداوند را اندازه نموده است و مشاور او گردیده است و او را تعلیم داده است؟ او با کی مشورت کرده است و کیست که به او خیرت بخشیده است و طریق عدل و انصاف را به او تعلیم داده است و به او دانش آموخته است و راه درستی ها را به او یاد داده است؟ خلقها آخر مثل قطره از ستیل و مثل گرد بر ترازو حساب می یابند. جزیره ها را آخر او مثل غبار می بردارد و لبنان برای هیزم قربانگاه کفایت نمی کند و حیوانات آن برای قربانی های سوختنی بسنده نیست. همه خلقها پیش او ناچیزند، در نظر او هیچ و پوچ حساب می یابند. پس خدا را به کی مانند می کنید و چگونه تشبیه را به او برابر می دانید؟ بت را ریختگر می ریزد و زرگر آن را با طلا می پوشاند و زنجیرهای نقره برایش می سازد. بینوایی که چنین هدیه برایش دست نارس است، چوبی را که نمی پوسد خوش می کند، نجاری ماهر برای خود می یابد تا بتی بسازد که پاینده باشد. مگر نمی دانید؟ مگر شما نشنیده اید؟ مگر از اول به شما گفته نشده است؟ مگر از بنیاد زمین فهم ندارید؟
او همان است که بر دایره زمین نشسته است و ساکنان آن مثل ملخ می باشند. او افلاک را مثل چادر گسترده است و آن را مثل خیمه برای سکونت برافراشته است. او میران را ناچیز می گرداند، داوران زمین را هیج و پوچ می سازد. گویا که آنها هنوز شنانده نشده باشند، هنوز کاشته نشده باشند. گویا که تنه آنها هنوز در زمین ریشه ندوانده باشد. همین که او بر آنها باد وزانید، آنها خشک شدند و تندباد آنها را مثل پریکاه گرفته برد. پس مرا به کی مانند میکنید تا که من به وی برابر باشم؟ میگوید قدوس. چشمان خود را سوی افراز بلند کرده ببینید. کیست که اینها را آفریده است؟ او لشکر آنها را به شمار بیرون می آورد. همه آنها را با نامهاشان می خواند. از بزرگی قوت و توانایی قدرت او هیچ یکی از آنها نهان نخواهد شد. پس چرا ای یعقوب به زبان میرانی و ای اسرائیل میگویی راه من از نظر خداوند گم شده است و دعوای من از خدای من دور افتاده است؟ مگر تو نمیدانی؟ مگر تو نشنیده ای؟ خداوند خدای جاوید که اقصای زمین را آفریده است خسته نمی شود و لکات نمی گردد. خیرد او تحقیق ناپذیر است. او خسته را قوت می بخشد و به بیمجال توانایی افزون می کند. حتی امردان خسته می شوند و لکات می گردند و جوان مردان تماما فرو می غلطند. ولیکن امیدواران خداوند قوت تازه پیدا می کنند. مثل عقابان بال می افشانند، می دوند و بیمجال نمی گردند، قدم می زنند و خسته نمی شوند. کتاب اشعیای نبی باب 41. دوامی آن. ای جزیره ها، به حضور من خاموش مانید و بگذار قبیله ها قوتی تازه پیدا کنند و نزدیک آمده گویند یک جای محاکمه خواهیم کرد. کیست که شخصی را از شرق برانگیخته است که وی در هر قدمش به ظفر دچار می آید؟ کیست که خلقها را پیش وی تسلیم نموده است و پادشاهان را فرود آورده است و آنها را با دم شمشیر خود مثل غبار می گرداند و با کمان خود مثل کاهریزه‌ای که پراکنده می شود و آنها را تعقیب نموده از راهی که هرگز پای خود را نمانده است و سلامتی می گذرد. کیست که این را اجرا کرده است و به عمل آورده است؟ او که نسل‌ها را از ازل دعوت نموده است. من که خداوند هستم اولینم و با آخرین ها من همان خواهم بود. جزیره ها دیدند و هراسان شدند. اقصای زمین به لرزه افتادند. آنها نزدیک آمده متحد گردیدند. یکی به دیگری مدد می کند و به برادری خود می گوید قوی دل باش. فریختگر زرگر را، چکش زنی سیقلگر سندانکوب را تقویت می دهد و درباره کفشیر می گوید خوب است و آن را با میخا مستحکم می کند تا که پاینده باشد. ولیکن تو ای بنده من اسرائیل و ای یعقوب که تو را برگزیدم و ای نسل دوست من ابراهیم که تو را از اقصای زمین گرفتم و تو را از کنارهای آن دعوت نمودم و به تو گفتم تو بنده من هستی، من تو را برگزیدم و تو را ترک نکردم. نترس، زیرا که من با تو هستم. نلرز، زیرا که من خدای تو هستم. من تو را تقویت خواهم نمود و تو را یاوری خواهم داد و تو را با یمین عدالت خود دستگیری خواهم کرد. اینک همه آنهایی که بر تو غضب دارند خجل و رسوا خواهند شد و آنهایی که با تو جدال میکنند نیست شده بی نام و نشان خواهند رفت. آنهایی را که با تو تلاش می نمایند جستجو کرده نخواهی یافت و آنهایی که با تو جنگ میکنند نیست و نابود خواهند شد. زیرا من که خداوند خدای تو هستم یمین تو را گرفته به تو میگویم نترس، من تو را یاوری خواهم داد. نترس ای کرم یعقوب، ای بقیه کم شمار اسرائیل، من تو را یاوری خواهم داد میگوید خداوند و قدوس اسرائیل تو را خواهد رهانید. اینک من تو را غله کوبکی تیزی نوی دنداندار گردانیدم. تو کوهها را کوفته گرد گرد خواهی کرد
و تپه ها را مثل کاه ریزه خواهی ساخت. آنها را باد خواهی داد و باد آنها را خواهد برداشت و تندباد آنها را پراکنده خواهد کرد. و تو از خداوند به وشت خواهی آمد، از قدوس اسرائیل فخر خواهی کرد. بینوایان و مسکینان آب می طلبند ولی نیست، زبانشان از تشنگی خشک می شود. من که خداوند هستم آنها را اجابت خواهم نمود. من که خدای اسرائیل هستم آنها را ترک نخواهم کرد. بر تپه های بی آب نهرها و در میان وادی ها چشمه ها خواهم کشاد. بیابان را به کوه آب و زمین خشکیده را به چشمه های آب تبدیل خواهم داد. در بیابان ارز، عقاقیا، آس و زیتون یابایی خواهم شینانید. در صحرا سرو، تاج و شمشاد را یکجای خواهم رویانید، تا مردم ببینند و بدانند و دقت دهند و یکجای فهم کنند که دست خداوند این را به عمل آورده است و قدوس اسرائیل این را آفریده است. دعوای خود را عرض نماید میگوید خداوند. دلیل های قطعی خود را پیشنهاد کنید میگوید پادشاه یعقوب. بگذار بتها آنچه را که روی خواهد داد و ما پیشنهاد کرده بیان نمایند. وقایع پیشینه چیست؟ بگویید و ما فکر رانده عاقبت آن را خواهیم دانست. یا که وقایع آینده را به ما پیشگویی نماید. آنچه را که بعد از این به وقوع خواهد آمد بیان کنید و ما خواهیم دانست که شما خدا هستید. یگان کاری نیکی یا بدی بکنید تا که مبهوت شویم و یک جایه ببینیم. اما شما ناچیز هستید و عمل شما هیج و پوچ است و هر کی شما را اختیار کند زشت است. من شخصی را از شمال برانگیختم و او خواهد آمد، از سمت طلوع آفتاب اسم مرا خواهد خواند و میران را مثل لای لگدکوب خواهد کرد و مانند کوزه‌گری خواهد بود که گل را پایمال می کند. کیست که از ابتدا گفته است تا ما بدانیم و پیشکی خبر داده است تا ما بگوییم حق است و راست؟ اما هیچ کس نگفته است، هیچ کس خبر نداده است، هیچ کس سخنان شما را نشنیده است. اولین من به سیان گفتم اینک اینها و به یروشلیم مبشر بخشیدم و من نظر انداختم و کسی نیست و از بین آنها مشاوری نیست تا که من به آنها سوال دهم و آنها جواب گردانند. اینک همه آنها ناچیزند، اعمالشان نیز ناچیز است. بتهای فلوزی آنها هیج و پوچ است. کتاب اشعیای نبی باب 42. مسیح بنده خدا. اینک بنده من که او را من دستگیری می کنم، برگزیده من که جان من به او توجه می نماید. من روح خود را بر او نهادم و او انصاف را برای خلقها جاری می کند. او فریاد نخواهد زد و آواز خود را بلند نخواهد کرد و آن را در کوچه ها نخواهد شنوانید. نی نیم شکسته را نخواهد شکست و پلته کتانی کم نور را خاموش نخواهد کرد. انصاف را از روی راستی جاری خواهد نمود. لکات نخواهد شد و به مجال نخواهد گردید تا دمی که انصاف را بر زمین برقرار نماید و جزیره ها در انتظار تعلیمات او خواهند بود. خداوند خدا که افلاک را آفریده برافراشته است، زمین را با هرچی از آن به وجود می آید گسترده است. و قومی که در آن هستند نفس را و به مخلوقاتی که در آن قدم گذار می باشند روح را بخشیده است. چنین می گوید من که خداوند هستم تو را برای عدالت دعوت نمودم و دستی تو را خواهم گرفت و تو را نگهبانی خواهم کرد و تو را عهد قوم و نور خلقها خواهم گردانید تا که چشمان کوران را بکشایی، بندیان را از حبس، در ظلمات نشستگان را از زندان بیرون آوری. اسرائیل که قومی برگزیده است گناه کرد، جزا کشید، آمرزیده شد. من خداوند هستم و اسم من همین است و جلال خود را به دیگری و حمد و ثنای خود را به صنمها نخواهم داد. اینک پیام های پیشینه به عمل آمده است و نوی آنها را من اعلان می نمایم پیش از آن که به وقوع آیند
آنها را به شما میشنوانم. در شأن خداوند سرودی نو بسرایید و حمد و ثنای او را از اقصای زمین بخوانید. ای بحر پیمایان و هر آنچه در بحر هست، ای جزیره ها و ساکنان آنها، بگذار بیابان و شهرهای آن و قصبه هایی که بنی قیدار در آنها ساکنند آواز خود را بلند کنند. ساکنان صالح ترنم کرده از قله کوه جار زنند. خداوند را جلال دهند و حمد و ثنای او را در جزیره ها بخوانند. خداوند مثل جبار بیرون خواهد آمد، مثل مرد میدان رشک خود را خواهد برانگیخت. جار خواهد زد و نعره خواهد کشید، بر دشمن خود مظفر خواهد شد. من دیر وقت خاموش ماندم، ساکت بودم، خودداری نمودم. اکنون مثل زنی که میزاید فریاد خواهم زد، کنده کنده نفس خواهم کشید. کوهها و تپه ها را خراب خواهم کرد و تمام نباتات آنها را خواهم خشکانید و نهرها را به جزیره ها تبدیل خواهم داد و کولها را خواهم خشکانید و کوران را با راهی که نمی دانند خواهم برد. آنها را با طریقهایی که بلد نیستند هدایت خواهم نمود. تاریکی را پیش آنها به روشنایی و کج و کلیبی ها را به راه راست تبدیل خواهم داد. این کارها را من برایشان بجا خواهم آورد و آنها را ترک نخواهم کرد. آنهایی که به صنم ها توکل می کنند و به بت ها می گویند شما خدای ما هستید، قفا گشته بغایت خجل خواهند شد. ای کران بشنوید و ای کوران نظر اندازید تا ببینید. کیست که مثل بنده من کور باشد و مثل الچی من که من می فرستم کر باشد؟ کیست که مثل مسلم من کور باشد و مثل بنده خداوند کور باشد؟ تو چیزهای بسیاری دیده ای ولی محفوظ نداشته ای. گوشهایت گشاده بود ولی نشنیده ای. و خداوند پسند افتاده است که به خاطر عدالت خود شریعت را انتشار نماید و جلال دهد. ولیکن آنها قومی هستند که تاراج و یغما شدند. همه‌شان در غارها بند و بست و در زندانها پنهان کرده شدند. گرفتار تاراج گردیدند و رها کننده نیست. گرفتار یغما گردیدند و کسی نیست که گوید گردانده ده. کیست در میان شما که به این گوش دهد و دقت نموده برای زمان آینده بشنود؟ کیست که یعقوب را به یغما و اسرائیل را به تاراجگران سپرده است؟ آیا خداوند نبود که پیش او ما گناه کردیم و آنها نخواستند با راههای او قدم گذار شوند و به شریعت او گوش ندادند و او آتش خشم خود و شدت جنگ را بر آنها ریخت و علنگه آن از هر طرف آنها را احاطه نمود ولی درک نکردند و آنها را سوزانید ولی دقت ندادند. کتاب اشعیای نبی باب 43. قومی برگزیده فدیه داده گرفته شد و از نو به وجود آمد. ولی اکنون خداوند که تو را ای یعقوب آفریده است و تو را ای اسرائیل به وجود آورده است چنین میگوید: نترس، زیرا که من تو را رهانیدم، تو را به اسم تو خواندم، تو از آن من هستی. وقتی که عذابها بگذری من با تو خواهم بود و از نهرها بگذری آنها تو را غرق نخواهد کرد. وقتی که از میان آتش قدم گذار شوی نخواهی سوخت و علنگت تو را نخواهد سوزانید. زیرا که من خداوند خدای تو، قدوس اسرائیل، نجات دهنده تو هستم. مصر را برای تو فدیه دادم، حبش و سبا را در عوض تو. از بس که تو در نظر من عزیز و گرانبها هستی و من تو را دوست داشتم، بنابراین مردمی دیگر را در عوض تو و قبیله ها را در بدل جان تو خواهم داد. نترس، زیرا که من با تو هستم. نسل تو را از شرق خواهم آورد و تو را از غرب جمع خواهم کرد. به شمال خواهم گفت بیده و به جنوب مانع نشو. پسران مرا از دوردست و دختران مرا از اقصای زمین بیار. یعنی هر کی را که به اسم من نامیده شده است و من او را برای جلال خود آفریدم، او را به وجود آوردم و او را ساختم.
قومی را بیرون آر که کور هستند، گرچندی که چشم دارند، و کر هستند گرچندی که گوش دارند. بگذار همه خلقها با هم فراهم آیند و قبیله ها جمع شوند. کیست از میان آنها که این را بیان نماید و پیام های پیشینه را به ما برساند؟ بگذار شاهدان خود را بیارند تا که خود را سفید کنند، و یا آن شاهدان بشنوند و بگویند حق است و راست، اما شما میگوید خداوند، و بنده من که او را برگزیدم شاهدان من می باشد، تا شما بدانید و به من ایمان آورید و درک نمایید که این من هستم و پیش از من خدای نبود و بعد از من نخواهد بود. من خداوند هستم و غیر از من نجات دهنده نیست. من پیشکی گفتم و نجات دادم و پیام رسانیدم، و در میان شما خدای دیگر نیست و شما شاهدان من می باشید، می گوید خداوند، و من خدا هستم. از امروز نیز من همانم و کسی نیست که از دست من رها کند. من عمل خواهم کرد و کیست که این را باطل نماید؟ خداوند که رها کننده شما و قدوس اسرائیل است چنین می گوید: به خاطر شما من به بابل فرستادم و همه آنها را همچون گریزه ها فرود آوردم و کلدانیان را در کشتی هایی که مایه وجد آنها بود. من خداوند قدوس شما هستم، آفریننده اسرائیل و پادشاه شما. چنین می گوید خداوند که او راه در بحر و جاده در آبهای عظیم کشاده است. عرابه ها و اسپان، لشکر و قوت را بیرون آورده است، تا که یک جای خوابیده دیگر نخیزند، و آنها طرف به حال گردیده مثل پلته کتانی خاموش شدند. اما وقایع پیشینه را به خاطر نآورید و به معجزات قدیمی دقت ندهید. اینک من چیزی نو می سازم که آن الحال به ظهور می آید. مگر از آن واقف نیستید؟ به یقین راه در بادیه و نهرها در بیابان به وجود خواهم آورد. حیوانات صحرا، شغالان و شترمرغان مرا مدح خواهند کرد، زیرا که من آب در بادیه و نهرها در بیابان به وجود آوردم، تا که قوم برگزیده خود را سیراب نمایم. که این قوم را من برای خود به میان آوردم تا حمد و ثنای مرا بخوانند. ولی تو ای یعقوب مرا نخواندی و تو ای اسرائیل از عبادت من به تنگ آمدی. بر رهای قربانی سوختنی خود را برای من نآوردی و با ذبح‌های خود مرا جلال ندادی. من تو را با هدیه ها به زحمت نانداختم و با لیبونا به تو گرانی نکردم. تو برای من به نقره نی اتراگین نخریدی و با چربوی ذبح‌های خود مرا سیر نکردی، بلکه با خطاهای خود مرا زحمت دادی و با گناههای خود به من گرانی کردی. من همانم که گناههای تو را به خاطر خودم محو می نمایم و خطاهای تو را به یاد نخواهم آورد. مرا خاطر رسان نما، با همدیگر محاکمه خواهیم کرد. دلیل‌های خود را بیار تا که سفید شوی. پدر اولین تو گناه کرد و شفاعتگران تو به من عاصی شدند. بنابراین من سروران قدس را از قدسیت محروم نمودم و یعقوب را به هلاکت و اسرائیل را به تحقیر محکوم کردم. کتاب اشعیا نبی باب 44. وعده درباره روح القدس، درباره بیاندیشگی شرارت. ولی اکنون ای بنده من یعقوب بشنو و ای اسرائیل که من تو را برگزیدم. خداوند که تو را آفریده است و تو را از بطن به وجود آورده است و تو را یاوری می دهد چنین می گوید: ای بنده من یعقوب نترس، و ای یشورون که تو را برگزیدم، زیرا که آب بر تشنه و چشمه ها بر خشکی خواهم ریخت. روح خود را بر نسل تو و برکت خود را بر ذریات تو خواهم ریخت، و آنها در میان علف مثل درختان بید نزد جویهای آب خواهند سبزید. یکی خواهد گفت من از آن خداوند هستم و دیگری خود را به نام یعقوب خواهد خواند و دیگری با دست خود خواهد نوشت از آن خداوند هستم و نام اسرائیل را لقب خود خواهد ساخت.
خداوند که پادشاه اسرائیل و رها کننده اوست، یعنی خداوند لشکرها چنین میگوید: من اولین هستم و من آخرین هستم و غیر از من خدای نیست. و مثل من کیست که پیام دهد و آن را بیان نماید و به پیام من مانند سازد از زمانی که من قوم قدیمی را به وجود آوردم؟ پس بگذار آنچه را که واقع می شود و آنچه را که در آینده فرا خواهد رسید با آنها اعلان نمایند. نترسید و هراسان نشوید. من آخر به شما از قدیم الایام اعلان کردم و خبر دادم و شما شاهدان من هستید. آیا غیر از من خدای هست و کوهپاره نیست که من از آن خبر نداشته باشم؟ آنهایی که صنم می سازند سراسر ناچیزند و چیزهای پسندیده آنها هیچ فایده نمی بخشد و آنها شاهدان خودشان می باشند. نمی بینند و نمی دانند تا که خجل شوند. کسی که خدای ساخته است و صنم می ریخته است و چی فایده به او می بخشد؟ آخر همه شریکان او خجل خواهند شد، چون که این هنرمندان خودشان از بین آدمانند. بگذار همه‌شان جمع آمده بیستند. آنها هراسان گردیده یک جای خجل خواهند شد. آهنگر از آهن تیشه می سازد و آن را در اخگر کار می کند و با پتک‌ها صورت به آن می بخشد و با قوت بازوی خود آن را به وجود می آورد، در حالتی که گرسنه مانده بی قوت می شود و آب ننوشیده بی مجال می گردد. نجار بر چوب ریسمان کشیده با قلم آن را نشانه می کند، بارنده آن را می تراشد و با پرگار آن را طرح می کشد و آن را مثل اندام انسان، مثل جمال آدمیزاد می سازد تا که آن در خانه جایگیر شود. ارزها را او برای خود می برد و چنار و بلوط را می گیرد. آنها را از میان درختان جنگل برای خود خوش می کند. درخت غار را می شناند و باران آن را کلان می کند. و چوب آن برای انسان چون سوزشواری کار می آید و او از آن گرفته خود را گرم می کند و آن را سوزانیده نان می پزد و از این چوب خدای ساخته آن را پرستش می نماید. صنمی به وجود آورده پیش آن سجده می کند. نصف آن را در آتش می سوزاند، با قسم دیگرش گوشت را کباب می کند و کباب را خورده سیر می شود و گرم شده می گوید: وه، اکنون گرم شدم، روی آتش را دیدم. و از بقیه این چوب خدای یعنی صنمی برای خود می سازد، پیش آن سجده می نماید و آن را می پرستد و نزد آن دعا خوانده می گوید: مرا نجات ده، زیرا که تو خدای من هستی. آنها نمی دانند و نمی فهمند، زیرا چشمهاشان بسته شده است تا که نبینند و دلهاشان تا که درک نکنند. و او به دل خود نمی گذراند و دانش و خرد ندارد که بگوید: یک قسم آن را در آتش سوزانیدم و بر اخگر آن نان پختم و گوشت را کباب کرده خوردم. آیا از بقیه آن یک چیز زشت به وجود آورم؟ آیا به غول چوب سجده نمایم؟ او باد می پیماید، دل گمراهش او را در اشتباه می اندازد و او نمی تواند جان خود را رها کرده بگوید: آیا آنچه در دست راست من است دروغ نیست؟ اینها را در خاطر نگاه دار ای یعقوب و ای اسرائیل، زیرا که تو بنده من هستی. من تو را به وجود آوردم. تو بنده من هستی ای اسرائیل. تو از خاطر من فراموش نخواهی شد. گناههای تو را مثل ابر و خطاهای تو را مثل شهاب محو کردم. و من رجوع نما، زیرا که من تو را رهانیدم. ترنم نما ای افلاک، زیرا که خداوند این را به عمل آورده است. ندا کنید ای عمقهای زمین، با شادی آواز بلند کنید ای کوهها و جنگلها و هر درختی که در آنها باشد، زیرا که خداوند یعقوب را رهانیده است و در اسرائیل جلال خواهد یافت. خداوند که رها کننده توست و تو را از بطن به وجود آورده است چنین میگوید: من خداوند هستم که همه چیز را به عمل آوردم. افلاک را به تنهایی پهن کردم، زمین را گستردم. کیست که آن وقت با من باشد؟ او علامتهای کاذبان را باطل می نماید و ساحران را از عقل بیگانه می کند.
حکیمان را قفا می گرداند و دانش آنها را به حماقت تبدیل می دهد. او کلام بنده خود را به عمل می آورد و مشورت الچیان خود را به اجرا می رساند. او درباره یروشلیم می گوید مسکن خواهد شد و درباره شهرهای یهودا آنها بینا خواهد شد و خرابه های آن را از نو برقرار خواهم کرد. او به ورطه می گوید خشک شو و نهرهای تو را خشک خواهم کرد. نبوت درباره کوروش و درباره آنکه عزرا و نهمیا سلطنت را از نو برقرار می کنند. او درباره کوروش می گوید وی چوپان من است و هر آنچه را خواستم به اجرا خواهد رسانید. و درباره یروشلیم می گوید بینا خواهد شد و درباره معبد بنیاد تو نهاده خواهد شد. کتاب اشعیا نبی باب 45. دوام نبوت. خداوند به مسیح خود به کوروش چنین میگوید من دستی راستی تو را گرفتم تا خلقها را پیش تو مغلوب نمایم و من کمرهای پادشاهان را خواهم کشاد تا که درها پیش تو کشاده شود و دروازه ها بسته نشود. من پیشا پیش تو خواهم رفت و ناهمواری ها را هموار خواهم کرد. درهای میسین را پاره پاره خواهم کرد و غلقه های آهنین را خواهم شکست و خزینه های ظلمات و گنج های نهانی را به تو خواهم داد تا بدانی که من خداوندی که تو را به نام تو خواندم خدای اسرائیل هستم. به خاطر بنده خود یعقوب و برگزیده خود اسرائیل تو را به نامت خواندم و محترم داشتم گرچند که تو مرا نمی شناختی. خداوند به اسرائیل خاطر رسان می نماید که نجات تنها در اوست. من خداوند هستم و دیگری نیست. غیر از من خدای نیست. من کمری تو را بستم گرچند که تو مرا نمی شناختی تا که از طلوع آفتاب و از غروب آن بدانند که جز از من نیست. من خداوند هستم و دیگری نیست. من روشنایی را به وجود می آورم و ظلمات را می آفرم. صلح و آسایشتگی برقرار می نمایم و مصیبت ها را به وجود می آورم. من خداوند همه اینها را به عمل می آورم. ای افلاک از بالا بباران تا که ابرها عدل و انصاف را فرو ریزد. بگذار زمین روی خود را بگشاید تا که نجات را به میان آورد و عدل و انصاف با آن نمو کند. من خداوند این را آفریدم. ای وای بر کسی که با آفریننده خود مناقشه می کند در صورتی که خودش سفالپاره از سفالپاره های روی زمین است. آیا گیل به کوزه‌گر می گوید چه چیزی ساخته ای؟ و یا مصنوع تو می گوید او دست ماهر ندارد. ای وای بر کسی که به پدر خود گوید چرا تو مرا به دنیا آورده ای و به مادر خود چرا تو مرا زاییده ای؟ خداوند که قدوس اسرائیل و آفریننده وی است چنین می گوید آیا شما درباره آینده پسران من به من سوال می دهید و درباره عمل دستهای من مرا امر می فرمایید؟ من زمین را به وجود آوردم و انسان را بر آن آفریدم. دستهای من افلاک را پهن کرده است و همه لشکرهای آن را من امر فرمودم. من او را برای عدالت برانگیختم و همه راههایش را هموار خواهد کرد. او شهر مرا بینا خواهد کرد و مطرودان مرا خواهد فرستاد، لیکن نه در عوض فدیه و نه در عوض انعام ها، میگوید خداوند لشکرها. خداوند چنین میگوید ثروت مصر و تجارت حبش و اهل سبا که مردمی بلند قامتند از حدود تو خواهند گذشت و از آن تو خواهند شد. آنها از پی تو خواهند رفت، در زنجیرها خواهند گذشت و پیش تو سجده نموده با دعا به تو خواهند گفت خدا فقط در توست و غیر از او خدای دیگر نیست. و یقین تو خدای مستور هستی. ای خدای اسرائیل، ای نجات دهنده. همه هنرمندان صنمساز خجل و رسوا خواهند شد. آنها یک جایه بر رسوایی خواهند رفت. اما اسرائیل در خداوند نجات خواهد یافت
که نجات جاودانی خواهد بود. شما تا ابد خجل و رسوا نخواهید شد. زیرا خداوندی که افلاک را آفریده است چنین میگوید: او خدایی است که زمین را به وجود آورده است و ساخته است. او آن را برقرار نموده است. آن را نه از برای آن آفریده است که بادیه باشد، بلکه از برای آن به وجود آورده است که مسکون باشد. من خداوند هستم و دیگری نیست. به طور نهانی در مکان تیره زمین سخن نراندم و نسل یعقوب نگفتم مرا بیهوده بجویید. من خداوند حق گوی هستم که چیزهای راست را بیان میکنم. جمع شده بیایید و با هم نزدیک شوید ای رستگاران خلقها، آنهایی که صنم چوبین خود را برداشته میگردند و پیش خدایی که نمیتواند نجات دهد دعا میگویند. نادان هستند. بگویید و پیشنهاد کنید و با هم مشورت نمایید. کیست که این را از قدیم الایام اعلان نموده از آن زمان پیشکی گفته است؟ آیا نه من که خداوند هستم و غیر از من خدای دیگری نیست؟ خدای عادل و نجات دهنده جز از من نیست. به من رجوع نمایید و نجات خواهید یافت ای تمام اقصای زمین، زیرا که من خدا هستم و دیگری نیست. به ذات خود قسم خوردم، از دهان من راستی کلامی برنگشتنی بیرون آمده است که پیش من هر زانوی خم خواهد شد و هر زبانی به اسم من قسم خواهد خورد و هر کس خواهد گفت عدالت و قدرت برای من فقط در خداوند است. همه آنهایی که بر او غضب داشتند سوی او خواهند آمد و خجل خواهند شد. تمام نسل اسرائیل در خداوند سفید خواهند شد و جلال خواهند یافت. کتاب اشعیا نبی باب 46. پند به اسرائیل درباره آنکه قادر بودن خداوند و ناچیز بودن بت‌ها را در خاطر نگاه دارند. بیل فرو غلطیده است، نبو سری تسلیم آورده است. بت‌های آنها بر حیوانات و چارپا بار کرده شده است. آن چیزهایی که شما بردار می کردید برای حیوانات لکات باری گران گردیده است. آنها یک جای فرو غلطیده سری تسلیم آوردند. آن بار را نتوانستند رها کنند، بلکه خودشان نیز به اسیری رفتند. مرا بشنوید ای خاندان یعقوب و ای تمامی بقیه خاندان اسرائیل، که از بطن شما را بر خود بار کردم و از رحم شما را برداشتم. و تا پیری شما من همان هستم و تا موی سفیدی شما من شما را خواهم برداشت. من شما را به وجود آوردم و من بر خود بار خواهم کرد و من خواهم برداشت و خواهم رهانید. مرا به کی مانند میکنید و برابر میدانید و مرا به کی مثال میزنید تا که مانندی داشته باشم؟ طلا را از همیان میریزند و نقره را با ترازو بر میکشند. زرگری را کیرا میکنند تا که خدای از آن بسازد. پیش آن سجده میکنند و آن را میپرستند. آن را بر کتف خود برداشته میبرند و در مکانش میگذارند و آن می ایستد و از جایش نمی جنبد. پیش آن داد و فریاد میکنند ولی جواب نمی دهد. آنها را از مصیبتشان رها نمی کند. این را به یاد آورید و خود را دست گیرید. این را ای آسیان به دل خود گذرانید. پیام های پیشینه را از زمان قدیم به یاد آورید، زیرا که من خدا هستم و خدای دیگری نیست و امثال من نیست. عاقبت را از ابتدا و آنچه را که هنوز روی نداده است از قدیم بیان می نمایم. من می گویم اراده من اجرا خواهد شد و هر آنچه را که خواستم به جا خواهم آورد. عقاب را از شرق، اجرا کننده قرار خود را از کشوری دوردست خواندم. آنچه گفتم یقینا به عمل خواهم آورد. آنچه پیش بینی نمودم یقینا اجرا خواهم کرد. مرا بشنوید ای سخت دلان که از عدالت دور شده اید. من عدالت خود را نزدیک آوردم و آن دور نیست و نجات من تأخیر نخواهد کرد و نجات را در سیان برای اسرائیل که شکوه من است خواهم بخشید. کتاب اشعیا نبی باب 47. داوری بر بابل.
فرود آمده بر خاک بنشین ای دختری باکیره بابیل. به کرسی بر زمین بنشین ای دختری کلدانیان. زیرا که دیگر تو را نازنین و لطیف نخواهند خواند. دستاس را گرفته آرد را آز کن. حجابت را بکش، دامنت را بردار و ساقهایت را برهنه کرده از نهرها عبور نما. عورت تو آشکار خواهد شد، ننگ تو نیز نمودار خواهد گردید. من انتقام خواهم گرفت و کسی را روی خاطر نخواهم کرد. رها کننده ما اسم او خداوند لشکرها قدوس اسرائیل است. خاموش بنشین و به ظلمات برو ای دختری کلدانیان. زیرا که دیگر تو را خاتون مملکت ها نخواهند خواند. من بر قوم خود خشم گرفتم، میراث خود را خوار داشتم و آنها را به دست تو سپردم. اما تو به آنها رحم نکردی، یوغ خود را بر پیران بغایت گران کردی و تو گفتی تا ابد خاتون خواهم بود. تا به درجه که به همه این چیزها دقت ندادی و عاقبت کار را به خاطر نآوردی. و اکنون این را بشنو ای ناز پرورد که بے پروا نشسته ای و در دل خود میگویی من هستم و غیر از من دیگری نیست. من بیوه نخواهم شد و تلفات فرزندان را نخواهم دید. ولی این دو چیز، تلفات فرزندان و بیوگی، و ناگاه در یک روز بر سری تو خواهد آمد. صرف نظر از فراوانی جادوهایت و قوت بزرگ افسونهایت، آنها به اندازه کامل بر تو فرو خواهد آمد. و حالان که تو به شرارت خود امید بسته گفتی کسی نیست که مرا بیند، حکمتت و دانشت تو را گمراه کرد و تو در دل خود گفتی من هستم و غیر از من دیگری نیست. و مصیبت بر سر تو خواهد آمد که دفع آن را نخواهی دانست و فلاکت بر تو فرود خواهد آمد که به پیشگیری آن قادر نخواهی بود. و هلاکت ناگهان به سر تو خواهد آمد که علاج آن را نخواهی دانست. پس در افسونهای خود و در فراوانی جادوهای خود که برای آنها از جوانی خود جد و جهد نموده قایم باش. شاید منفعت توانی دید، شاید ایستادگی توانی کرد. از فراوانی مشاوران خود لکات شده ای. بگذار رصدبندان افلاک، ستاره شناسان و آنهایی که به حسب هلالها پیشگویی میکنند برخواسته تو را از آنچه به سرت خواهد آمد نجات دهند. اینک آنها مثل کاهریزند، آتش آنها را خواهد سوزانید. آنها جان خود را از علنگه نتوانند رهانید. نه اخگر باقی خواهد ماند که گرم شوند، نه آتشی که پیش آن نشینند. آنهایی که برایشان جد و جهد نموده ای برای تو چنین خواهند بود. و آنهایی که از جوانی تو در گرد و پیشت میگشتند هر یک به خود سرگردان خواهد شد و کسی نخواهد بود که تو را نجات دهد. کتاب اشعیا نبی باب 48. نجات اسرائیل به واسطه بنده مقدس خدا خواهد آمد. این را بشنوید ای خاندان یعقوب که به نام اسرائیل خوانده می شوید و از چشمه یهودا به وجود آمدید و به اسم خداوند قسم می خورید و خدای اسرائیل را ذکر می کنید، لیکن نه از روی راستی و نه از صدق دل. زیرا آنها که خود را از فقرای شهر مقدس می خوانند بر خدای اسرائیل اعتماد می نمایند. اسم او خداوند لشکر هاست. وقایع پیشینه را من از قدیم اعلان نمودم و از دهان من برآمده است و من آنها را بیان کردم. ناگهان به عمل آوردم و اجرا شده است. از بس که من می دانستم که تو سخت دل هستی و رگ و پی گردنت آهنین و پیشانیت مسین است. بنابراین به تو از قدیم اعلان نمودم، پیش از وقوع تو را خبردار کردم که مبادا بگویی بت من این را به عمل آورده است و صنم من و هیکل ریخته من این را امر فرموده است. آنچه شنیده ای به همش نظر انداز، شما آخر این را می توانید تصدیق کنید. از حالا نیز چیزهای تازه را به تو اعلان نمودم و چیزهای نهانیه را که تو نمی دانستی. حالا و نه از قدیم این چیزها آفریده شده است
و تو دیروز آنها را نشنیده ای که مبادا بگویی اینک آنها را می دانستم. هم نشنیده ای هم ندانسته ای و هم گوش تو آن وقت واز نبود. زیرا من می دانستم که تو بسیار خیانتکار هستی و از بطن عاصی نامیده شده ای. به خاطر اسم خود غضبم را نگاه می دارم و برای جلال خود به نفع تو خودداری می نمایم تا که تو را نابود نکنم. اینک من تو را گداختم ولی نه در بوته نقره. تو را در کوره اذیت‌ها امتحان نمودم. به خاطر خودم این کار را خواهم کرد. زیرا که چرا اسم من خوار شود و جلال خود را به دیگری نخواهم داد. مرا بشنو ای یعقوب و ای اسرائیل دعوت شده من. من همان هستم، من اولین هستم و من آخرین هستم. دست من زمین را بنیاد کرده است و یمین من افلاک را گسترده است. چون آنها را دعوت نمایم یک جای خواهند ایستاد. همه اتان جمع شوید و بشنوید. کیست از میان بتها که این وقایع را پیشگویی کرده باشد؟ خداوند ورا دوست داشته است، وی اراده او را در بابل بجا خواهد آورد و بازوی او را بر کلدانیان ظاهر خواهد کرد. من گفتم و او را دعوت نمودم، او را آوردم و او در راه خود موفقیت خواهد یافت. و من نزدیک آمده این را بشنوید. از ابتدا هم من به طور نهانی سخن نراندم. از زمانی که این به وقوع می آید من در آنجا هستم. و الحال خداوند خدا مرا فرستاده است و روح او بر من است. خداوند که رها کننده تو و قدوس اسرائیل است چنین می گوید: من خداوند خدای تو هستم و تو را تعلیم می دهم که به خودت فایده برسانی و تو را به راه هدایت می نمایم که باید با آن بروی. کاش که به احکام من گوش می دادی. آنگاه آسایشتگی تو مثل نهر و عدالت تو مثل موجهای بحر می بود و نسل تو مثل ریگ و ذریات کمر تو مثل ذره های آن می بود. نام وی از حضور من محو و نابود نمی شد. از بابل بیرون آید، از میان کلدانیان شتابان بروید. این را با آواز ترنم خبر دهید و اعلان نمایید تا اقصای زمین این را انتشار کنید. بگویید: خداوند بنده خود یعقوب را رها کرد و آنها تشنگی نکشیدند، گرچند که او آنها را با راههای خرابزار برد. از کوه پاره برای آنها آب برآورد. کوه پاره را شکاف کرد و آب جاری شد. برای شریران آسایشتگی نخواهد بود، می گوید خداوند. کتاب اشعیا نبی باب 49. قدوس رها کننده اسرائیل خواهد بود. مرا بشنوید ای جزیره ها و گوش اندازید ای قبیله های دوردست. خداوند مرا از بطن دعوت نموده است. از امعای مادرم اسم مرا ذکر کرده است و دهان مرا مثل شمشیر تیز ساخته است. مرا به زیر سایه دست خود پناه کرده است و مرا تیر سفته گردانیده در تیرکش خود پنهان داشته است و به من گفته است: تو بنده من هستی ای اسرائیل که به وسیله تو من جلال خواهم یافت. و من گفتم: برابس من زحمت کشیدم، قوت خود را بیهوده و بی ثمر صرف نمودم. اما حق من با خداوند است و مزد من با خدای من است. و الحال خداوند که مرا از بطن برای بندگی خود آفریده است می گوید که یعقوب را سوی او برگردانم و اسرائیل نزد او جمع شوند. و من در نظر خداوند محترم خواهم شد و خدای من قوت من خواهد بود. و او می گوید: از بس که تو بنده من خواهی بود، چیزی سهل است که سبطهای یعقوب را از نو برقرار نمایم و بقیه های اسرائیل را برگردانم. بلکه همچنین تو را نور خلقها خواهم گردانید تا که نجات من تا اقصای زمین برسد. خداوند که رها کننده اسرائیل و قدوس اوست و نفرت زده مردم و مکره های خلقها و بنده حاکمان چنین می گوید: پادشاهان دیده به پا خواهند خست، میران سجده خواهند کرد به خاطر خداوند که امین است، به خاطر قدوس اسرائیل که تو را برگزیده است. خداوند چنین می گوید: در حین مرحمت تو را اجابت نمودم
و در روز نجات تو را یاوری دادم و تو را نگهبانی خواهم کرد و تو را قوم عهد خواهم گردانید تا که زمین را از نو برقرار نمایم و میراث‌های ولنگار شده را به وارثان برگردانم و به بندیان بگویم بیرون آیید و به آنهایی که در ظلماتند پیش نور بیایید. آنها در راه‌ها خواهند چرانید و بر هر تپه چراگاه آنها خواهد بود. گرسنه و تشنه نخواهند ماند و گرما و آفتاب آنها را نخواهد سوزانید، زیرا که رحم خورشان آنها را هدایت خواهد نمود و نزد چشمه‌های آب آنها را خواهد برد و همه کوه‌های خود را به راه مبدل خواهم نمود و همه جاده‌های من بلند خواهد شد. اینک بعضی از جای دوردست خواهند آمد و اینک بعضی از شمال و از غرب و بعضی از زمین سینیم. شادی نما ای افلاک، به وجد آی ای زمین و آواز خرسندی برآرید ای کوه‌ها، زیرا که خداوند قوم خود را تسلی می‌دهد و به ستم دیدگان خود رحم می‌کند. ولی سیان می‌گوید خداوند مرا ترک نموده است و خدا مرا فراموش کرده است. آیا زن بچه شیرمک خود را فراموش کرده به پسر بطن خود رحمش نمی آید؟ و اینها فراموش کنند هم من تو را فراموش نخواهم کرد. اینک من تو را بر کف دستهای خود نقش کشیدم. حصارهای تو دایم پیش نظر من است. پسران تو شتابان خواهند آمد، آنهایی که تو را ویران و خراب کردند از تو بیرون خواهند رفت. چشمان خود را به هر جانب بلند نموده بینگر، همه اشان جمع شده سوی تو می آیند. به حیاتم قسم می گوید خداوند که تو همه آنها را مثل زیور در بر خواهی کرد و مثل عروس خود را با آنها آرا خواهی داد. زیرا که ویرانه های تو و خرابه های تو و زمین ولنگار تو آباد گردیده، حالا تو از بسیاری ساکنان تنگ خواهی شد و محو کنندگانت از تو دور خواهند گردید. باز پسرانت که در غربت به دنیا آمدند و سمع تو به یکدیگر خواهند گفت این مکان برای من تنگ است، دورتر برفت تا که من جایگیر شوم. و تو در دل خود خواهی گفت کیست که اینها را برای من زاییده است؟ و حالان که من فرزند گم کرده و نازای جلای وطن و غریب بودم، پس کیست که اینها را به وایه رسانیده است؟ من آخر تنها مانده بودم، پس اینها کجا بودند؟ داوری بر ستمگران اسرائیل. خداوند خدا چنین میگوید: اینک دست خود را سوی خلقها بلند خواهم کرد و لیوای خود را سوی قومان خواهم برافراشت و آنها پسرانت را در آغوش خود خواهند آورد و دخترانت بر کتف آنها برداشته خواهند شد و پادشاهان مربیان تو و ملکه هاشان دایه های تو خواهند بود. روی بر زمین نهاده به تو سجده خواهند کرد و خاک پای تو را خواهند لیسید و تو خواهی دانست که من خداوند هستم و امیدواران من خجل نخواهند شد. آیا ممکن است که از دست زورآور غنیمت وی گرفته شود و اسیران از دست ستمگر خلاصی یابند؟ اما خداوند چنین میگوید: اسیران نیز از دست زورآور گرفته خواهند شد و غنیمت ستمگر خلاصی خواهد یافت، چون که من با دشمنانت خواهم جنگید و من پسرانت را نجات خواهم داد و با آنهایی که بر تو ستم میکنند گوشت خودشان را خواهم خورانید و آنها از خون خود چون از شراب مست خواهند شد و هر بشر خواهد دانست که من خداوند نجات دهنده تو و رها کننده تو نیرومند یعقوب هستم. کتاب اشعیا نبی باب 50. به زلالت افتادن قدوس خدا. خداوند چنین میگوید: طلاق نامه مادرتان که من با آن او را راندم کجاست؟ یا کیست از قرضخواهان من که شما را به وی فروختم؟ شما آخر به سبب گناه های خود فروخته شده اید و مادرتان به سبب جنایت های شما رانده شده است. چرا وقتی که من آمدم کسی نبود؟ وقتی که من ندا کردم کسی جواب نداد؟ آیا دست من از رها کردن کوتاه شده است؟ و آیا در من قوت نیست که خلاصی دهم؟
با عتاب خود آخر من بحر را خشک می کنم، نهرها را به بیابان تبدیل می دهم، به طوری که ماهی آنها از بی‌آبی بوی می گیرد و از تشنگی می میرد. من آسمان را کسوت سوگواری می پوشانم و پلاس را پرده آن می گردانم. خداوند خدا زبانی دانشجویان را به من داده است تا که توانم به مجال را با کلام دستگیری نمایم. او صبح به صبح بیدار می کند، گوش مرا بیدار می کند تا که مثل دانشجویان بشنوم. خداوند خدا گوش مرا کشاده است و من مقابلت نکردم، عقیب نگشتم. من تخت پشتم را به ضربه‌زنها و رخسارم را به ریشکنها دادم. رویم را از خاریها و توفکنیها پنهان نکردم. و خداوند خدا به من یاوری می کند، بنابراین من خجالت نمی کشم. بنابراین من روی خود را مثل سنگ چقماق نگاه می دارم و می دانم که خجل نخواهم شد. سفید کننده من نزدیک است. کیست که تواند با من مباحثه نماید؟ یک جایه بیستیم. کیست که تواند به من دعوا کند؟ بگذار نزدیک آید. خداوند خدا آخر به من یاوری می کند. کیست که تواند مرا عیبدار کند؟ همه آنها آخر مثل جامه جغده جغده خواهند شد. آنها را کویه خواهد زد. کیست از شما که از خداوند می ترسد و به آواز بنده او گوش می دهد؟ هر کسی که در تاریکی قدم گذار بوده روشنایی نداشته باشد، بگذار به اسم خداوند توکل نماید و به خدای خود تکیه کند. اینک همه شما که آتش می افروزید و شراره ها می پاشید در علنگه آتش خود و در شراره هایی که برافروخته اید قدم گذار باشید. این برای شما از دست من است، در اندوه خواهید خوابید. کتاب اشعیا نبی باب 51. نجات آینده اسرائیل. مرا بشنوید ای مشتاقان عدل و انصاف، ای طالبان خداوند. و صخره‌ای که از آن کنده شده اید و به عمق حفره‌ای که از آن بیرون آورده شده اید نظر اندازید. به پدرتان ابراهیم و به سارا که شما را زاییده است نظر اندازید. زیرا وقتی که من او را دعوت نمودم، او یک نفر بود و او را برکت دادم و او را افزون گردانیدم. به یقین خداوند سیان را تسلی خواهد داد، تمامی خرابزار آن را تسلی خواهد داد و بیابان آن را مثل عدن و صحرای آن را مثل باغ خداوند خواهد گردانید. شادی و خرسندی، شکرانه و آواز سرود در آن شنیده خواهد شد. ای قوم من به من دقت نمایید و ای قبیله من به من گوش دهید. زیرا که شریعت از جانب من خواهد برآمد و من انصاف خود را مثل نور بر قومان خواهم پاشید. عدالت من نزدیک است، نجات من ظاهر شده است. بازوهای من قومان را داوری خواهد نمود. جزیره ها به من امیدوار شده و بازوی من توکل خواهند کرد. چشمان خود را سوی آسمان بلند کنید و به پایان سوی زمین نظر اندازید. زیرا که آسمان مثل دود پراکنده خواهد گردید و زمین مثل جامه جغده جغده خواهد شد و ساکنانش نیز خواهند مرد. ولیکن نجات من تا ابد باقی خواهد ماند و عدالت من خاتمه نخواهد یافت. مرا بشنوید ای عدالت شناسان، ای قومی که شریعت من در دل شماست. از مذمت مردم نترسید و از تحقیر آنها نهراسید. زیرا که آنها را مثل لباس کویه خواهد زد و کرم آنها را مثل پشم خواهد خورد. ولیکن عدالت من تا ابد و نجاتی من به طور دائمی باقی خواهد ماند. بیدار شو ای بازوی خداوند، بیدار شو و جامه قدرت را در بر کن. مثل ایام قدیم و دوره های دیرین بیدار شو. آیا تو همان نیستی که رهب را کشته ای و نهنگ را نابود کرده ای؟ آیا تو همان نیستی که بحر و آبهای ورطه عظیم را خشک کرده ای و عمقهای بحر را به راه تبدیل داده ای تا که رستگاران عبور نمایند؟
و رستگاران خداوند برگشته با ترنم به سیان خواهند آمد و خرسندی ابدی بر سر آنها خواهد بود. آنها به شادی و خرسندی نائل خواهند گردید و اندوه و فغان نیست خواهد شد. من تسلی دهنده شما هستم. تو کیستی که از انسانی میرنده میترسی و از پسر آدم که مثل گیاه است؟ و تو خداوند را که آفریننده توست و او آسمان را گسترده است و زمین را بنیاد کرده است فراموش میکنی و همیشه هر روز از خشم ستمگر وقتی که وی برای نابود کردن آماده میگردد هراسان میشوی. ولی خشم ستمگر کجاست؟ به زودی بندی رها خواهد شد و اندرون چاه نخواهد مرد و نانش کمی نخواهد کرد. من خداوند خدای تو هستم که بحر را به جوش و خروش می آورم تا که موجهایش نعره کشد. خداوند لشکرها اسم من است و من کلام خود را در دهان تو گذاشتم و در سایه دست خود تو را پنهان کردم تا که آسمان را برقرار نمایم و زمین را بنیاد کنم و به سیان بگویم تو قوم من هستی. هوشیار شو برخیز ای یروشلیم که تو از دست خداوند کاسه غضب او را نوشیده ای. دوردی کاسه زهرآلود را نوشیده خالی کرده ای. از همه پسرانی که وی زاییده است یکی نبود که او را راهبری نماید و از همه پسرانی که وی به وایه رسانیده است یکی نبود که دست او را گیرد. دو فلاکت به سر تو آمده است. کیست که به تو همدردی اظهار کند؟ تهلکه و شکست، قحطی و شمشیر. کیست که تو را تسلی دهد؟ پسران تو بیمجال گردیده در سر هر کوچه مثل گاومیشی به دام افتاده خوابیدند در حالتی که از غضب خداوند از عتاب خدای تو پر شدند. پس این را بشنو ای شوربخت و ای مست و مدهوش ولی نه از شراب. خداوند و خدای تو که قوم خود را پشتیبانی میکند چنین میگوید: اینک من کاسه زهرآلود را دوردی کاسه غضب خود را از دست تو میگیرم. تو آن را دیگر نخواهی نوشید و آن را به دست کسانی که بر تو ستم میکنند میدهم که آنها به جان تو میگفتند سرنگون شو تا از بالایت بگذریم. و تو تخت پشت خود را مثل زمین و مثل کوچه برای راهگذران گردانده ای. کتاب اشعیا نبی باب 52. رویای یروشلیم در ایام ملکوت خداوند. بیدار شو ای سیان، بیدار شو و جامه قدرت خود را دربر کن. لباس شفقت خود را بپوش ای یروشلیم، ای شهر مقدس. زیرا که نامختون و پلید دیگر وارد تو نخواهد شد. خود را از خاک بیفشان، برخاسته بنشین ای یروشلیم. زولانه ها را از گردن خود بکشا ای دختری اسیر شده سیان. زیرا که خداوند چنین میگوید: مفت فروخته شده اید و به نقره رها خواهید شد. زیرا که خداوند خدا چنین میگوید: قوم من در ابتدا به مصر فرود آمدند تا که در آنجا سکونت کنند و پس از آن اشور بیهوده بر آنها ستم کرده است. و اکنون مرا در اینجا چه مقصود است میگوید خداوند، در صورتی که قوم من مفت گرفته شدند؟ حاکمانشان آنها را به داد می آورند میگوید خداوند و همیشه هر روز اسم من خوار داشته می شود. بنابراین قوم من اسم مرا خواهند شناخت. بنابراین در آن روز خواهند دانست که من همان هستم که میگوید: اینک من حاضرم. چگونه زیباست بر کوهها پایهای مبشر که از صلح و آسایشتگی بشارت می دهد، از نیکی بشارت می دهد، نجات را اعلان می کند و سیان می گوید خدای تو سلطنت می راند. آواز دیدبانان توست که آواز بلند کرده یک جای ترنم می نمایند، زیرا با چشمان خود می بینند که خداوند به سیان بر می گردد. با شادی آواز بلند کرده یک جای ترنم نماید ای خرابه های یروشلیم. زیرا که خداوند قوم خود را تسلی داده یروشلیم را رها کرده است.
خداوند بازوی مقدس خود را پیش نظر همه خلقها برهنه کرده است و تمام اقصای زمین نجات خدای ما را خواهند دید. دور شوید از آنجا بیرون آید و چیزی ناپاک نرسید. از میان آن بیرون روید، خود را تازه کنید، ای آنهایی که ظرفهای خداوند را میبردارید. زیرا که شتابان بیرون نخواهید رفت و گریزان روانه نخواهید شد، زیرا که پیشا پیش شما خداوند خواهد رفت و ساقه شما خدای اسرائیل خواهد بود. اینک بنده من کامیاب خواهد گردید، عالی قدر و بالا دست و نهایت درجه بلند خواهد شد. چنان که بسیار کسان از تو در حیرت مانده بودند، زیرا که نمود او از هر شخص و سیمای او از بنی آدم بیشتر معیف شده بود. آنچنان او خلقهای زیاد را در حیرت خواهد انداخت. پادشاهان پیش او دهان خود را خواهند بست، زیرا آنچه را که به آنها حکایت کرده نشده بود خواهند دید و آنچه را که نشنیده بودند خواهند فهمید. کتاب اشعیا نبی باب 53. قربانی مسیح معاون بنده خدا. کیست که به آوازه به گوش ما رسیده باور کرده باشد و کیست که بازوی خداوند بر وی ظاهر گردیده باشد؟ او مثل نوده به حضور خداوند رویده است و مثل ریشه از زمین خشک. او را نه سیمای بود نه جمال تا هوس کنیم که به او نظر اندازیم، و نه نموده بود تا مشتاق دیدارش گردیم. او منفور بود و رد مردم، دردمند و رنجور و مثل کسی که از وی روی می گردانند. او منفور بود و ما او را پسند نمی کردیم، اما او بیماری های ما را به سر می برد و به دردهای ما مبتلا بود، ولیکن ما گمان بردیم که او را خدا زده به مصیبت و اذیت ها گرفتار کرده است. و حالا آنکه او از جنایت های ما مجروح و از گناه های ما افسرده خاطر شده است، سزای آسایشتگی ما بر اوست و به واسطه جراحت های او ما شفا یافتیم. همه مثل گوسفندان گمراه بودیم، هر یک برای خود می رفتیم و خداوند گناه همه ما را به گردن او ماند. او ستم کشید ولی گردن فراورد و دهان خود را باز نکرد. مثل گوسفندی که برای ذبح برده می شود و مثل بره که نزد پشم تراشانش بی زبان است، او همچنان دهان خود را باز نکرد. او از بند و از داوری گرفته شد و کیست که با نسل او مصاحبه نماید؟ زیرا که او از زمین زنده ها قطع کرده شد. برای گناه های قوم من به او آسیب رسید و قبر او را با شریران تعیین کردند. ولی بعد از مردنش با ثروتدار گورانیدند، گرچنده که او گناه نکرده است و در زبانش مکر نبود. ولیکن خواست خداوند این بود که او را ضربه زده به دردها گرفتار کند. وقتی که او جان خود را کفارت نماید، نسل دیده عمرش دراز خواهد شد و خواست خداوند در دست او میسر خواهد گردید. او از زحمت جان خود ثمر دیده قانع خواهد شد. بنده عادل من با دانش خود مردم بسیاری را سفید خواهد کرد و گناه های آنها را بر دوش خود خواهد برداشت. بنابراین من به او در میان بزرگان حصه خواهم داد و او غنیمت را با زورآوران تقسیم خواهد کرد، در عوض آن که جان خود را به مرگ تسلیم نمود و از جنایتکاران شمرده شد و گناه مردم بسیاری را بر خود بار کرد و برای جنایتکاران شفاعت نمود. کتاب اشعیا نبی باب 54. اسرائیل از نو برپا شده در سیمای عروس خداوند. شاد باش ای بی ذریات که نزاییده ای، ترنم نما و خرسندی بکن که درد زایش نکشیده ای. زیرا پسران زنی که متروک است نظر به زن شوهردار زیادترند، میگوید خداوند. جای خیمه خود را وسیع‌تر بکن تا که پرده های مسکنهایت پهن شود. دریغ ندار، طنابهایت را دراز کرده میخهایت را محکمتر بزن. زیرا که تو به طرف راست و چپ پهن خواهی شد
و نسل تو خلقها را تصرف خواهند نمود و شهرهای خرابه را مسکون خواهند کرد. نترس، زیرا که خجل نخواهی شد و آشفته نشو، زیرا که بدنام نخواهی گردید. چون که خجالت جوانی خود را فراموش خواهی کرد و بدنامی بیوگی خود را دیگر به یاد نخواهی آورد. زیرا که آفریننده تو شوهر توست که اسم او خداوند لشکر هاست و قدوس اسرائیل رها کننده توست. او خدای تمام زمین خوانده خواهد شد، زیرا که خداوند تو را مثل زوجه متروک و افتاده روح دعوت می نماید و مثل زوجه ایام جوانی که مردود بود می گوید خدای تو. با اندک مدت من تو را ترک کردم و با مرحمت بزرگ تو را فراهم خواهم آورد. در آتش غضب روی خود را یک لحظه از تو پنهان داشتم و با احسان ابدی به تو رحم خواهم کرد، می گوید خداوند رها کننده تو. زیرا که این در نظر من مثل آبهای نوح است، چنان که من قسم خوردم که آبهای نوح دیگر بر زمین جاری نخواهد شد. آنچنان من قسم خوردم که بر تو غضب نکنم و تو را مذمت ننمایم. زیرا که کوهها از جای خود دور خواهد شد و تپه ها فتور خواهد رفت، ولی احسان من از تو دور نخواهد شد و عهد صلح و آسایشتگی من فتور نخواهد رفت، می گوید خداوندی که به تو رحم می کند. اسرائیل از نو برپا شده در امنیت. ای شوربخت که در اضطراب افتاده و تسلی نیافته ای. اینک من سنگهای تو را بر سرمه خواهم نهاد و بنیاد تو را بر یاقوت کبود و کنگوره های تو را از یاقوت رومانی و دروازه های تو را از سنگ های بهرمان و تمام دیوار تو را از سنگ های گرانبها خواهم ساخت و همه پسران تو از خداوند تعلیم خواهند یافت و پسران تو را آسایشتگی بزرگی خواهد بود. بر عدالت اساس خواهی یافت، از ستم دور خواهی بود، زیرا که نخواهی ترسید و از دهشت، زیرا که آن به تو نزدیک نخواهد شد. اگر برای جنگ جمع شوند از جانب من نخواهد بود. هر کی بر ضد تو جمع شده است پیش تو فرو خواهد غلتید. اینک من آهنگری را آفریدم که وی انگشت را در آتش دم می دهد و آلت برای کار خود می سازد و من نیز ویرانکار را برای خراب کردن آفریدم. هر آلتی که بر ضد تو ساخته شود موفقیت نخواهد یافت و هر زبانی را که بر ضد تو به مرافعه برخیزد عیبدار خواهی کرد. این است نصیبه بندگان خداوند و سفید کردن آنها از جانب من است، می گوید خداوند. کتاب اشعیا نبی باب 55 درباره نجات جاودانی. ای همه تشنگان سوی آبها بیایید و ای آنهایی که نقره ندارید بیایید بخرید و بخورید و آمده به نقره و به بها شراب و شیر بخرید. چرا نقره را برای آنچه نان نیست و مهنت خود را برای آنچه سیر نمی کند صرف می نماید؟ مرا با دقت بشنوید و چیزهای خوب را بخورید تا که جان شما از فراوانی لذت برد. گوش خود را خم کرده نزد من بیایید، بشنوید تا که جان شما زنده شود و من به شما عهد جاودانی، یعنی مرحمت های با اعتماد داوود را خواهم بخشید. اینک من او را شاهد برای امتها، پیشوا و حاکم قبیله ها گردانیدم. اینک خلقی را که تو نمی شناختی دعوت خواهی نمود و خلقی که تو را نمی شناختند سوی تو خواهند دوید به خاطر خداوند خدای تو و قدوس اسرائیل، زیرا که او تو را شفقت بخشیده است. خداوند را طالب باشد وقتی که او یافت می شود، او را بخوانید وقتی که او نزدیک است. بگذار شریر راه خود را و شخص بدکار فکرهای خود را ترک کرده سوی خداوند برگردد و او به وی رحم خواهد کرد و سوی خدای ما برگردد، زیرا که او بسیار می آمرزد. زیرا که فکرهای من فکرهای شما نیست و راههای شما راههای من نیست، می گوید خداوند.
زیرا چنان که آسمان از زمین بلند است، آنچنان راههای من از راههای شما و فکرهای من از فکرهای شما بلند است. زیرا چنان که باران و برف از آسمان می بارد و با آنجا بر نمی گردد، بلکه زمین را سیراب کرده آن را حاصل خیز و سبز و خرم می گرداند و به زراعتکار تخم و به نانخور نان می بخشد. آنچنان کلامی که از دهان من می براید خواهد بود، وی سوی من بی نتیجه نخواهد برگشت، بلکه آنچه را که من خواستم به جا خواهد آورد و به اجرای آنچه که برایش ورا فرستادم موفق خواهد شد. زیرا که شما با خرسندی بیرون خواهید رفت و با آسایشتگی گسیلانیده خواهید شد. کوه‌ها و تپه‌ها پیش شما با آوازی بلند ترنم خواهند کرد و همه درختان صحرا قرصه خواهند زد. به جای خربوطه سرو خواهد روید و به جای گزنه آس خواهد روید و این برای خداوند جلال علامت جاویدانی محو ناپذیر خواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب 56. دستورها آید به اخلاق. پیشوایان ناباب جزا خواهند دید. خداوند چنین میگوید: انصاف را نگاه دارید و عدالت را به عمل آورید، زیرا که نجات من به زودی خواهد آمد و عدالت من ظاهر خواهد شد. خوشا کسی که این را به جا می آورد و آدمی که به این پیروی می نماید شنبه را نگاه داشته پلید نمی کند و دست خود را از هر بدکرداری باز می دارد. و بگذار اجنبی که به خداوند همراه شده باشد نگوید: خداوند مرا از قوم خود تماما جدا کرده است، و خواجه سرای نگوید: من آخر درخت خشک هستم. زیرا که خداوند درباره خواجه سرایان چنین میگوید: آنهایی که شنبه های مرا نگاه می دارند و آنچه را که دلخواه من است انتخاب می کنند و به عهد من پیروی می نمایند، و آنها در خانه خود و اندرون دیوارهای خود یادگاری و اسم بهتر از پسران و دختران خواهم داد. اسم جاویدانی که محو ناپذیر است با آنها خواهم داد. و اجنبیانی که به خداوند همراه شده باشند تا که به او خدمت کنند و اسم خداوند را دوست داشته بندگان او گردند، یعنی همه آنهایی که شنبه را نگاه داشته پلید نمی کنند و به عهد من پیروی می نمایند. آنها را من به کوه مقدس خود خواهم آورد و آنها را در خانه عبادت خود شاد خواهم کرد. قربانی های سوختنی و ذبح های آنها بر قربانگاه من مقبول خواهد بود، زیرا که خانه من خانه عبادت برای همه قومها خوانده خواهد شد. خداوند خدا که رانده شدگان اسرائیل را جمع می آورد می گوید: به ضم آنهایی که جمع آمدند من باز جمع خواهم آورد. ای تمام حیوانات صحرا آمده بخورید. ای تمام حیوانات جنگل، پاسبانان وی همه‌شان کور هستند و نادان. همه‌شان سگان گنگ هستند که نمی توانند اک اک کنند. خوابیده سفسطه می گویند، پینک رفتن را دوست می دارند. و اینها سگانی حریصند که سیری را نمی دانند. و آنها چوپانانند که نمی توانند فهم کنند. همه‌شان برای خود می روند. هر یکی سراسر فایده خود را خواهان است. می گویند: بیایید شراب بیارم و ما عرق نوشیده مست شویم، و فردا مثل امروز بلکه باز هم زیادتر خواهد بود. کتاب اشعیا نبی باب 57. آسایشتگی نصیب عادلان است. شریران در تشویش دائمی خواهند بود. عادل نابود می شود و کسی نیست که این را به دل گیرد. و مردم پارسا از میان می روند و کسی فهم نمی کند که عادل به سبب شور و شر از میان می رود. و به مکان صلح و آسایشتگی داخل می شود. آنهایی که با راه راست روانند بر جاگاه های خود آرام خواهند یافت. ولی شما ای پسران جادوگر، ای ذریات فاسق و فاحشه، به اینجا نزدیک آیید. شما بر کی استهزا می نمایید؟ بر کی دهان را باز و زبان را دراز می کنید؟ شما آخر فرزندان جنایت، ذریات کذب هستید که در سایه درختان پیسته
به زیر هر درختی سبز خود را برای جماع به جوش می آورید و کودکان را در وادی ها به زیر شکاف های صخره ها ضبط می کنید. در میان سنگ های سفته وادی قسمتی توست، همین ها نصیبی توست. برای آنها نیز هدیه های رختنی می ریزی، هدیه های آردی می آوری. آیا من می توانم از اینها صرف نظر کنم؟ بر کوه بلند و سرکش تو جاگه خود را گذاشته ای، با آنجا نیز برآمده ضبط می کنی و بر پشت در و پهلو دری ها یادآورد بت خود را آویخته ای، زیرا که از من رو تافته برهنه شده ای و بر جاگه خود برآمده آن را وسیع کرده ای و با بعضی از آنها عهد بسته ای. جاگه آنها را دوست داشته ای وقتی که جای موافق دیده ای و با روغن اطرافشان نزد مولیک نیز رفته ای و عطریات خود را افزون کرده ای و الچیان خود را به جایهای دور فرستاده ای و خود را تا به دوزخ پس گردانیده ای. از راه دور و دراز خود لکات شده ای، لیکن نگفته امید نیست. باز قوت در دست خود پیدا کرده ای، بنابراین به تشویش نافتاده ای. پس تو از کی ترسیده ای و هراسان شده ای که خیانت کرده ای و مرا به یاد نآورده ای؟ عاقبت این را به دل نگرفته ای؟ آیا نه از آن سبب که من دیر وقت خاموش ماندم و تو از من نترسیده ای؟ من عدالت تو و اعمال تو را معلوم خواهم کرد و آنها به تو فایده نخواهد بخشید. وقتی که داد و فریاد برداری، آیا اندوخته بت‌هایت تو را خلاصی می دهد؟ همه آنها را باد خواهد برداشت و نفس خواهد برد، ولیکن هر کی به من پناه می برد وارد زمین خواهد شد و کوه مقدس مرا تصرف خواهد نمود و گفت هموار کنید راه را خالی کنید، مانع را از راه قوم من دور کنید، زیرا او که عالی و بلند است و در ابدیت ساکن می باشد و اسمش قدوس است، چنین می گوید: من در مکان عالی و مقدس ولی با مظلوم و افتاده روح سکونت دارم، تا که روح افتادگان را زنده سازم و دل مظلومان را احیا نمایم. زیرا که تا ابد دادگری نخواهم کرد و به انتها غضب نخواهم نمود، وگرنه روح و جانهایی که من آفریدم پیش من به مجال خواهند شد. برای گناه طمعکاری او من به خشم آمده او را ضربه زدم، روی خود را پنهان داشتم و غضب نمودم، ولی او گستاخانه با راه دل خود رفتن گرفت. راههای او را من دیدم، ولی او را شفا خواهم داد و او را هدایت خواهم کرد و او و ماتمداران او را تسلی خواهم داد. من ثمر لبها را به وجود خواهم آورد که چنین است: آسایشتگی به کسی که دور است و به کسی که نزدیک است میگوید خداوند، و او را شفا خواهم داد. ولیکن شریران مثل بحر پرتلاطمند که آن نمی تواند آرام شود و آبهایش لای و لوش را بیرون می پرتاید. برای شریران آسایشتگی نخواهد بود، میگوید خدای من. کتاب اشعیا نبی باب 58. مذمت در حق پارسایی ظاهری. نیکویی نصیب پارسایی حقیقی است. با تمام آواز خطاب نما، خودداری نکن. آواز خود را مثل شاخ بلند کرده به قوم من جنایتشان را و به خاندان یعقوب گناهشان را اعلان نما. به یقین آنها مرا هر روز می جویند و راههای مرا ظاهرا می خواهند، مثل خلقی که عدالت را رعایت نمودند و شریعت خدای خود را ترک نکردند. احکام عدالت را از من پرسیده گویا می خواهند به خدا نزدیک باشند. چرا روزه داشتیم ولی تو نمی بینی؟ جانهای خود را عذاب دادیم ولی تو نمی دانی؟ شما آخر در روزه خود نیز کار و بار خود را می یابید و همه کارگران خود را به تنگ می آورید. شما آخر برای نزاع و نفاق روزه می دارید و برای آن که با مشت شرارت بزنید. امروز شما طبر روزه نمی دارید که آوازتان در افراز شنیده شود. آیا چنین است روزه‌ای که گزیده من باشد؟
روزی که آدمیزاد جانش را عذاب می دهد، آیا این برای آن است که کس سری خود را مثل نی خم سازد و پلاس و خاکستر زیر خود اندازد؟ آیا این را روزه و روزی پسندیده خداوند می خوانی؟ آخر روزه که گزیده من باشد چنین است: زولانه های شرارت را بکشا، گره های یوغ را باز کن و مظلومان را آزاد نما و هر یوغ را بشکن. نان خود را به گرسنگان تقسیم کن و بینوایان آواره‌گرد را به خانه خود بیار. وقتی که برهنه را بینی او را لباس پوشان و از اقربای خود پنهان نشو. آنگاه نوری تو مثل شفق جلا خواهد داد و شفای تو به زودی فرا خواهد رسید و عدالت تو پیشاپیش تو خواهد رفت و جلال خداوند ساقه تو خواهد بود. آنگاه تو دعا خواهی گفت و خداوند اجابت خواهد نمود. تو استغاثه خواهی کرد و او خواهد گفت: اینک من حاضرم. اگر یوغ، اشارت انگشت و بدگپی را از میان خود دور سازی و جان خود را به گرسنه بدهی و جان ستمکشی را سیر کنی، آنگاه نور تو در ظلمات خواهد درخشید و تاریکی تو مثل نیمه روزی خواهد بود و خداوند تو را همیشه هدایت خواهد نمود و در خشکسالی ها تو را سیر خواهد کرد و به استخوان‌های تو قوت خواهد داد و تو مثل باغ سیراب خواهی بود و مثل چشمه‌ای که آبش هرگز ادا نمی شود. و آنهایی که از تو به وجود می آیند خرابه های قدیمی را بنا خواهند کرد و تو اساسهای چندین عصر را برپا خواهی نمود و تو را تعمیر کننده رخنه ها، آباد کننده راه ها برای سکونت خواهند نامید. اگر پای خود را به خاطر شنبه از اجرای کار و بار خود در روز مقدس من باز داری و شنبه را حلاوت و روز مقدس خداوند را محترم بخوانی و آن را احترام نمایی به آن که به راه‌های خود روانه شوی، کار و بار برای خود پیدا کنی و در این خصوص سخنان بیهوده رانی، آنگاه در خداوند حلاوت خواهی برد و تو را بر بلندی های زمین خواهم برآورد و ارث پدرت یعقوب را به تو خواهم چشانید، زیرا که دهان خداوند این را گفته است. کتاب اشعیا نبی باب 59. هلاکت قوم شریر. وعده آمدن رها کننده. آخر دست خداوند کوتاه نیست که نجات ندهد و گوش او وزنی نیست که نشنود، بلکه گناه های شما در میان شما و خدای شما جدایی انداخته است و خطاهای شما روی او را از شما پوشیده است تا که نشنود. زیرا که دست های شما به خون و انگشت های شما به گناه آلوده شده است، لبهای شما دروغ میگوید، زبان شما ناانصافانه سخن میراند. هیچ کس طالب عدالت نیست و هیچ کس از روی راستی داوری نمی کند. به هیچ و پوچ امید می بندند و سخنان باطل می گویند و خباثت حامله می شوند و بدی را می زایند. از تخمهای افعی بچه می برآورند و تار عنکبوت می تنند. هر کی از تخمهای آنها بخورد می میرد و اگر پخش کند افعی بیرون می آید. تار عنکبوت آنها برای لباس کار نمی آید و آنها خود را با ثمر اعمالشان نمی توانند پوشانند. اعمال آنها اعمال جفاست و کار ستم در دست آنهاست. پایهای آنها سوی شرارت می دود و بریختن خون شخص بیگناه می شتابد. فکرهای آنها فکرهای جفاست، تاراج و شکست در جاده های آنهاست. آنها راه آسایشتگی را نمی دانند و در طریقهای آنها انصاف نیست. جاده های خود را کج و کلیب کردند. هر کی با آنها قدم گذار باشد آسایشتگی را نمی داند. بنابراین انصاف از ما دور شده است و عدالت به ما نمی رسد. به نور امیدوار می شویم و اینک ظلمات است. به درخش ها نگران هستیم، در تاریکی قدم می مانیم. مثل کوران دیوار را دست دست می کنیم و مثل کسانی به چشم دست دست کنان راه می رویم. در نیم روزی مثل تاریکی شام پیش پا می خوریم، در میان تندرستان مثل مردگانیم.
هممون مثل خرسان نعره میزنیم و مثل کبوتران نالیش میکنیم. به انصاف امیدواریم و نیست، به نجات امیدواریم از ما دور است. زیرا که جنایت های ما پیش تو بسیار شده است و خطاهای ما به مقابل ما شهادت میدهد. زیرا که جنایت های ما با ماست و گناه های خود را میدانیم. خیانت کرده منکر خداوند شده ایم و از خدای خود دوری گزیده ایم. کلام ظلم و کفر را به زبان رانده ایم. سخنان دروغ را از دل گذرانیده افاده نموده ایم. و انصاف عقیب گشته است و عدالت در جای دور ایستاده است. زیرا که راستی در میدان پیش پا خورده است و درستکاری نمی تواند بیاید. و راستی نیست شده است و هر که از بدی کنارگیری کند گرفتاری تحقیر می شود و خداوند دید و در نظر او بد آمد که انصاف نیست. و دید که آدمی نیست و تعجب نمود که پشتیبان نیست. و بازوی او و او مددگار شد و عدالت او را دستگیری نمود. و او عدالت را مثل زره در بر کرد و خودی نجات را بر سر خود نهاد و پیراهن انتقام را در عوض لباس در بر کرد و رشک را مثل جامه پوشید. بر طبق اعمال آنها، بر طبق آن او پاداش خواهد داد. غضب را به عدویان خود، پاداش را به دشمنان خود، سزا را به جزیره ها خواهد داد. و در غرب از اسم خداوند و در طرف طلوع آفتاب از جلال او خواهند ترسید. وقتی که دشمن مثل نهر به هجوم آید، نفس خداوند ورا خواهد راند. رها کننده سیان می آید و رها کننده برای سیان خواهد آمد و برای آنهایی که در یعقوب از معصیت برگشته باشند میگوید خداوند. و من چنین از عهد من با آنها میگوید خداوند. روح من که بر توست و کلام من که من در دهان تو گذاشتم، از دهان تو و از دهان نسل تو و از دهان نسل تو دور نخواهد شد میگوید خداوند، از الحال و تا ابد. کتاب اشعیای نبی باب 60. دوام آن. برخیز منور شو، زیرا که نور تو آمده است و جلال خداوند بر تو طلوع نموده است. زیرا اینک تاریکی زمین را و میغ قبیله ها را میپوشاند، ولی بر تو خداوند طلوع خواهد کرد و جلال او بر تو ظاهر خواهد شد. و خلقا سوی نور تو و پادشاهان سوی درخش طلوع تو روانه خواهند شد. چشمان خود را به هر جانب بلند نموده بینگر، همه اشان جمع شده سوی تو می آیند. پسرانت از دور خواهند آمد و دخترانت در کنار گرفته خواهند شد. آنها را دیده چهرت از شادی خواهد درخشید و دلت به تپش افتاده وسیع خواهد شد. زیرا که ثروت بحر سوی تو رو خواهد آورد، دارایی خلقها نزد تو خواهد آمد. انبوه شتران جوان مدیان و ایفات تو را پر خواهد کرد. همه اشان از شبا خواهند آمد، طلا و لیبونا خواهند آورد و حمد و ثنای خداوند را بشارت خواهند داد. همه گوسفندان قیدار نزد تو جمع خواهند شد. قوچقارهای نبایوت به تو خدمت خواهند کرد. بر قربانگاه من برآمده مقبول خواهند شد و من خانه شفقت خود را جلال خواهم داد. اینها کیستند که مثل ابر پرواز میکنند و مثل کبوتران سوی رفزنهای خود؟ و یقین جزیره ها و پیشا پیششان کشتی های ترشیش نزد من جمع خواهند شد، تا که پسران تو را از دوردست و نقره و طلای آنها را با آنها بیارند، به خاطر اسم خداوند خدای تو و به خاطر قدوس اسرائیل، زیرا که او تو را جلال داده است. و اجنبیان حصارهای تو را بینا خواهند کرد و پادشاهان آنها خدمت تو را به جا خواهند آورد. زیرا که در غضب خود تو را ضربه زدم، ولی در توجه خود به تو رحم خواهم کرد. و دروازه های تو همیشه باز خواهد بود، روز و شب بسته نخواهد شد، تا که دارایی خلقها را نزد تو بیارند و پادشاهان آنها نیز آورده شوند. زیرا هر خلق و مملکتی که به تو خدمت نکند نابود خواهد شد و آن خلقها تماما نیست خواهند گردید. جلال لبنان، سرو، کاج و شمشاد آن با یک جایگی نزد تو خواهد آمد
تا که مکان مقدس مرا زینت دهد و من قدمگاه خود را جلال خواهم داد. و پسران آنهایی که تو را به تنگ می آوردند سر فرود آورده نزد تو خواهند آمد و همه آنهایی که از تو نفرت داشتند به کف پایهای تو سجده خواهند کرد و تو را شهر خداوند، سیان قدوس اسرائیل خواهند نامید. در عوض آن که تو متروک و منفور بودی و کسی از تو گذر نمی کرد، من تو را افتخار جاودانی، شادی نسل‌های زیاد خواهم گردانید و از شیر خلق‌ها سیر خواهی شد و پیستان پادشاهان را خواهی مکید و خواهی دانست که من خداوند نجات دهنده تو و رها کننده تو، نیرومند یعقوب هستم. به جای مس طلا خواهم آورد و به جای آهن نقره خواهم آورد و به جای چوب مس و به جای سنگ آهن و آسایشتگی را حاکم تو و عدالت را ناظر تو خواهم گردانید. ظلم در زمین تو تاراج و شکست در حدود تو دیگر شنیده نخواهد شد و حصارهای خود را نجات و دروازه های خود را جلال خواهی نامید. آفتاب برای تو دیگر روشنایی روز نخواهد بود و درخش ماه برای تو روشنی نخواهد داد، بلکه خداوند برای تو نور جاودانی و خدای تو شفقت تو خواهد بود. آفتاب تو دیگر غروب نخواهد کرد و ماه تو پنهان نخواهد شد، زیرا که خداوند برای تو نور جاودانی خواهد بود و روزهای ماتم تو تمام خواهد شد و قوم تو همه‌شان عادل خواهند بود و صورت ابدی وارث زمین خواهند شد. آنها نهال شنانده من، عمل دستهای من هستند تا که جلال یابم. کم شمار به هزارها مبدل خواهد شد و به مجال به خلق زورآور. من خداوند این را در وقتش خواهم تیزانید. کتاب اشعیا نبی باب 61. مسیحی که می آید بعد از روز انتقام منبع فیض خواهد بود. روح خداوند خدا بر من است، زیرا که خداوند مرا تدهین نموده است. مرا فرستاده است تا که به مسکینان بشارت دهم، شکسته دلان را شفا بخشم، آزادی را به اسیران و فتح زندان را به بندیان اعلان نمایم. سال توجه خداوند و روز انتقام خدای ما را اعلان نمایم. همه ماتم زدگان را تسلی بخشم. ماتم زدگان سیان را عطا نموده، با آنها افسر به جای خاکستر بدهم و روغن شادمانی به جای ماتم و ریدای جلال به جای روح اندوهگین، و آنها درختان عدالت نامیده خواهند شد که خداوند برای جلال خود شنانده است. و آنها ویرانه های باستانی را بنا خواهند کرد، خرابه های قدیم را برپا خواهند نمود و شهرهای ویرانه را که از دورهای پیشینه خرابزار شده مانده است از نو برقرار خواهند کرد. و بیگانه ها به خدمت ایستاده گوسفندان شما را خواهند چرانید و اجنبیان زراعتکاران و تاکداران شما خواهند بود و شما کاهنان خداوند نامیده خواهید شد. شما را خدمتگزاران خدای ما خواهند خواند. از دارایی خلقها غذا خواهید گرفت و از جلال آنها افتخار خواهید داشت. در عوض خجالت خود دوچندان پاداش خواهید گرفت و در عوض رسوایی از نصیب خود شاد خواهند شد، چون که در زمین خود نصیب دوچند خواهند یافت و خرسندی جاودانی برای آنها خواهد بود. زیرا من که خداوند هستم، عدل و انصاف را دوست می دارم، از غارتگری و ناانصافی نفرت دارم و مکافات آنها را از روی راستی خواهم داد و عهد جاودانی با آنها خواهم بست و نسل آنها در میان خلقها و ذریات آنها اندرون قومان مشهور خواهند شد. هر که آنها را بیند خواهد دانست که آنها نسل هستند که خداوند برکت داده است. در خداوند شادی بسیار میکنم و جان من در خدای من به وجد می آید، زیرا که او مرا لباس نجات پوشانیده است و جامه عدالت بر دوشم گذاشته است، چنان که داماد افسر را مثل کاهن بر سر خود می نهد و چنان که عروس خود را با زیورها آرام می دهد. زیرا چنان که زمین نباتات خود را می رویاند
و چنان که باغ تخمهای در آن کاشته شده را می سبزاند، آنچنان خداوند خدا عدالت و جلال را پیش همه خلقان نمو خواهد داد. کتاب اشعیا نبی باب 62. از نو برپا شدن قوم اسرائیل. به خاطر سیان سکوت نخواهم کرد و به خاطر یروشلیم خاموش نخواهم ماند، تا دمی که عدالت آن مثل نور طلوع نماید و نجات آن مثل مشعل فروزان. و خلقها عدالت تو را و همه پادشاهان جلال تو را خواهند دید و تو با اسم نوی که دهان خداوند آن را مقرر می نماید خوانده خواهی شد. و تو تاج شفقت در ید خداوند خواهی بود و افسر پادشاهی در دست خدای خود. تو را دیگر متروک نخواهند نامید و زمین تو را دیگر ویرانه نخواهند گفت، بلکه تو را دلخواه و زمین تو را شوهردار خواهند نامید، زیرا که خداوند تو را خواسته است و زمین تو شوهر خواهد کرد. چنان که جوان دوشیزه را به زنی می گیرد، آنچنان پسرانت تو را تصرف خواهند کرد. و چنان که داماد از عروس شاد می گردد، آنچنان خدای تو از تو شاد خواهد شد. بر حصارهای تو ای یروشلیم من پاسبانان را گذاشتم که تمام روز و تمام شب همیشه سکوت نخواهند کرد. ای آنهایی که خداوند را ذکر می نمایید، سکوت نکنید و او را آرامی ندهید تا دمی که یروشلیم را از نو برقرار نموده جلال روی زمین گرداند. خداوند به یمین خود و به بازوی قوی خود قسم خورده است: غله تو را دیگر خوراک دشمنانت نخواهم ساخت و اجنبیان شراب تو را که برایش مهنت کرده ای نخواهند نوشید، بلکه آنهایی که آن را جمع می کنند آن را خورده خداوند را مدح خواهند نمود و آنهایی که آن را می چینند آن را در صحنهای قدس من خواهند نوشید. از دروازه ها بگذرید، بگذرید، راه قوم را تیار کنید، جاده را هموار کنید، هموار کنید، از سنگ ها تازه کنید، برای قوم لوا بردارید. اینک خداوند تا اقصای زمین اعلان می نماید. به دختر سیان بگوید: اینک نجات دهنده تو می آید. اینک مزد او با اوست و پاداش او پیش اوست. و آنها را قوم مقدس، رستگاران خداوند خواهند نامید و تو مطلوب و شهر نامتروک نامیده خواهی شد. کتاب اشعیا نبی باب 63. روز انتقام. این کیست که از ادوم می آید با لباس سرخ از بصره می آید؟ این کیست که در لباس خود پرشکوه است و در کمال قوت خود قدم می گذارد؟ من هستم که از روی عدالت سخن می رانم و برای نجات دادن توانا می باشم. چرا لباس تو سرخ است و جامه تو مثل کسی است که چرخوش را پایمال کرده باشد؟ تنها خودم چرخوش را پایمال کردم و از قومان کسی با من نبود و من آنها را در غضب خود پایمال نمودم و در شدت خشم خود آنها را لگدکوب ساختم و خون آنها بر لباس من پاشیده شد و من تمام جامعه خود را آلوده کردم، زیرا که روز انتقام در دل من است و سال رها کردن من فرا رسیده است. و من نگریستم و مددگار نبود و تعجب نمودم که یاور نبود. و بازوی من مرا مددگار شد و خشم من مرا یاوری نمود. و من قومان را در غضب خود پایمال نمودم و آنها را از شدت خشم خود مست کردم و خون آنها را بر زمین ریختم. ترس و امیدهای بقیه قوم در روز انتقام. احسانهای خداوند و جلال خداوند را ذکر خواهم کرد برای هر آنچه خداوند بر ما عطا نموده است و برای لطف زیاد به خاندان اسرائیل که او از روی مرحمت خود و از روی فراوانی احسانهای خود با آنها عطا نموده است. و او گفته است: به یقین آنها قوم من هستند، پسرانی که خیانت نمی کنند. و او نجات دهنده آنها بود. در هر تنگی آنها او دلسوزی می کرد و فرشته که در حضور او بود آنها را نجات می داد.
از روی محبت خود و شفقت خود او آنها را رها می کرد و در تمام ایام قدیم آنها را می برداشت و بلند می کرد. ولیکن آنها بی اطاعتی نموده روح القدس او را محزون می کردند و او دشمنی آنها گشته به مقابل آنها می جنگید. و قوم او ایام قدیم موسی را به یاد آوردند. کجاست آنکه آنها را با چوپان رمه خود از بحر برآورد؟ کجاست آنکه روح القدس خود را اندرون آنها نهاد؟ آنکه بازوی پرشکوهی خود را به یمین موسی روانه نموده آبها را پیش آنها پاره کرد تا که برای خود اسم جاویدانی پیدا کند. آنکه آنها را در ورطه‌ها مثل اسب در بیابان هدایت نمود و آنها پیش پا نخوردند، مثل چارپایی که به وادی فرود می آید، روح خداوند آنها را سوی فراغت برد. همین طور تو قوم خود را هدایت نمودی تا که برای خود اسم پرشکوه پیدا کنی. از آسمان نظر انداز و از مسکن مقدس و پرجلال خود ببین. رشک تو و توانایی تو کجاست؟ دلسوزی تو و مرحمت‌های تو نسبت به من بازداشته شده است. تا آخر پدر ما هستی، اگرچه ابراهیم ما را نمی داند و اسرائیل ما را نمی شناسد. تو ای خداوند پدر ما، رها کننده ما هستی و اسم تو از ازل چنین است. چرا ای خداوند ما را گذاشته ای که گمراه شده از راه های تو برایم و دلهای ما را سخت کرده ای تا که از تو نترسیم؟ به خاطر بندگان خود، به خاطر سبطهای میراث خود سوی ما رجوع نما. قوم مقدس تو مدت کمی آن را تصرف نمودند. دشمنان ما قدس تو را پایمال کردند. ما مثل کسانی شده ایم که تو گویا هرگز بر آنها حکمرانی نکرده باشی و آنها به اسم تو نامیده نشده باشند. کتاب اشعیا نبی باب 64. ترس و امیدهای بقیه قوم. دعا درباره نجات. کاش که تو آسمان را در رانده نزول می نمودی، کوهها از حضور تو گداخته می شد، مثل آن که خس و خاشاک از آتش علنگه می زند و آب از آتش به جوش می آید. نزول نما تا که اسم خود را به دشمنان خود مشهور سازی و خلقها از دیدار تو به لرزه آیند. وقتی که تو کارنامه های عجایبی که ما چشم انتظار نداشتیم به جا آورده نزول می نمودی، کوهها از حضور تو گداخته می شد و هرگز نشنیدند و گوش نکردند و چشم خدای را غیر از تو ندیده است که برای امیدوارانش چنین عمل کرده باشد. تو با آنهایی که شادمانند و عدالت را به عمل می آورند و در راه های تو را ذکر می نمایند با خوشی ملاقات می کنی. لیکن تو به غضب آمده ای چون که ما گناه کرده ایم و مدت زیادی در آن غوطیده ایم و آیا می توانیم نجات یابیم؟ و همه‌مان مثل پلید گردیده ایم و تمام عدالت ما مثل لباس چرکین است و همه‌مان مثل برگ پژمرده شده ایم و گناه‌هایمان مثل باد ما را برداشته می‌برد و کسی نیست که اسم تو را بخواند و بیدار شده تو را پیروی نماید، زیرا که تو روی خود را از ما پنهان کرده ای و ما را گذاشته ای که از گناه‌های خود نابود شویم. و اکنون ای خداوند تو پدر ما هستی، ما گیل هستیم و تو کوزگری ما و همه‌مان عملی دستهای تو می باشیم. خداوندا، بی نهایت در غضب نشو و گناه را تا ابد در خاطر نگاه ندار. لطفاً نظر انداز که همه‌مان قوم تو هستیم. شهرهای مقدس تو بیابان شده است، سیان بیابان و یروشلیم خرابزار گردیده است. خانه قدس ما و جلال ما که پدران ما در آن تو را حمد و ثنا می خواندند، طعمه آتش گردیده است و هر آنچه برای ما عزیز بود خرابزار شده است. آیا بعد از همه این ای خداوند باز خودداری می نمایی و خاموش مانده ما را بی نهایت خوار و زار می کنی؟ کتاب اشعیا نبی باب 65. جواب خداوند به دعا.
من برای آنهایی که مرا نمی پرسیدند مهیا بودم، برای آنهایی که مرا نمی جستند یافت می شدم. و قومی که نمی خواستند به اسم من نامیده شوند می گفتم اینک من حاضرم، اینک من حاضرم. تمامی روز من دستهای خود را سوی قومی سرکش دراز می کردم که از پی فکرهای خود با راه نادرست می رفتند. سوی قومی که مرا دائما روی راست به غضب می آوردند، در باغها قربانی می کنند و بر خشت‌ها بخور می سوزانند، در میان قبرها می نشینند و در مغاره ها شب می گذرانند، گوشت خوک می خورند و خورش زیشت در ظرفهای آنهاست و می گویند در جای خود بیست، به من نزدیک نشو، زیرا که من از تو مقدس ترم. اینها دود در بینی من می باشند و آتشی که تمام روز فروزان است. اینک پیش من نوشته شده است، خاموش نخواهم ماند تا دمی که سزای بدهم و سزای آنها را خواهم داد. برای گناه های شما و گناه های پدران شما با یک جایگی می گوید خداوند که آنها بر کوه بخور می سوزانیدند و بر تپه ها مرا خواری می دادند و من پاداش آنها را اول اندازه کرده به آنها خواهم رسانید. خداوند چنین می گوید چنان که شیره در خوشه انگور یافت می شود و می گویند آن را نابود نکن زیرا که برکت در آن است، آنچنان من به خاطر بندگان خود عمل خواهم کرد تا که همه‌شان را نابود نسازم. و نسل از یعقوب و وارث از یهودا برای کوههای خود به وجود خواهم آورد و برگزیدگان من آن را میراث خواهند گرفت و بندگان من در آنجا ساکن خواهند شد. و شارون چراگاه گوسفندان و وادی آخور مکانی فراغت گاوان برای قوم من که مرا طلبیدند خواهد شد. ولیکن شما که خداوند را ترک کرده کوه مقدس مرا از خاطر برآوردید، برای جاد سفره آراسته می نمایید و برای منات کاسه ها را از مشروبات داروواردار پر می کنید. شما را من به دم شمشیر خواهم سپرد و همه‌تان برای کشتار زانو خواهید زد. چون که من دعوت نمودم شما جواب ندادید، من سخن راندم شما نشنیدید، بلکه آنچه در نظر من بد بود به عمل آوردید و آنچه من نخواستم اختیار کردید. بنابراین خداوند خدا چنین میگوید اینک بندگان من خواهند خورد ولی شما گرسنه خواهید ماند. اینک بندگان من خواهند نوشید ولی شما تشنه خواهید ماند. اینک بندگان من شادی خواهند کرد ولی شما خجل خواهید شد. اینک بندگان من از خوشی دل ترنم خواهند نمود ولی شما از درد دل فریاد خواهید زد و از شکستگی روح واویلا خواهید کرد و نام خود را در میان برگزیدگان من برای لعنت باقی خواهید گذاشت و خداوند خدا تو را به قتل خواهد رسانید و بندگان خود را به اسم دیگر خواهد نامید. پس هر کی بر زمین فاتحه دهد به خدای حق فاتحه خواهد داد و هر کی بر زمین قسم خورد به خدای حق قسم خواهد خورد، زیرا که اندوهای پیشتر فراموش گردیده از چشمان من پنهان شده است. برکت ابدی به اسرائیل در زمین نو. زیرا اینک من آسمان نو و زمین نو می آفرم و چیزهای پیشتر به خاطر نخواهد رسید و به دل نخواهد آمد، بلکه از آنچه من می آفرم شادی کنید و تا ابد به وجد آیید. زیرا اینک من یروشلیم را همچون منبع وجد و قوم آن را همچون منبع شادی می آفرم و از یروشلیم به وجد خواهم آمد و از قوم خود شادی خواهم کرد و در آن دیگر آواز گریه و آواز فغان شنیده نخواهد شد. در آنجا دیگر خردسال و پیر نخواهد بود که به پوری روزهای خود نرسیده باشد، زیرا کسی که در سین 100 سالگی بمیرد جوان حساب می یابد و اگر گناهکار در سین 100 سالگی بمیرد به لعنت دچار می شود. و خانه ها بنا کرده در آنها ساکن خواهند شد و تاک ها شینانده میوه آنها را خواهند خورد.
آنها بینا نخواهند کرد برای آنکه دیگران ساکن شوند. آنها نخواهند شیناند برای آنکه دیگران بخورند. زیرا که روزهای قوم من مثل روزهای درخت خواهد بود و برگزیدگان من از عملی دستهای خود تا به آخر استفاده خواهند برد. بر عبث آنها مهنت نخواهند کرد و برای اضطراب نخواهند زایید، زیرا که آنها و ذریاتشان با آنها نسل مبارک خداوند می باشند. و واقع خواهد شد که پیش از آن که آنها بخوانند من جواب خواهم داد و پیش از آن که آنها سخن گویند من خواهم شنید. گرگ و بره با هم خواهند چرید و شیر مثل گاو کاه خواهد خورد و غذای مار خاک خواهد بود. آنها در تمام کوه مقدس من بدی نخواهند کرد و آسیب نخواهند رسانید، می گوید خداوند. کتاب اشعیا نبی باب 66. دوام سخن درباره برکت. خداوند چنین می گوید: آسمان کرسی من است و زمین قدمگاه من. چگونه خانه برای من بنا خواهید کرد و چگونه مکان برای آرامش من؟ و همه این چیزها را دست من آفریده است و همه آنها به وجود آمده است، می گوید خداوند. و من بر اینها نظر خواهم کرد، بر مسکین و شکسته روح و بر کسی که پیش کلام من به لرزه می آید. کسی که گاو می کشد مثل آدم کش است. کسی که بره ضعف می نماید مثل کسی است که گردن سگ را شکسته باشد. کسی که هدیه آردی می آورد مثل کسی است که خون خوک را آورده باشد. کسی که لیبونا می سوزاند مثل کسی است که پیش بت دعا گفته باشد. چنان که آنها راههای خود را اختیار کردند و جانشان کارهای زشتشان را خواسته است. آنچنان من اذیت‌های آنها را اختیار خواهم کرد و بیمهای آنها را بر سرشان خواهم آورد، زیرا که من دعوت نمودم کسی جواب نداد، من سخن راندم آنها نشنیدند، بلکه آنچه در نظر من بد بود به عمل آوردند و آنچه من نخواستم اختیار کردند. کلام خداوند را بشنوید ای آنهایی که پیش کلام او می‌لرزید. برادران شما که از شما نفرت دارند و شما را به خاطر اسم من رد کردند میگویند: بگذار خداوند جلال خود را ظاهر نماید و ما شادمانی شما را بینیم. ولی آنها خجل خواهند شد. آواز غلغله از شهر، آواز از معبد می آید. آواز خداوند است که دشمنان خود را سزا می دهد. پیش از آن که درد زایش بکشد زاییده است. پیش از آن که درد ورا فرا گیرد پسر به دنیا آورده است. کیست که چیزی را مثل این شنیده باشد؟ کیست که چیزهای را مثل این دیده باشد؟ آیا مملکت در یک روز تولد می یابد؟ آیا خلق یک بار زاییده می شود؟ زیرا که سیان درد زایش را حس کردن زمان پسران خود را زاییده است. آیا من به دم زایش می رسانم و نمی زایانم؟ می گوید خداوند. آیا من که والد هستم از زاییدن باز می دارم؟ می گوید خدای تو. با یروشلیم دلخوشی کنید و از آن به وجد آیید، ای همه آنهایی که آن را دوست می دارید. با یک جایگی آن شادی بسیار کنید، ای همه آنهایی که برایش ماتم داشتید، تا که از سینه تسلی های آن غذا گیرید و سیر شوید، تا که از پیستان جلال آن بمکید و لذت گیرید. زیرا که خداوند چنین می گوید: اینک من آسایشتگی را مثل نهر و جلال خلقها را مثل سیلاب سرشار سوی آن روانه می کنم و شما غذا خواهید گرفت. در کنار گرفته خواهید شد و بر زانوها نوازش خواهید یافت. چنان که انسان را مادرش تسلی می دهد، آنچنان من شما را تسلی خواهم داد و شما در یروشلیم تسلی خواهید یافت. و این را خواهید دید و دل شما شاد خواهد شد و استخوان‌های شما مثل علف سبز خواهد شد و دست خداوند بر بندگان او ظاهر خواهد گردید و او بر دشمنان خود غضب خواهد کرد. زیرا اینک خداوند در آتش خواهد آمد و عرابه های او مثل تندباد خواهد بود
تا که با شدت خشم خود پاداش دهد و عتاب خود را با شعله‌های آتش بشنواند. زیرا که خداوند با آتش و شمشیر خود بر تمام بشر داوری خواهد کرد و مقتولان خداوند بسیار خواهند بود. آنهایی که از قفای یک نفر که در میانه باشد و باغات رفته خود را تقدیس و تطهیر می کنند و گوشت خوک و حیوانهای نجیس و موش می خورند، یک جای تلف خواهند شد، می گوید خداوند. و من که از اعمال و فکرهای آنها واقف هستم خواهم آمد تا که همه خلقها و زبانها را فراهم آورم و آنها آمده جلال مرا خواهند دید و من در میان آنها علامت به عمل خواهم آورد و آنهایی را که از بینشان رستگار شده باشند سوی خلقها و ترشیش و فول و لود که کمانگیر هستند و توبال و یونان و جزیره های دوردست که آواز مرا نشنیدند و جلال مرا ندیدند خواهم فرستاد و آنها جلال مرا در میان خلقها خبر خواهند داد. و همه برادران شما از جانب همه خلقها بر اسپان و عرابه ها و تخت های روان و بر خچیران و شتران بیدو و کوه مقدس من یروشلیم برای خداوند هدیه خواهند آورد، میگوید خداوند. مثل آن که بنی اسرائیل هدیه را به خانه خداوند در ظرف پاک می آورند و از آنها نیز به وظیفه کاهنان و لیویزادگان خواهم گرفت، میگوید خداوند. زیرا چنان که آسمانی نو و زمینی نوی که من می آفرم در حضور من پاینده خواهد ماند، میگوید خداوند، آنچنان نسل شما و نام شما پاینده خواهد بود. و واقع خواهد شد که در هر نو ماه و در هر شنبه هر بشر خواهد آمد تا که به حضور من سجده کند، میگوید خداوند. و چون بیرون آیند جسدهای مردمی به من عاصی شده را خواهند دید، زیرا کرم آنها نمی میرد و آتش آنها خاموش نمی شود و آنها برای هر بشر زیشت خواهند بود.